حاضرین گرامی، به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل را جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کمره و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته و قبل از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End the call for everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. دوم، از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط به برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. سوم، آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عملیات وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و از سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. حالا ناامید نباشی که تو را یار براند، گرت امروز براند نه که فردات بخواند. در اگر بر تو ببندد مرو و صبر کن آنجا، ز پس صبر تو را او و سر صدر نشاند. و اگر بر تو ببندد همه رهها و گذرها، ره پنهان بنماید که کس آن را نداند. حمد بی حد و ثنای بی عد پادشاهی را که وجود هر موجود نتیجه جود اوست، آن خداوندی که از بدیع فطرت و صنیع حکمت بر قلم کرم نقوش نفوس را بر صحیفه عدم رقم فرمود و آب حیات معرفت را بر ظلمات خلقیت بشریت تعبیه کرد. و درود بسیار و آفرین بیشمار بر
120 چند هزار نقطه نبوت و عنصر فتوت بود که سالکان حقیقت و مقتدایان ممالک شریعت بودند، به خصوص به سرور انبیا و قافله سالار اولیا حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. عرض سلام و ادای احترام دارم محضر با سعادت رئیس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن جناب محترم بوهنیار عبدالفرید سالنگی، محترم بوهنمل سهیلا عفانی معاون صاحب علمی، محترم استاد عادل زمانی معاون صاحب امور محصلان و ریاست دانشکده روانشناسی و ارائه دهنده وبینار امشب ما، معاون صاحب اداری و اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن جناب محترم دکتر محمد ظریف علم اسمانکزی، محترم دکتر سمیر اسمری، محترم دکتر نصرت الله، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی و محترم استاد فایز زیرک، رؤسای محترم دانشکده‌های 15 گانه، آمر صاحبان عزیز، مدیر صاحبان، استادان و محصلین عزیز و تمامی شما مهمانان نهایت ارجمند که در وبینار امشب حضور دارین و همچنان حضور مهمان ویژه برنامه امشب ما. با یکی دیگر از برنامه‌های دانشگاه آنلاین زن، این بار به وبینار علمی تحت عنوان درگذر از سایه و نور تاب‌آوری روانی زنان در مقابل دگرگونی‌ها خوش آمدید. برنامه امشب به همت و مدد دانشکده روانشناسی دانشگاه آنلاین زن برگزار میشه. مفتخر هستیم که استاد عادل زمانی ریاست محترم دانشکده روانشناسی امشب با عنوان ارائه دهنده وبینار در کنار ما هستند و با تجربه و دانش عمیقتان در عرصه روانشناسی امشب به بررسی ابعاد مختلف تاب‌آوری روانی در مقابل چالش‌ها و بحران‌ها می‌پردازند و حضور ارزشمند شما هم نشان از تعهد و علاقه‌مندی شما به موضوع برنامه است. ضمن سپاس مجدد از حضور ارزشمند یکایک شما خوبان، در آغاز برنامه امشب دعوت می‌داشته باشم از محترم بانو زهره میرزاد به تلاوت آیات چند از کلام الله مجید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قرآن د حق رڼا، قرآن د حق رڼا د زړه تسکین دی، په هر آیات کې د ژوند ښکلی یقین دی. زه له محترمې آغلې زهره میرزا څخه د زړه له کومې مننه کوم چې د الله تعالی مبارک کلام یې موږ ته د غونډې په جریان کې پرانیسته. د دوی ښکلی اواز زموږ زړونو ته سکون او مجلس ته ځانګړی معنویت وبخښه. جزاک الله خیر. اوس غواړم چې د ښځو آنلاین پوهنتون په اړه باندې لنډ پیژندګلوي وکړم. د ښځو آنلاین پوهنتون د افغانستان د نجونو لپاره وړیا علمي مرکز دی چې فعالیت یې له هغه وروسته پیل کړی چې د نجونو پر مخ حضوري پوهنتون دروازې وتړل سوې. د فعالیت موده یې نږدې 3 کاله وړاندې تاسیس شوی او له هغه وخت راهیسې یې 15 سمسترونه د لیسانس دورې مطابق تدریس کړي دي. تر اوسه یې له 12,000 زیاتې افغان زده کوونکې نجونې شاملې دي.
رضاکاره کادري ټیم شاوخوا 200 استادان چې پخوا یې په حضوري پوهنتونونو کې تدریس کاوه په رضاکارانه ډول تدریس کوي. د فارغانو شمېر یو دوره فارغین محصلي لري کومې چې پخوا د حضوري پوهنتون محصلینې وې او وروسته یې د تحصیل دروازې ورباندې بندې سوې. د تحصیل بڼه ټول تحصیلي خدمات آنلاین او بشپړه وړیا وړاندې کیږي. تحصیلي څانګې 15 رشتې دي چې عبارت دي له طب معالجوي، قابلګي، ستوماتولوژي، فارمیسي، نرسنګ، روانشناسي، حقوق او سیاسي علوم، اقتصاد، کمپیوټر ساینس، ژبه او ادبیات، زراعت، انجینري، تعلیم و تربیه، شریعت، ژورنالیزم او ارتباطات دي. مایکتان را میوت کردین بانو حلیم. خب تشکر میکنم از همکار خوبم بابت معرفی دانشگاه برای مخاطبین عزیز. در این قسمت از برنامه دعوت می داشته باشم از همکاران خوبم تا ویدیوی معرفی مهمان برنامه امشب ما را به دست نشر بسپارن. همکاران عزیز اگر که ویدیو آماده است میشه که نشر بکنید. همکاران بخش تکنیک اگر که ویدیو آماده است لطف نموده ویدیوی معرفی مهمان برنامه را به دست نشر بسپارید. تشکر میکنم. It's a true honor to introduce Professor Ana Maria Twist Breton, an emeritus professor of psychology at the University of Barcelona and a respected leader in clinical psychology. With over 5 decades of experience, she has made lasting contribution to education, clinical work, and international research. Professor Twist holds degree in psychology, pedagogy, and a PhD in psychology, all from the University of Barcelona. She has trained generations of psychologists in areas such as psychological assessment and psychoanalytical approaches, and she continues to teach in the master's program focused on child and adolescent clinical psychology. Her clinical work has reached across schools, hospitals, and humanitarian programs. She has worked with the United Nations Office on Drugs and Crime and the Afghan Ministry of Refugees, providing mental health supports in challenging environments. As a researcher, Professor Twist has published widely on topics like projective tests, trauma, and cross-cultural psychology. Her work has appeared on journals such as Rosacciana and Perspectral and Motor Skills, and she has written over 10 influential books. She has shared her knowledge around the world, speaking at international psychology conferences in cities like Paris, Boston, and Istanbul. She has also worked in institutions in Mexico, in Nicaragua, the UK, and the US, and played a key role in developing the Faculty of Psychology at Kabul, Afghanistan since 2005. What stands out most in her dedication, not just to academic excellence, but to meaningful, compassionate care for people across cultures and generations. Please join me in welcoming Professor Ana Maria Twist Breton, a true pioneer in global clinical psychology. Hello and warm regards to everyone. I'm Madina Qazizai, Office Manager of the General Chancellor Office, and it's truly a pleasure to welcome you all to today's special session. First, a heartfelt thank you to our technical team for preparing such a thoughtful and engaging introduction video. It set the perfect tone for what promised to be an inspiring event. At this valuable moment, I have the distinct honor of introducing someone very special. Please join me in welcoming a highly respected scholar, a brilliant educator, and a remarkable human, Professor Ana Maria Twist Breton.
Professor Breton is a clinical psychologist whose works has profoundly shaped the field across borders and generations. We are thrilled to announce that she will be joining us as the supervisor of our clinical online clinic of psychology, bringing both expertise and vision to the important initiative. Let us give her a warm and heartfelt welcome. Welcome, Ms. Maya. Oh, thank you very much for this warm welcome. I am just sending message to Madina. We are talking through the WhatsApp, and there seems to have been a misunderstanding when you announced that I was going to give a speech, when in fact nobody has told me that I was going to do a speech, but that I just was going to be introduced. So I have not prepared any speech about any topic because that was not my understanding, that it was just an opportunity to meet some of you people. I realize we are a big group here listening to this webinar. And so, as I say, probably has been a misunderstanding, first about the time and then about the content. My idea was that I was just going to meet with this small group of people who are working with this clinical group that you have, and that I was going to be introduced to them and maybe talk about how we can organize the work. So really, if you have some questions to ask me about my background or what I can do for this group, I will be willing to answer, but as I say, I did not prepare any kind of speech, but I will be glad to do it if you tell me in advance and you tell me a topic that you will like me to develop, a topic that has to do with my curriculum. Sorry for the misunderstanding. It's totally fine, ma'am. Thank you so much, dear professor, for joining us, with the Women of Afghanistan and Women Online University. Thank you so much. دانشجویان عزیز، پروفسور احتاسد یکی از پروفسورهای بسیار زیاد خوب با تجربه اروپا هستند که در مشهورترین دانشگاه‌های اروپا تدریس کردند. تجربه تقریبا تدریس 35-40 ساله را دارند و همچنان همکاری داشتن، همگونه که شما دیدین در بیوگرافیشان در دانشگاه کابل، دانشگاه هرات و همراه وزارت تحصیلات عالی افغانستان همکاری داشتن. اینا با تعقیب کارهای دانشگاه آنلاین زن و دانشگاه آنلاین زن پیوستند و در خدمت شما هستند. بسیاری فوق دکترا در رشته روانشناسی تدریس کردن، کلینیکای روانشناسی داشتن. اساتید زیاد پیش از اینا فارغ شده است و دانشجویانشان هستند. انشالله بعد از این در خدمت شما در کلینیک روانشناسی خواهد بودند و همچنان در خدمت استادان دانشکده روانشناسی ما خواهد بودند که با استفاده از تجارب ایشان بتانیم ما کارهای خیلی خوب موثری را در دانشکده روانشناسی و همگونه در دانشگاه آنلاین زن انجام بده. بدون شک روز تا روز و که میگذره و هر روز که میگذره کار ما پربارتر میشه، پرثمرتر میشه و فراگیرتر میشه. ما فراتر از مرزهای افغانستان، فراتر از آسیا و وسط اروپا و آمریکا امروز کار میکنیم. پروفسورایی را میبینیم که امروز در خدمت شما قرار دارن، کسانی هستند که یک عالم تجربه دارن، یک عالم اندوخته دارن و امروز آمدن که از مجرای دانشگاه آنلاین زن در خدمت شما دانشجویان عزیز و اساتید بزرگوار ما باشند که خیلی زیاد حضورشان ما خوش آمدید میگیم. خواستیم که در این برنامه کمی متفاوت باشه و این را به عنوان یک تحفه برای شما حضورشان اینجا داشته باشیم و برای شما اهدا کنیم که چون این پروفسورای را بعد از این با دانشگاه آنلاین زن هستند و اینا ما را کمک خواهد کردن در قسمت‌های مختلف. اینا با ما یاری خواهد رساندن و ما تشکری میکنم از دانشکده محترم روانشناسی و هم که کانتاکت برقرار کردن و اینا را و جلسه امروز ما بودن. نمیخوام بیشتر صحبت داشته باشم، در این زمان سلام عرض میکنم خدمت جناب منصب علمی، منصب امور معاصران، اعضای هیئت رهبری دانشگاه و
اساتید بزرگوار ما، رؤسای محترم دانشکده‌های ما، عاملین محترم دیپارتمنت و همین گونه مدیرسایبان ما، گرداننده‌های خیلی خوب و موفق ما، کاریسای بزرگوار و هم عزیزان مهمانانی که در جلسه امروز هستند. من معذرت میخوام که اسم من در آجندا نبود، صحبت همکار ما را قطع کردم و انشاءالله پس اونا دوام خواهند دادن. اصل برنامه مو کنفرانس که ویبیناری است که موضوع امور و مسائل ارائه خواهد دادن و این یک مقدمه بود که ما خواستیم که دیگرگونی باشه و در این برنامه و این پروفسور صاحب عزیزی که با جناب ما پیوسته میده هم به شما معرفی کنیم. تا آخر برنامه با هم باشیم. مواسط خیلی یک ویبینار خوبی را تدارک دیدن، ان شاء الله بتونیم از داشته ها و اندوخته های از اونها هم استفاده کنیم. تشکر. مبارک قاضی صاحب بزرگوار. ممنون، سپاسگزار شما جناب رئیس بزرگوار. ممنون، سپاسگزار صحبت‌های نیکتان. And once again, ma'am, thank you so much for joining us. And I'm so sorry for the misunderstanding. It was a kind of misconcept that was delivered. And as a last word, I just wanted to ask you if you want to share your idea about our online psychology clinic briefly, just so 1 minute or 2 minutes, that would be even greater. Sorry, I don't. Are you asking me about talking about the clinic? Yeah, just I wanted to ask if you are willing to share your idea about our psychology clinic, just briefly. Well, I think you mean about clinical psychology, not about your clinic, but about clinical psychology. I guess that's what you mean. Yes, I can talk about clinical psychology. Of course, and I can talk about my orientation. My background is in psychoanalytic theory, and so my practice on clinical psychology and my teaching has had to do with the psychodiagnostic, but with this orientation, and that's why in my field of psychological assessment, which is my field, my specialty is on psychological tests that we call projective tests, especially the Rorschach test, because it's the test which I have been doing my PhD research. So as such, you can imagine how is my orientation in clinical psychology, because it has to do with this model, which I must say is not a model that is very much in fashion in the West, because many of our universities nowadays have more cognitive behavioral approach with more or less emphasis in the cognitive side or in the behavioral side. And in that respect, I will say this is not an in fashion orientation, but that's my approach. So for me, the psychodiagnosis is not a question of putting a label to what a person have or suffer, but to try to understand what are the reasons that are beyond the behavior. And in some cases, if we can, also establish what are these unconscious reasons that are determine our behavior. So the diagnosis then has to do with the comprehension of what are the reasons of our behavior, and also the treatment, basic, and I'm trying to be very short here, has had to do with trying the person to have insight about what is going on, not trying to change he or she, but trying to enlarge the understanding that everybody has about himself and or herself. And I think I'm just saying pretty much what is the basic of the orientation. Of course, we cannot enter into details here. Yes, thank you so much, ma'am. Thank you so much. It's a great privilege to have you today in today's webinar, and it was a great orientation. Thank you so much for sharing your thoughts and ideas about it. And we are greatly honored to have you in our university. Thank you so much for joining us today. Thank you for inviting me. It's a pleasure. Thank you so much. A senior thank you, Ms. and Maria,
for sharing her valuable thoughts and experience with us. We truly appreciate your time and so اوس په ډیر درنښت له محترمې اغلې عادله زماني چې د پوهنتون معاونة صاحبه او د محصلینو د چارو امیر څخه هیله کوو چې زموږ سره خپل ارزښتناک معلومات چې عنوان یې د ښځې بدلون په وړاندې زغمونکي دي زموږ سره شریک کړي. محترمه عادله جان اسمک ستاسو په اختیار کې دی. تشکر از شما خدای جان نازنین. به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذارد. سلام به حضور همه عزیزانی که با ما هستند. ریاست محترم دانشگاه آنلاین نظام پنیار صاحب سالنگی، معاونت محترم علمی تمسر عرفانی، اعضای محترم هیئت رهبری حاضر در جلسه، رؤسای محترم دانشکده‌ها، آمرین محترم معاملین بخش‌های نشریاتی و مدیران و محصلین و مهمانان عزیزی که هستند و فکر می‌کنم که مهمان عزیزم خارج شدم از جلسه، ولی بسیار خوشحال هستم که امروز فرصت عزیز دارم که همراه هم باشیم و صحبتی داشته باشم. قبل از اینکه من صحبت را آغاز بکنم یک توضیح کوتاهی داشته باشم خدمت اساتید محترم دانشکده روانشناسی که سلام ویژه‌ای به حضور آمرین محترم دانشکده روانشناسی و همچنین اساتید عزیز دانشکده روانشناسی دانشگاه آنلاین نظام دارم و خبر خوشی برای آنها دارم که انشاءالله به زودی جلسات سوپروایزری پروفسور آنا تراست همراه ما آغاز خواهیم کرد و اساتید عزیز ما میتونم استفاده بکنم از تجربیات این استاد عزیز و پروفسور عزیزی که قریب به نیم قرن حدوداً 50 سال تجربه تدریس داره و کار کرده در زمینه روانشناسی بالینی و روانشناسی کلینیکی و میشه که از او استفاده بکنیم انشاءالله برای افزایش دادن و بیشتر کردن بهره کاری اساتید عزیز ما. مطمئن هستم که اساتید عزیز ما خصوصا نازنینانی که در کلینیک با ما همراه هستن از اونجایی که تعداد جلسات و مشاوره بسیار زیاد هست و بار بسیار سنگین روانی ایجاد کرده و روی اساتید ما که مشاوره میدم نیاز دارم که همراه سوپروایزر جلسات پشت سر بگذارم تا یک مقدار از این بار کاسته بشه. خوشحال هستیم که بالاخره تونستیم در این قسمت کاری برای دانشگاه داشته باشیم. ان شاءالله همکاری های بیشتری هم در این زمینه خواهیم داشت و از اساتید دیگر هم استفاده خواهیم کرد و حضور اونها را واقعا به دیده منت می‌نگریم که با ما همکار باشن و امیدوار هستم که این توفیق بسیار کوچک از طرف ما اساتید عزیز دانشکده روانشناسی بسیار همکار هستن، بسیار اساتید نازنینی هستن و در کلینیک هم با ما و همچنین با صاحب نظری عاطفی که ریاست دوره کلینیک دارم همراه هستن. انشالله که بتونیم بهترین استفاده رو بکنیم. خب بسیار خوشحال هستم امروز با شما هستم. اسلاید اگر محبت بکنیم شریک بکنیم بخش تکنیکی. اسلاید پیش خودم رو خودم شریک نمی‌کنم چون فکر می‌کنم که یک مقدار اینترنت مشکل ایجاد بکنه، پس اگر اسلاید رو شریک بکنیم ممنون می‌شم. خب تا همکاران اسلاید رو شریک می‌کنم. بسیار امروز قرار هست راجع به یک بحث بسیار بسیار مهم صحبت بکنیم در روانشناسی که بحث تاب‌آوری روانی در برابر تغییرات دگرگونی‌ها و یک کمی هم آمدیم مسئله همچین جمع جور کردیم اختصاصی تر کردیم روی زنان متمرکز شدیم که ببینیم خانم‌ها یا زنان چقدر مهم هست که تاب‌آوری بالایی در قسمت روبرو شدن با دگرگونی‌ها و مشکلات داشته باشن و چه تأثیری میتونه داشته باشه این افزایش تاب‌آوری آنها و اینکه اساساً ما چه راهکارهایی میتونیم داشته باشیم که میزان تاب‌آوری یا اصطلاحاً تحمل ما در برابر تغییرات دگرگونی‌هایی که ایجاد میشه برای ما افزایش پیدا بکنه. بریم از اسلاید اول شروع بکنیم. خب قبل از اینکه من آغاز بکنم اصلا صحبت و بحث بخوایم راجع به صحبت بکنیم، اولا که من تعداد اسلاید هم خیلی زیاد نیست بر اساس تجربه‌ای که دارم با محصلین میدونم که وقتی که اسلایدها خیلی زیاد میشه محصلین یک کم میترسن، فکر میکنن که خیلی موضوع طولانی میشه. به همین خاطر ما اسلایدها تعدادی رو زیاد نگرفتیم اما خب توضیحات زیاد داریم. بیشتر تمرکز میکنیم امروز بر روی پرسش و پاسخ و بعضی از مسائلی که انشاءالله شما با ما در میان میگذاریم و ما در مورد صحبت میکنیم. اما قبل از این که بریم کلا صحبت بکنیم راجع به موضوع، من مایل هستم که یک بک‌گراند ذهنی در شما ایجاد بکنم
که بر مبنای همین تصویرسازی ذهنی که در ذهن شما شکل میگیره ما به بقیه موارد انشاءالله سر از او صحبت بکنیم. ببینیم اگر شما دیده باشیم کسانی که در اتاق مراقبت‌های ویژه بیمارستان‌ها هستن یا اصطلاحاً در اتاق ICU قرار دارن، همیشه در کنار اینها یک اسکرین یا صفحه نمایشی گذاشته شده که این اسکرین و صفحه نمایش کار از این نشان دادن علائم حیاتی بیمار هست، مثل ضربان قلب، مثل وضعیت تنفس، مثل نبض بیمار. به هر حال تمام این علائم حیاتی بر روی این اسکرین و صفحه نمایش دیده میشه. اگر محصل طب و پزشکی بوده باشیم که احتمالاً نزدیک دیدیم، اگر هم که محصل نبوده باشیم حتما یک بار در سریال های ترکی یا هندی مواجه شدیم با این اتاق های مراقبت های ویژه. اتفاقی که میفته روی اون صفحه نمایش به چه شکل هست؟ مریضی که اونجا هست و بیماری که هست تا زمانی که علائم حیاتی داره و زنده هست، آن گرافی که نشان دهنده در واقع حالت حیاتی انسان هست دارای نوسان‌ها و بالا و پایین‌هایی هست. یعنی نشان زنده بودن، نشان حیات و نشان زندگی انسانی هست که خط نمایشی که به اصطلاح زندگی انسان را نشان میده دارای یک بالا و پایینی هست و مکرر در واقع به صورت صاف نیست، بالا و پایین هست، در قله قرار میگیره و کاهش پیدا میکنه. در عوض وقتی که بیمار وارد مرگ حیاتی میشه، اول وارد مرگ مغزی میشه و بعد بقیه علائم حیاتی کم کم خاموش میشن. اگر شما دیده باشیم این گراف دیگه از این حالت بالا و پایین بودن به یک خط صاف تغییر حالت میده و هم خط صاف نشان دهنده این هست که بیمار خارج شده از دنیا و علائم حیاتی خاموش شده. این یک مثال بسیار کوچک هست به خاطر از اینکه ما بفهمیم زندگی انسان و حیات انسانی تا زمانی میتونه نشانی از زندگی باشه که در اون تغییر و نوسان وجود داشته باشه، به دگرگونی، افزایش و کاهش، و هیچ وقت در یک خط صاف بدون هیچ حرکتی نیست این حیات انسانی. بنابراین با پذیرش این موضوع و با ایجادسازی این تصویر ذهنی با هم بریم راجع به تاب‌آوری روانی صحبت بکنیم که من یک انسان هستم و در زندگی انسانی و حیات انسانی من نشان زنده بودن من این هست که تغییرات وجود داشته باشد. تغییرات و دگرگونی ها. و حالا این تغییرات و دگرگونی ها آیا همیشه در دست من هستم که تعیین میکنم اون تغییرات و یا خیر؟ میریم سر از اینو صحبت میکنیم. اسم اول تعریف تاب‌آوری روانی هست. اسم تاب‌آوری روانی یعنی چی؟ اگر ادبیات خوبی داشته باشیم که بیشتری ها هم دارم و حاصلین اما خدا رو شکر، تاب‌آوری اصطلاحاً از واژه‌ای میاد که اشاره داره به میزان تحمل کردن، دوام آوردن، مقاوم بودن. وقتی ما میگیم تاب‌آوری روانی، منظور ما این هست که یک انسان چقدر قدرت داره در برابر چالش‌ها، تغییرات و دگرگونی هایی که در زندگی رو رخ میده تعادل ذهنی و روانی خود رو حفظ بکنه، از آن دوران چالش برانگیز عبور بکنه به سلامت و حتی ببینیم تاب‌آوری معنای وسیع‌تری هم داره و حتی آنقدر قدرت داشته باشه که بعد از عبور از اون چالشی که خیلی وحشتناک هست و میتونه تمام موجودیت انسان در واقع به زیر بکشه، بس از عبور از چنین چالشی حتی قدرت رشد و به کمال رسیدن داشته باشه. این کل خلاصه تعریف تاب‌آوری روانی هست. قدرتی که در من وجود داره و به من کمک میکنه که با چالش ها و تغییرات انسانی و غیر انسانی که روبرو میشم در زندگی عبور بکنم از اونها و حتی بعد از عبور از این موضوع رشد بکنم. در گفتن بسیار آسان هست، یعنی خیلی ریلکس و راحت میشه در مورد صحبت کرد، اما در عمل بسیار جانفرسا هست اصطلاحاً. اگر بخوام با یک مثال کلی‌تری به شما این موضوع رو واضح بکنم، فرض کنیم که زندگی یک دریای بزرگ هست و به همه ما انسان‌ها چانسی داده شده که از این دریای بزرگ آب برداریم.
یک نفر با یک پیاله کوچک مراجعه میکنه به دریا و به غایت یک پیاله آب برمیداره. یک کسی با یک کاسه یک مقدار بزرگتر و یک کسی دیگر شما میبینیم که یک کشکول بزرگ رو با خود برمیداره میاره، یک ظرف بسیار بزرگ برمیداره میاره و از آب دریای زندگی استفاده میکنه. تمام ظروفی که من به شما مثال زدم میزان تاب آوری شما هست و ظرفیت شما. هر اندازه که ظرفیت شما در مواجه شدن با زندگی باشه، به همون اندازه ما میتونیم بگیم که تاب آوری بالاتری دارید یا پایین‌تر. در اسلاید اشاره شده به این موضوع که این ویژگی به افراد کمک می‌کند تا با وجود سختی‌ها به عملکرد بهینه خود ادامه بدهند. یعنی من در موقعیت سختی قرار گرفتم ولی همچنان ایستاده هستم، مقاوم هستم و دارم از این مرحله عبور میکنم. و توضیح و تعریف تاب‌آوری روانی چنین چیزی هست. در اسلاید بعدی خب یک جدول در اسلاید داریم که مثلا این جدول 9 ویژگی افراد تاب‌آور برای شما آوردم و دوستان خیلی کوتاه در موردش صحبت بکنم تا شما آشنا بشین با افرادی که تاب‌آور هستن و قدرت تحمل سختی ها دارن. پیش از این که من برنامه‌ای 9 مورد یکی به یکی برای شما توضیح بدم، یک موضوع رو من برای شما بگم و امیدوار هستم که در زندگی حداقل برای دقت داشته باشید. در انتخاب افرادی که با شما در ارتباط خواهند بود، حالا میتونه دوست باشه، آشنا باشه، همسر باشه، پارتنر احساسی باشه، خیلی اولویت بدیم به افرادی که تاب‌آوری بالایی دارن در برابر بحران‌ها. در انتخاب افرادی که میتونیم انتخاب بکنیم، بگیم ما خانواده نمیتونیم انتخاب بکنیم. خانواده چیزی هست که به ما به میراث میرسه اصطلاحاً، ولی دوستان خود را میتونیم انتخاب بکنیم، همسر رو میتونیم تا حد انتخاب بکنیم، شریک احساسی رو میتونیم انتخاب بکنیم، افرادی که قرار هست با اونها روابط کاری داشته باشیم میتونیم. افرادی که تاب‌آوری روانی بالایی دارن بسیار گزینه‌های مناسبی هستند برای ارتباط برقرار کردن. شاید بپرسین چرا؟ به دلایلی که در این جمله در یک جدول 9 قسمتی برای شما آوردم و یکی میخونم و در مورد برای شما توضیح میدم. این افرادی هستند که توانایی بالای تطبیق با تغییرات را دارند، بهبود نگرش مثبت دارند، خودآگاهی و خودشناسی بالا دارند. خب همین ستا رو توضیح بدم. توانایی تطبیق با مشکلات و با تغییر. تمام پژوهش‌هایی که اکثراً انجام شده نشان داده که معمولاً افرادی که قدرت تطبیق با تغییرات دارند از بهره هوشی و توانایی هوشی بالاتری برخوردار هستند. اصلاً ظاهر شخص نشون میده. ببینید کسی که توانایی داره که با تغییری که فعلا بر زندگی حاصل شده و ناگهان مثل یک صاعقه بر زندگی فرود آمده، سریع سعی میکنه رو مدیریت بکنه و منیج بکنه و محبوب هم هستن این افراد. اگر شما دقت کرده باشین کسی که قدرتی داره تطبیق بده خود با شرایطی که ناخواسته و یا ناچار در آن قرار گرفته و جنبه‌های مثبت و شرایط رو پیدا بکنه بسیار محبوب هست، چون همه ما از آدم‌هایی که مدام در حال گلایه کردن هستن، مدام در حال فاز منفی دادن هستن، مدام در حالی هستن که یک بهانه‌ای برای اصطلاحاً گلایه کردن پیدا بکنن خسته هستیم. حداقل من اینطوری هستم. من از اون افرادی هستم که واقعا آدمی که خیلی منفیگرا هست بر نمیتابم و مطمئنم بقیه هم به همین شکل هستن. خیلی وقتا ما به خاطر دوست داشتن یا اینکه کسی جزء خانواده ما هست ممکن هست تحمل بکنیم این موضوع. اون واقعیتی است که خیلی خسته کننده هست کسی که وقتی در مقابل یک تغییر قرار میگیره به جای اینکه به دنبال این باشه که خود تطبیق بده با آن شرایط، مدام در حال گلایه کردن و فاز منفی فرستادن هست. افرادی که تاب‌آوری بالایی دارن نگرش مثبتی دارن. نگرش مثبت به شما کمک میکنه جنبه‌های مثبت زندگی نگاه بکنه و این تضمین کننده ای هست که هم سلامت جسم شما تامین بشه هم سلامت روان شما. کلاً هم باز در بحث محبوبیت اگر بخوایم صحبت بکنیم، افرادی که مثبت هستن و مثبت اندیش هستن محبوب تر هستن. یک بنده خدا یک پرنده از بالای سر حرکت کرد و متاسفانه پرنده یک
کارخرابی روی لباس یه آدم انجام داد و لباس کثیف شد. چون انسان مثبت نگری بود، اگر ما بودیم شروع می‌کردیم سر و صدا کردن، وای این چی شانسیه که مدار من از در خونه بیرون نشدم، عالم و آدم برم این کار انجام بدم، تو ببین این پرنده تمام یه شهر رو ول کرده مثلا آمده به سراغمه. ولی انسان چون انسان مثبت نگری بود، مثلا با خود چی گفت؟ خدا رو شکر حداقل گاوها پرواز نمی‌کنن، به جای امیدواری داره. مثبت نگری یه همچین حالتی است، نه اینکه مثبت نگری که خیلی میخوام احمقانه به نظر برسه، نه، منظور است که شما در هر شرایطی، در هر موقعیتی بخش‌هایی پیدا می‌کنیم که مثبت باشه یا بخش‌هایی پیدا می‌کنیم که به نظر شما جالب باشه. بحث هست که فرصت ما در زندگی کوتاه هست و فرصتی که ما در زندگی داریم که کوتاه هست و بسیار هم ارزشمند هست، چون دوباره به ما داده نمیشه و سریع حرکت هم هست، سریع از دست ما خارج میشه. این فرصتی است که اگر ما بگذاریم فقط بر نگرش به جنبه‌های منفی و چیز حاصل ما نمیشه و سریع هم از دست ما میره. افرادی که تاب‌آور هستن نگرش مثبت خوبی دارن. افرادی که تاب‌آور هستن خودآگاهی و خودشناسی بالایی دارن. ببینیم خیلی مهمه که انسان خودشناسی داشته باشه. خودشناسی به چه معنا؟ این با خودشیفتگی فرق میکنه. خودشناسی آگاهانه و عاقلانه این هست که شما تمام ابعاد شخصیتی خود و ویژگی‌های فردی خود رو اهم از خوب و بد میشناسیم. خودشیفتگی که قبول نمیکنه ویژگی بد داره و همیشه خود رو خوب میدونه. من همیشه خوب هستم، هیچ مشکل در من وجود نداره. این خودشیفتگی است. ولی خودشناسی یعنی من میدانم که در بعضی از موقعیت‌ها حسود هستم. من میدانم که در بعضی از موقعیت‌ها مهربان نیستم. من میدانم که در بعضی از موقعیت‌ها یا شاید اکثر موقعیت‌ها انسان دروغگویی هستم. اما در کنار این مسئله من میدانم که انسان شرافتمندی هستم. من میدانم که انسان نجیبی هستم اصطلاحاً. پس بس سری است که خودآگاهی و خودشناسی، یعنی من میشناسم خود کامل. و انسانی که تاب‌آور هست کاملا آگاه هست. ما به هر کس می‌تونیم دروغ بگیم، به خودمون نمیتونیم دروغ بگیم. سعی هم نکنیم به خود دروغ بگیم. با احساسات خود صادق باشیم. خودشناسی و خودآگاهی بالا که از ویژگی افراد تاب‌آور هست، ویژگی هست که به شما کمک خواهد کرد که در موقعیت‌های مختلف با شناخت خود رو بهترین تصمیم بگیرید. افرادی که تاب‌آور هستن انعطاف پذیری عاطفی بالایی دارن. خیلی بحث انعطاف پذیری عاطفی بالا مهم هست. بعضی از شخصیت‌ها در روانشناسی که جزو شخصیت‌های سمی هستن برای رابطه برقرار کردن، خب اینها کسانی هستن که مثلا ما در اتاق درمان هم هر زمانی که می‌بینیم کسی با چنین افرادی در رابطه هست، اولین توصیه ما به شخصی است که این ارتباط رو قطع بکن. کسی که انعطاف پذیری عاطفی بالایی ندارد. یعنی چی انعطاف پذیری عاطفی؟ یک شخصی با یک نفر وارد یک رابطه احساسی شده، به هر دلیلی منطقی شخص دوم به این نتیجه رسیده که ارتباط به جایی نمیرسه، ختم نمیشه به یک عاقبت درست حسابی. موضوع آمده به شخص گفته که و بله من احساس میکنم که به این دلیل ما نمیتونیم ادامه بدیم و خب حالا به هر حال این راه تمام میشه. افرادی که انعطاف پذیری عاطفی بالایی دارن، نه که کاملا بیخیال باشه، یک حدی از ناراحتی خواهد داشت، دلتنگی خواهد داشت، سخت هست به خاطر که رابطه عاطفی است که به پایان رسیده. منتها بعد از یک تایمی که میگذره و دیگه این شخص پذیرفته که رابطه به پایان رسیده، خود رو تطبیق میده با مسائل و وارد میشه، مثلا حالا یا به رابطه دیگری یا به اون شخص یک احترام میگذاره یا مانند. افرادی که انعطاف پذیری عاطفی بالا ندارن تا سالها درگیر این موضوع خواهند.
و آسیب میزنم هم به خودخواه هم به طرف مقابل. شاید اگر علاقمند باشیم به مسائل جنایی و دنبال کرده باشیم خیلی مسائل رو دیده باشیم. مثلا شما فرض کنیم که یک دختری خواستگاری آمده به خواستگاری و اینها جواب رد دادن، حالا یک علاقه هم بوده یا نبوده، سالها گذشته باز این مرد رفته یک آسیبی به او دختر رسانده. چرا؟ به خاطر که من آن زمان به تو علاقمند بودم و آمدم خواستگاری به تو نپذیرفتم. بحث انعطاف پذیری عاطفی این هست. افرادی که تاب‌آوری بالایی دارن به تبع انعطاف پذیری عاطفی بالایی هم. حمایت اجتماعی بالا، این افراد کلاً حامی هستن. حامی به این معنی که وقتی شما به یک مشکل برمیخورین، شاید مثلا بین دوربری ها بشینه فکر کنه، این آدم نه تنها که خودی مدیریت میکنه مشکل خود، بلکه شما هم خوشحال هستین که این وجود داره، چون امید داریم به اینکه میتونیم بریم بگیم مشکل خود، شما رو حمایت میکنه، حداقل حمایت عاطفی میکنه. هدفمندی زندگی که هدف داشتن در زندگی هست که خب دیگه مشخص است. کسانی که اهداف در زندگی دارن افراد موفقی هستن، هوش بالایی دارن و در کناری و تاب‌آوری روانی بالایی هم. بهبود مهارت حل مسئله، که این بهبود مهارت حل مسئله یا همون راهکارهای مقابله با مسئله چیزی که من در عوامل فردی افزایش تاب‌آوری برای شما حتما توضیح خواهم. و بحث اهمیت دادن به سلامت جسمی و رضایتمندی از زندگی. پس مجموعاً افرادی که تاب‌آور هستن 9 ویژگی بسیار بارز دارن که در این جدول پیش به خدمت شما ارائه کردم اون و این در واقع ویژگی ها مورد توجه قرار گیره. هر کدام از این ویژگی ها یکی از فاکتورهای نشان دهنده بلوغ و پختگی انسانی هستن. افرادی که رضایتمندی زندگی بالایی دارن معمولا افرادی هستن که به بلوغ کامل رسیدن یا تونستن خود با مسائل مختلف در زندگی تطبیق. خب پس ما تا اینجا تعریف تاب‌آوری روانی داشتیم و ویژگی افراد تاب‌آور. بریم به اسلاید بعدی. خب من فهمیدم تاب‌آوری روانی چی هست و فهمیدم که اگه من انسان تاب‌آور باشم و قدرتی داشته باشم که مقابله بکنم با سختی‌ها در زندگی، چه ویژگی‌هایی در من به وجود میاد. برای کیفیت زندگی ما قاعدتاً افزایش پیدا میکنه دیگه. وقتی من هدفمندی دارم، وقتی رضایت زندگی دارم، وقتی نگرش مثبت دارم، به تبع کیفیت زندگی من هم افزایش پیدا میکنه. اما چه عواملی مؤثر هست در این که من تبدیل بشم به یک انسانی که تاب‌آوری بالایی داره؟ من در 2 دسته آمدم اینا رو بررسی کردم، عوامل فردی و عوامل محیطی، و بعد یک بحث انتظارات فرهنگی رو هم صورت جداگانه گذاشتم که حالا او هم برای شما توضیح میدم. و عوامل فردی که باعث افزایش تاب‌آوری روانی میشه که بتونه به من کمک بکنه که من با بحران‌ها و چالش‌هایی که در زندگی با آنها مواجه میشم روبرو باشم و از اونها به سلامت برسم. بحث شخصیت هست، مهارت‌های مقابله یا همون مهارت‌های حل مسئله هست و بحث اعتماد به نفس. 3 تا فاکتور خیلی خیلی مهم. عوامل شخصیتی شما و نوع تربیت شخصیت شما بسیار تأثیر داره بر اینکه چقدر میزان تاب‌آوری شما در زندگی افزایش پیدا بکنه. اصلا تفاوت بین افرادی که تاب‌آور هستن و افرادی که بسیار عجول هستن و قدرت عبور کردن از سختی‌ها ندارن در همین بحث شخصیت هست. شاید شما شنیده باشین که بعضی از افراد شخصیت مقاومی دارن، بعضی از افراد بسیار قوی هستن. حتی خیلی جالب هست، من همینجور که داشتم مطالب جمع‌آوری می‌کردم داشتم به فکر می‌کردم که ببین حتی مسائل بسیار کوچک مثل محل زندگی، مثل جغرافیای زندگی بر شکلگیری شخصیت افراد تاثیر داره. خیلی جالب هست. ما همیشه مثلا شنیدیم افرادی که در کوهستان‌ها زندگی می‌کنن یا افرادی که از صحرا می‌آیند یا افرادی که از جغرافیاهای خیلی خشک و خشن می‌آیند، اونا افرادی هستن که خیلی مقاومن، خیلی قدرت عبور از مشکلات رو دارن، یا اصطلاحاً افرادی هستن که هیچ چیز و هیچ کس اینها شگفت زده نمی‌کنه. بحث تاب‌آوری همین هست ها. یعنی من در زندگی توسط هیچ رویدادی شگفت زده نشم. احتمال رخ دادن هر رویدادی پیش من وجود داشته باشه.
پس شخصیت مهم هست. بعد برسیم به مهارت‌های مقابله یا مهارت‌های حل مسئله، که حالا مهارت حل مسئله خود یکی از مهارت‌های چندگانه هست، یعنی نشان از رشد شخصیت شما داره. دیدیم بعضی از افراد در خانواده، در جمع دوستان، اینها چجوری هم. هر مشکلی که پیش میاد آدم اول زنگ میزنه به اینا، اول با اینا در میان میذاره فلان چنین اتفاق افتاده، چه کار کنم. چون مهارت حل مسئله و مقابله با مسئله قوی هست. سری میگه، سری ابعاد رو بررسی میکنه. خب کی چی گفت، این داستان چجوری هست، این مسئله چجوری است، بعد همه پازل میچینه پیشم، سری یک نتیجه گیری هم مثل هوش مصنوعی میکنه و به شما میگه که خب این موضوع باید در فلان جا حل بشه، یا از این راه برو، یا این راه اگر بر تو بسته هست راه میانبر رو انتخاب کن. کلا کسی که مهارت حل مسئله داره یا مهارت مقابله با مشکل داره چنین فردی هست. همیشه یک راه داره که بره شما پیشنهاد بده و در نمیمونه اصطلاحاً. وقتی یک مشکلی بره پیش میایی، یک راه نه یک راه دیگری پیدا میکنه. یکی از مهمترین و پیش چشم ترین مهارت حل مسئله ای که پیش روی چشم همه شما هست امروز و توسط اساتید شما شکل گرفته، حالا به ابتکار خود اینستاگرام و همه عزیزانی که در تایم ابتکار رو داشتم، خود دانشگاه آنلاین زن نمونه بارزی از یک مهارت حل مسئله هست. چرا مسئله به وجود آمده، مثلا مکاتب و پانتون‌ها برای دختران بسته شده، خب چیکار کنیم؟ بشینیم به گوشه خونه همه گریه بکنیم، عزاداری جمعی انجام بدیم؟ نه، یک نفر بلند میشه میگه ایده میدیم ما، حالا اگر حضوری نشد میریم آنلاین. این مهارت حل مسئله هست و افرادی که مهارت حل مسئله دارن بسیار آدم‌های امن و ایمنی هستن، خیلی سیف هستن، چون تو میدونی که همیشه یه راهی پیدا میکنی مشکل حل بشه. چرا من هی دارم به شما میگم در روابط انسانی که دارید بگید دنبال کسی که تاباوری بالایی داره، چون مجموع این چیزها رو فردی که تاباوری بالایی داره با خود. مهارت حل مسئله داره، شما در نمیمونه. حتی اگر شما هم مشکل داشته باشید میتونید یک تماس با او بگیریم، او برای شما یک راه نشون میده. بحث میزان اعتماد به نفس. اعتماد به نفس خب کلید حل بسیاری از مشکلات هست، به شرطی که به سخت نره، تبدیل به اعتماد به نفس کاذب نشه. قدرتی بسیار زیاده در اختیار انسان قرار میده. اصلا یک هدیه‌ای هست اعتماد به نفس از نظر من. خیلی مهم هست که انسان به ویژگی‌ها و به توانمندی‌ها و به قدرت درونی خود رو اعتماد داشته باشه. هیچ کدام ما ابر انسان نیستیم. هیچ کدام ما هم کامل نیستیم. همه ما دچار مشکل، دچار کمبود و دچار نقص هستیم. اما بازی کسی برنده میشه که با علم به کمبود خود به روی ویژگی‌های مثبت خود تمرکز داشته باشه و سعی بکنه اون ویژگی‌های مثبت رو پربارتر کنه و باور داشته باشه که میتونه کار رو انجام بده. یکی از نمونه افرادی که در عالم سیاست که این روزها خیلی هر جا ما میریم و هر صفحه شما باز کنیم صدا رو میشنویم، نمونه از افرادی است که اعتماد به نفس بالایی داره. من مثال به شما میزنم، خود شخص ترامپ است. ترامپ یک آدم با اعتماد به نفسی است. اگر شما دیده باشین صحبت‌های او یا مثلا سخنرانی‌هایی که داره یا زندگی‌نامه شخصی رو دنبال کنید، قبل از اینکه اصلا رئیس جمهور آمریکا بشه به شدت انسان ریسکی بوده، بارها ریسک کرده. فکر می‌کنم 2 بار یا 3 بار تجربه و شکستگی کامل و به صفر رسیدن داشته. ولی خب الان جزو ثروتمندترین آدم‌های جهان است. اما شما صحبت کردن می‌بینیم نوع سخنرانی‌هایی که ارائه میده، نوع حتی مثلا برخوردی که با دیگران داره، حتی بادی لنگویج، حتی زاویه نگاه، اصلا همه سرشار از اعتماد به نفسه. و اینطور هم نیست که یه آدم نقص نداشته باشه، یه آدم دچار مشکل نبوده باشه، این آدم کمبود نداشته باشه. اما نجات دهنده اصلی این آدم در همه مراحل زندگی خود و همه آدم‌هایی که اعتماد به نفس دارن، اعتماد به نفس است. از هر اندازه اعتماد به نفس شما بالاتر باشه، میزان تاباوری شما بیشتر هست. اگر تاباوری بالاتری داشته باشید، کیفیت زندگی تو بیشتر میشه. عوامل محیطی که مبری رو اشاره کردم، خب عوامل زیاد هست، منتها چند موردی که ما آوردیم. بحث حمایت خانواده هست، شبکه‌های اجتماعی و فرهنگ خانواده. خب حمایت خانواده چطور میتونه باعث افزایش تاباوری بشه که واضح هست به نظر من. هر من الشمس خورشید درخشان هست.
در هر زمینه‌ای که خانواده شما حامی شما باشن و حمایتگر شما باشن، شما پیشرفت میکنیم در اون زمینه. شاید که حمایت سالمی باشه. البته اینجا منظور من از حمایت خانوادگی چیست؟ حمایت خانوادگی برای افزایش تاب‌آوری. فرض کنیم که ما در مورد پدر مادرهایی که غیر سمی هستن اینجا صحبت می‌کنیم، چون یک سری از پدر مادرها سمی هستن. در روانشناسی بحث تقدس و مقدس بودن شخصیت وجود نداره. در آموزه‌های شرعی و اجتماعی و این مسائل تقدس وجود داره. بعضی از شخصیت‌ها معمولاً مثلا به ما یاد میدن که اینها تقدس دارن مثل پدر و مادر. در روانشناسی چنین بحثی نیست. به همین خاطر ما معتقد هستیم که به همان اندازه که ما میتونیم والدین سالم، آگاه و رشد دهنده داشته باشیم، به همان اندازه هم میتونیم والدین سمی و آسیب رسان داشته باشیم. که متاسفانه در اتاق درمان ما هر کس که با ما مراجعه میکنه بیشترین آسیب از خانواده دید. چند وقت پیش میخواستم یک موضوع رو بنویسم، داشتم یک مقاله کوتاه مینوشتم، بعد داشتم به این فکر میکردم که از تجربیاتی که چند ماه اخیر داشتم در اتاق درمان و برخوردهایی که داشتیم با بعضی از دختران، داشتم به این فکر میکردم که چقدر نقش پدر در جامعه مثل جامعه افغانستان متاسفانه آسیب رسان هست. نه اینکه ما بگیم همه پدران برم، نه اصلا چنین چیزی ما نمیگه. پدران خوب بسیار زیاد داریم، پدران حامی ما زیاد داریم، ولی متاسفانه در جامعه افغانستان پدر آسیب رسان به روان فرزند خیلی زیاد داره. حالا ما اینطور نمیگیم که چون باز از بعد روانشناسی به داستان نگاه میکنیم نمیایم بگیم که خب حالا این پدر هم حتما خودی و این کار انجام میده. ما پدر هم قربانی میدونیم که قربانی یک سیستم تربیتی نادرست بوده، ولی بحث ما سری است که حالا در نقش غالبی که داره که پدر هست آسیب رسان هست. متاسفانه خیلی زیاد هست در جامعه افغانستان. عوامل محیطی مثل حمایت خانواده، مثل که شما خانواده‌ای داشته باشین که حامی شما باشن، به شما کمک میکنه که تاب‌آوری بالایی داشته باشه. مثلا شما مادری داشته باشیم که وقتی از مکتب و کلاس درسی میریم به اونجا و نمره خود بریون نشون میدیم، میبینه که نمره شما پایین هست، به جایی که با بدترین لحن با شما صحبت بکنه، به شما اطمینان بده که دفعه بعد حتما نمره بهتری خواهی گرفت و حتما مشکلی وجود داشته که این بار نتونستی نمره خوب بگیری. این مقایسه بکنیم با کودکی که میره و کارنامه خود یا همون نمرات خود به مادر خودش میده و مادر شروع میکنه ولت کوب کردن که تو بی ارزه هستی، تو ناتوانی، حیف و زحمتی که پدر تو میکشه و مثلی. آیا تاب‌آوری هر دوی اینها یکسان خواهد بود در برابر مشکلات در مرحله‌های بعدی زندگی؟ قاعدتاً نه. بحث شبکه‌های اجتماعی یعنی شبکه‌های روابط اجتماعی. اگر شما شبکه‌های روابط اجتماعی مثبتی در اطراف خود داشته باشید، بسیار کمک کننده خواهد بود که میزان تاب‌آوری شما افزایش پیدا بکنه. میگم با هر کسی که بنشینی بوی همون میگیری. اگر دوستانی داشته باشیم که تاب‌آوری بالایی داشته باشن، قدرتمند باشن، شخصیت قوی داشته باشن، بر شما هم تاثیر میگذاره. اگر با دوستانی بنشینیم که برعکسی باشم، شما هم شکل همون میشه. شما با مثال معروفی هست، با گل بنشینی بوی گل میگیری، با کسی دیگری بشینی بوی اون میگیری. بس چیز نیست که واقعا از نظر روانشناسی تایید هست. تاثیر میگذارم دیگران بر ما تاثیر میگذارن، بر گفتار ما، بر رفتار ما، بر افکار ما، بر همه این موارد تاثیرگذار هستن. و انتظارات فرهنگی یک بحث جداگانه ای هست. یعنی جامعه از شما چه چیزی رو طلب میکنه. بعضی از جوامع خیلی تاکید دارم روی اینکه مثلا شما باید خیلی انسان قوی باشیم، یا مثالی رو بخوام برای شما بزنم، در جامعه ما مرسومه مثلا میگم مرد گریه نمیکنه. این در جامعه ما مرسومه دیگه. حالا مثلا جوامع دیگه خیلی شاید حرف خنده‌دار به نظر برسه، در حالی که مردها هم گریه میکنن و مردها هم باید گریه بکنن. یعنی چی که مرد گریه نمیکنه؟
بکنه. مرد هم باید گریه بکنه و باید ابراز احساسات درونی داشته باشه، ولی انتظار جامعه از شما مثلا به عنوان یک مرد نیست که شما همیشه هر مشکلی که بر سر شما میاد، هر آسیب روانی هم که میبینیم انگار نه انگار و گریه نکنیم اصطلاحاً و بروز ندیم غم خود. این انتظار فرهنگی هست. در بعضی از جاها آسیب رسان هست و در بعضی جاها همین انتظار فرهنگی کمک کننده هست. خب بریم اسلاید بعدی. خب صدای من اوکی هست؟ نه صدا کس بیرون. یک نفر این ندای به من بله بگه ما که این اون فکر صدام داریم. درسته. من از این همیشه میترسم که همیشه هم در هر پروگرامی که میرم اول صدا و تصویر خود چک کنم، چون همیشه از این میترسم که 1 ساعت صحبت کنم ولی کسی نشنوه. چند باری بالا سرم بیامده خارج شدم مثلا از برنامه، نفهمیدم، همینجوری ادامه دادم صحبتام. خب اسلاید بعدی بحث نمونه‌های چالش‌های فردی و اجتماعی مختص زنان هست. ببینیم اگر شما عنوان وبینار رو دیده باشین گفتیم که چگونگی تاب‌آوری روانی زنان در برابر دگرگونی. خب من اولا اصفا هستم که ما متمرکز فقط روی مسائل زنان هستیم. نقل قول معروفی هست که میگه انکار رنج دیگران باعث کاهش رنج شما نمیشه. ما اگر متمرکز میشیم روی مسائل مربوط به زنان به این معنا نیست که مردان رنج روانی نمیکشم یا آسیب نمیبینم یا در مسیر دشواری و سختی نیستم. نه، این معنا نداره. علت تمرکز ما روی مسائل زنان نیست که این هست که اولا زنان یک طبقه محرومی هستن در افغانستان، دوما جامعه هدف ما کلا در دانشگاه آنلاین زنان هستن، خب اسم زن هست دیگه اصطلاحاً، و سوما این که بسیار آگاهی رسانی جمعی برای زنان کم هست، خیلی کم هست و همین خاطر ما مجبور هستیم که بیشتر متمرکز روی زنان باشیم. بنابراین من از همه آقایانی که حضور دارم در جلسه به همه اونهای موضوع میگم ما متوجه همه ناراحتی ها و آسیب هایی که شما در جامعه و در بستر فرهنگ افغانستان خوردیم هستیم و به این معنا نیست که ما منکر رنج شما میشیم، ولی از شما خواهش میکنیم اگر امروز ما متمرکز هستیم روی موضوع زنان، شما هم به عنوان مردانی که یک حلقه ارتباطی با زنان داره که مشخصا خواهر داره، مادر، همسر و دختر و با زنان زیاد در ارتباط هستیم، لطف کنه مواردی که ما میگیم تجمیع بکنه و به این زنان برسانه و در مورد فکر بکنه. ولی این به معنی نیست که ما منکر رنج مردان هستیم. خب چالش‌های فردی و اجتماعی هست که اینها فقط و فقط خاص زنان هست. یعنی نه که در مورد مردان وجود نداشته باشه، اما یا خاص زنان هست یا کمیت و فراوانی در جامعه مربوط به خانم ها بیشتر هست که ما چند مورد خیلی کوتاه آوردم و در موردش صحبت میکنیم که ما آگاهی پیدا بکنیم چرا حالا ما هی تمرکز داریم روی این که باید تاب‌آوری روانی زنان افزایش پیدا بکنه. خب بحث اول بحث بارداری و زایمان هست. ببینیم تجربه مادر شدن و پدر شدن عجیب ترین و جالب توجه ترین و خاص ترین تجربه انسانی است. یعنی شما در زندگی میتونیم رئیس بشه، میتونیم رئیس بشیم، میتونیم دکتر بشیم، میتونیم مهندس بشیم، میتونیم روانشناس بشیم، میتونیم عاشق بشیم، هر نقشی که دل شما بخواد میتونیم در زندگی داشته باشیم. اما مادر شدن و پدر شدن عجیب ترین و خاص ترین تغییری است که در زندگی انسان ها شکل میگیره. ولی با احترام به همه پدران نازنین، مادر شدن یک مقداری خاص‌تر و عجیب‌تر هست. چرا؟ دلیل چیست؟ ببینیم یک مرد وقتی که پدر میشه تغییرات زیاده در زندگی و شکل میگیره و دیگه پسر بچه بازی گوشی که قبلا بود نمیتونه باشه، مسئولیت یک موجود زنده بر عهده هست، باید به فکر زندگی، معاش و آینده کودک باشه، باید مثلا محبت رو تامین بکنه و الی آخر. اما پدرها معمولا با جسم خود پدر نمیشن، مادران با جسم خود مادر میشن. خیلی عجیب هست این مسئله. اصلا
پروسه مادر شدن و کلا این روند مادر شدن تجربه خیلی عجیب و غریز هست و ذاتی هم هست و غریزی است در وجود همه زنها، چی از نظر بیولوژیک مادر شده باشن چه نه وجود داره. مادر شدن با جسم اتفاق میفته و تمام ابعاد وجودی انسان رو درگیر میکنه. یعنی یک زن وقتی که باردار میشه و 9 ماه بعد این کودک در یک پرسی سخت مثل زایمان به دنیا میاره و بعد 2 سال شیردهی داره و بعد باز دوباره جسم درگیر هست به مسائل مختلف. تازه بعد از 2 سال که شیردهی و تمام میشه جسم مادر برمیگرده به حالت اولیه‌ای که پدر از روز اول داشته، چون جسم پدر تغییر نکرده دیگه. هیچ اتفاق خاص از نظر جسمی برای مرد نیفتاده، ولی زن تمام ابعاد وجودی و تحت تاثیر قرار گرفته شده. اینقدر که حتی از استخوان و دندان و بافت‌های درونی بدن زن گرفته شده تا این موجود شکل بگیره و به دنیا بیاد. هورمون‌ها به هم ریخته، اصلا استخوان‌ها دچار مشکل شده، اندام‌های درونی در حالت فشار و مانند هم قرار گرفته. خیلی‌ها در هنگام بارداری قند بارداری میگیرن، یعنی اصلا دیابت میگیرن. خیلی‌ها اصلا زیبایی جسمانی خود از دست میدن و خیلی تأثیرات عجیبی بارداری و به دنیا آوردن بچه برای خانم‌ها ایجاد میکنه. اینها فقط ابعاد جسمانی زندگی فرد هست. ابعاد جسمانی فرد هست. بعد ابعاد دیگر هم هست. فرزند آوری برای زنان تمام ابعاد زندگی اجتماعی اونها تحت تاثیر قرار. حتی در پیشرفته ترین کشورهای دنیا زن وقتی که فرزندی به دنیا میاره، زنی که شاغل هست، زنی که مستقل هست، زنی که درس میخونه، اصلا زندگی قبل از به دنیا آوردن فرزند شبیه زندگی بعد از به دنیا آوردن فرزند نیست. این هست که شما میبینید مثلا یک زوج زن و شوهر هر دو کار میکنم یا درس میخونم در یک جایی، بعد تصمیم میگیرم که یا ناخواسته بچه به دنیا میارم. پدر اصلا روند زندگی فردی رو تغییری نمیکنه، درس خود همچنان ادامه میده، مثلا کار هم ادامه میده، اتفاقا هم ممکن هست بگیره بخواد. ولی خانم ممکن هست که اگر نتونه هندل بکنه تمام این اتفاقات و تغییراتی که شکل گرفته، به احتمال خیلی زیاد درس خود از دست میده یا کار خود از دست میده. همین حالا در دانشگاه آنلاین زن که ما داریم با هم درس میخونیم و پیش میریم، باور کنیم هفته ای نیست که ما درخواست تعجیل نگیریم از مادران جوانی که خب من نمیتونم در صنف‌های درسی فعلا شرکت کنم، خواهشاً به من تعجیل بدین. چرا؟ چی شده؟ مثلا من در ماه‌های آخر به دنیا آمدن تپ هستم، یا من باردار هستم، یا مانند همین حالا هم که داریم صحبت می‌کنیم اتفاق میفته. برای پدر این موضوع نیست. چقدر شما دیدین پدرانه که مثلا شما خبر ندارین که این آقا خانم باردار هست، یا مثلا یه روز صبح میای سر کار، میای به اداره، یا مثلا جایی که درس میخونم میای به کلاس درسی، جعبه شیرینی هم خودتون میاره مثلا میگه به پدرش. هیچ کدوم از ابعاد زندگی اجتماعی و فردی رو تحت تاثیر به این شکل قرار نمیده. پس بارداری و زایمان برای زنان یک چالش عجیبی است که تمام ابعاد زندگی اینها تحت تاثیر قرار میده و تغییر ایجاد میکنه. یک دگرگونی بسیار عجیبه. حالا زنی که تاب آوری روانی بالایی نداشته باشه نمیتونه از این تغییر و دگرگونی عمده به درستی عبور بکنه. این هست که ما درصد بالایی از مادران داریم که پس از زایمان دچار افسردگی پس از زایمان میشن و دست به خودکشی میزنن. متاسفم نتونسته خود تطبیق بده. ما مادران داریم که بر اساس همین پایین بودن تاب آوری روانی پس از به دنیا آمدن طفل خود نتونسته بپذیره طفل اصلا برای اولین بار شیر نداده به این کودک مجبور شدن ببرن از اتاق بیرون. پذیرفته از نظر روانی پذیرش شیر نداشت. پس چالش بزرگی است بحث زایمان و فرزند آوری. اگر میزان تاب آوری زن بالا نباشه نمیتونه از این چالش به خوبی عبور بکنه. بحث بعدی عدم دسترسی به آموزش و امکانات رشد فردی بر اساس جنسیت هست. تلخ هست اما واقعی است. در سطح جهان بسیاری از امکانات و پله هایی که میتونه کمک بکنه به رشد فردی
در جوامع مختلف به اندازه‌های مختلف بر اساس جنسیت از خانم‌ها دریغ میشه. وجود داره این مسئله. ما نمیتونیم این کار بکنیم. خوب هست، بد هست، درست هست، غلط هست، وجود داره. ما اصلا کار به این نداریم که این مسائل چیست. موضوع این هست که این یک چالشی است که برای زنان وجود داره. مثال، در یک جامعه بر اساس زن بودن شما نمیتوانید درس بخوانید. در یک جامعه بر اساس زن بودن شما در یک محیط کاری کار میکنیم، برابر یک مرد کار میکنیم، ولی نیم اون مرد معاش دریافت میکنه. در یک جامعه به عنوان یک زن شما اجازه این را ندارید که به یک نهاد مثلا اداری وارد بشوید، حتی وارد بشین. بر اساس جنسیت هست و این چالش برانگیز هست و فشارزا. چقدر دختر در خانه‌های افغانستان نشستم گریه کردم و اشک ریختم خاطر که نتونستم درس بخونم. چالش دیگه. ولی برای پسران اینطور نبود. پس این یک محدودیت و چالشی است که مختص زنان هست و به وجود آمد. خوب، بد، درست، غلطی رو ما کار نداریم. نابرابری‌های جنسیتی وجود داشته. همیشه وجود داشته، هنوز هم وجود. میگم تمام این مواردی که ما میگیم به معنای انکار رنج و یا زجر یا درد مردان نیست. ما داریم بحثی میکنیم که در جوامع بر مبنای زن بودن این مشکلات وجود داره. بذارم ساعت رو جلوی خوب خیلی حرف نزنم. ساعت جلوی چیشون باشه از دست اون زمان در نمیاد. پس نابرابری‌های جنسیتی هم وجود داره. بحث میزان بالاتر در معرض خشونت خانگی قرار گرفتن. داریم آقایان که مورد خشونت خانگی قرار میگیرن ها. چند وقت پیش در عربستان سعودی یک مرد مراجعه کرد به یک کلینیک طبی که این مرد هم چیز بود، کچل بود، اصطلاحاً مو نداشت. وقتی که مراجعه کرده بود یک کفش پاشنه بلند، ما به ایراد بریم میگیم کوری بلند، نمیفهم شما چی میگم دقیقاً، کفش های زنانه مجلسی بر روی سریو بود و قشنگ پاشنه فرو رفته بود به فرق سری آقا، متاسفانه. و خب این آقا مراجعه کرده به کلینیک و وقت دکتر دیدم چه وضعیتی و داستان چی هست اینا، خب بالاخره کسی بود که مورد خشونت خانگی قرار گرفته بود و سر یک موضوعی بحث کرده بود باش همسر خب و همسر دیگه بر نتابیده بود، تاباوری روانی خیلی بالایی نداشت و بالاخره به جایی که با حرف با همین موضوع حل بکنه با کفش خانم این موضوع حل کرده. واقعیت داشت تا چند وقت پیش در عربستان اتفاق افتاد، ولی میزان خیلی پایین هست نسبت به زنانی که مورد خشونت خانگی قرار میگیرن. خشونت خانگی و خشونت علیه زنان در زنان بیشتر دیده میشه، علیه زنان بیشتر دیده میشه. پری روز بود اگر اشتباه نکنم یک نهاد انگلیسی یک تحقیق منتشر کرده بود که نشون داده بود 48% از زنان متأهل افغانستان حداقل یک بار مورد خشونت خانگی قرار گرفتن. ببینیم خشونت خانگی که ما میگیم بحث ما فقط این نیست که خدای نکرده و آدم مثلا کار آشپزخونه و داره کسی رو سلاخی بکنه. خشونت انواع وسیع و گسترده داره. میتونه ضرب و شتم باشه، کتککاری باشه، خدای نکرده مثلا آسیب رساندن باشه، تحقیر، توهین، بی احترامی، فحاشی مصداقی از خشونت خانگی محسوب میشه. حتی خشونت جنسی در چارچوب خشونت خانگی قرار میگیره و اون این هست که یک زنی تمایل نداشته باشه که رابطه جنسی عاطفی با همسر خود داشته باشه و به زوری اتفاق بیفته. این هم یک مصداق از بحث خشونت خانگی است. بنابراین وقتی ما میگیم خشونت خانگی فقط حرف ما این نیست که مثلا یک مرد از راه برسه و شروع بکنه به کتک زدن همسر. هر کدام از این موارد میتونه نمونه از خشونت خانگی باشه و چالشی که باز فرای روی زنان هست است که در معرض خشونت خانگی بیشتری قرار میگیره. و مورد آخر وجود پیشفرض زن خوب و زن بد. ببینیم در جوامعی که ما زندگی میکنیم معمولا یک پیشفرض‌هایی وجود داره که بر مبنای اون پیشفرض‌ها ما تصمیم میگیریم که لیبل بزنیم، برچسب بزنیم به دیگران.
و این فشارزا هست، آسیب رسان هست. چطوری؟ اینطوری که چطور مثلا پیش‌فرض زن خوب یا زن بد یا مادر خوب یا مادر بد میتونه فشار روانی ایجاد بکنه. نگهداری از فرزند و نوزاد خصوصا خیلی از نظر روانی فشار زیاده ایجاد میکنه. حالا شما فرض کنیم که یک خانومی در خانه زندگی میکنه که مادر همسر یا هم در اون خانه هست، پدر همسری هم هست. این خانوم تمام شب بیدار مونده بالای سر فرزند خود، چون فرزندی دلی رو درد میکرده و گریه کرده و هیچ کس مطلع نشده این چیزه. فقط این خانم مثلا فرزند خود برداشته برده یه گوشه از خانه نگه داشته و اینقدر بالا پایین کرده تا دل درد خوب بشه و بره دار. تمام شب این موضوع کسی ندید. خب بعد از اینکه اتفاق افتاده و صبح شده و این کودک به خواب رفته، مثلا فرض کنیم ساعت 10 و 11 صبح شده، این خانم کنار فرزند خوب به خواب رفته. بعد مادر همسر، چون در همون خانه زندگی میکنه، مادر همسر میاد بالا سر این خانم و شروع میکنه به اصطلاحاً غر زدن که تو چه جور مادری هستی، ساعت 10 صبح شده، تو چه کار میکنی، این از خانه‌داری تو هست. اصطلاحاً مادر شوهرها هم دیگه اولین چیزی که میگم این است که بیچاره فرزنده، بیچاره پسر که به دست تو افتاده و شروع میکنه به بحث کردن. چرا؟ به خاطر از اینکه پیش‌فرض مادر خوب در ذهن این خانمی است که این خانم ساعت 7 صبح خیلی مرتب نشسته باشه، کودک هم کنار مرتب نشسته باشه، پسر ایشان هم نشسته باشه، یک صبحانه خوبی هم آماده باشه و وضعیت خیلی اوکی باشه، در حالی که این زن تمام شب بیدار بود. این پیش‌فرض مادر خوب هست و آسیبزا هست، فشار ایجاد میکنه. پس بنابراین این چالشی است که معمولاً زنان بیشتر درگیری هستن. ولی خب مثلا در مورد مردان وجود داره ولی کم پیش میاد. شاید زیاد شنیده باشیم این حرفه که یک دختر مثلا به پدر یا مادر میگه چرا برادرم میتونه فلان کار انجام بده، من نمیتونم. میگم او پسر، او میتونه انجام بده، تو نمیتونی انجام بدی. خب یعنی چی؟ یعنی این پیش‌فرض برای تو وجود داره و تو باید بر اساس همین نقشی که ایجاد شده و برای تو آماده شده پیش بری. خب بریم اسلاید بعدی. چند مهم هست که زنان از تاب‌آوری روانی بالای برخوردار باشن. خیلی کوتاه و خلاصه برای شما میگم. اساساً جامعه، خانواده و بنیادهای خانواده بر سر زنان هست و زنان اگر تاب‌آوری بالایی نداشته باشند، خصوصاً در نقش مادری، یک جامعه‌ای بر هم خواهد ریخت. حالا ما در ادامه مثلا در مورد نقش مادری خیلی کوتاه اشاره میکنم. بحث تاب‌آوری روانی زنان مهم هست چون همه چیز در نهایت برمیگرده به مادران، به تربیت کنندگان، به کسانی که قرار هست نسل بعدی رو بفرستن به داخل جامعه. و اگر که قرار باشه مادر دچار مشکل باشه، میشه همون مثال مشهور خانه از پای بست ویران است، خواجه در فکر نقش ایوان است. پای بست مادر هست، چون مادر قرار هست فرزند تربیت بکنه، چون مادر فرزند به دنیا میاره، چون حتی شکل واکنش نشان دادن مادر به حوادث طبیعی بر کودکی که در وجودی رو داره رشد میکنه تأثیر داره و بعد وقتی کودک به دنیا میایه ناخودآگاه به همون شکل مادری با مثال روبرو شده روبرو میشه. تحقیقات نشان داده. پس بنابراین با چنین وضعیتی آیا مهم نیست که مادر تاب‌آوری روانی بالایی داشته باشه؟ 100% که مهم. اسلاید بعد. من خیلی کوتاه به شما گفتم که چرا مهم هست که زنان باید حتما تاب‌آوری بالایی داشته باشن. اینجا 4 مورد خیلی کوتاه بررسی میکنه. مورد اول بحث نقش‌های چندگانه زنان هست. یک زن همزمان میتونه مادر باشه، همسر باشه، فرزند باشه و هر کدام از این نقش‌ها بار سنگین روانی به او ایجاد میکنه. این بار سنگین روانی حاصل از نقش‌های چندگانه باید در جای تخلیه بشه اصطلاحاً و مدیریت بشه. خب حالا سوالی است که خب مرد هم که میتونه هم پدر باشه، هم برادر باشه، هم فرزند باشه، چه ربطی داره؟ چرا به زنان مهم‌تر؟ ببین زنان بیشتر در نقش‌های چندگانه فرو میرن.
مردان متمرکز هستن بر نقش‌هایی که اولویت داره. باز یک مثال از روابط خانوادگی بزنیم. چند روز پیش داشتم توی اینستا ویدیویی میدیدم که میگفت برادران قبل از ازدواج، برادران بعد از ازدواج. برادران قبل از ازدواج اینجوری بود که برادر میومد داخل خونه، مثلا خواهر خیلی خوشحال میشه که برادر عزیزم تو کجا بودی، مثلا دلم برات تنگ شده و بیا که مثلا غذایی که تو خوش داشتی برات پختم اینطور. نه، برادرم خیلی واکنش مثلا مثبت و خوب نشون میده. از اون طرف برادر بعد از ازدواج 1 سال بعد دوباره خواهر برادر خود در خیابان دید و بحثی که گفت سلام برادر عزیزم، برادر گفت شما چرا با من داری دست میدی، الان خانمو میبینه ناراحت میشه. خب این مثال طنزآمیزی بود، ولی بحث نیست که واقعا مردان بعد از ازدواج میکنن بعضی از اولویت‌های زندگی رو تغییر و کلا سیستم اینطوریه دیگه، بیشتر متمرکز میشن روی همسر، روی فرزند و روی همون مسئولیت‌هایی که بر اینا داده شده. اما زنان اینطور نیستن. معمولا هر آن چیزی که ما داریم میگیم نسبی هست و 100%. اینه که وقتی مادر یا پدر مریض میشه، دختر هست که مدام نیای سر میزنه و نگهداری میکنه و غم میخوره و این طرف میده و این طرف میده. این هست که مثلا وقتی که برادر یا خواهری که حتی ازدواج کرده و رفته دچار مشکل میشه، خواهر هست که میشینه همیشه جوش میزنه و غم میخوره و خیلی نگران هست. حالا در کنار اون نقش مادری رو هم که به همون شکل با نگرانی‌های همیشگی خدای، نقش همسری هم که قاعدتاً هست. نقش‌های چندگانه مفهوم میبره زنان بیشتر هست. بنابراین بحثی که خب مهم هست که تاب‌آوری روانی بالایی داشته باشن، چون بار سنگین روانی رو تحمل میکنن. بعد میرسیم به بحث آسیب پذیری بیشتر زنان نسبت به اختلالات روانی. در بعضی از اختلالات روانی میزان فراوانی زنان بیشتر از مردان هست. در بین مردان هم هست، مثلا بعضی از اختلالات روانی مثل اختلالات روانی پس از اعتیاد و مانند اون که اینها تعداد مردا بیشتر. اما در اختلالات روانی که خیلی معروف هست مثل افسردگی، مثل اضطراب، مثل اختلال پس از سانحه یا PTSD و اختلالات مربوط به خوردن که مثلا کم‌خوری و پرخوری عصبی هست. در این اختلالات میزان فراوانی زنان بیشتر هست. زنان آسیب پذیرتر هستند در برابر اختلالات روانی. و چون آسیب پذیرتر هستن باید میزان تاب‌آوری اینا هم بیشتر باشه، چون میزان تاب‌آوری بالاتر به اونها کمک میکنه که کمتر دچار اختلالات روانی بشن. نمونه همین افسردگی هست. هر اندازه شما میزان تاب‌آوری روانی بالاتر داشته باشیم، احتمال مبتلا شدن شما به افسردگی کمتر است. بعد نقش زنان در بهبود سلامت روان خانواده و جامعه که اینو گفتم دیگه، قبل از ورود به اسلاید توضیح دادم که پایبست خانواده زن است. زن اگر خوب رفتار بکنه، نیکو رفتار بکنه، مؤثر باشه، سلامت روان داشته باشه، اعضای فامیل و اعضای خانواده سلامت روان باشه. هر اندازه که زن دچار آسیب باشه به همون از میزان آسیب میزنه به اعضای خانواده. و ارتقای کیفیت زندگی در دوران‌های حساس. زن در طول زندگی یک سری دوران‌های حساس مثل دوره یائسگی داره که خب معمولا بر مردان وجود نداره دیگه. دوران بلوغ جسمانی داره. مثلا شکل بلوغ جسمانی زن متفاوت هست. همین ماهیانه که دچار سیکل ماهیانه پریود میشه خود یکی از دوره‌های حساسی است. خب زن نیاز داره برای عبور کردن از این مراحل مختلف و یک مقدار چالش برانگیز کیفیت زندگی رو ارتقا بده و پس تاب‌آوری روانی هم برای او در این قسمت مهمه. خب بریم وارد بحث خیلی مهمه بشه. قسمت‌های پایانی هست دیگه. من همش تلاش میکنم که زیاد خیلی طولانی نشه صحبت‌هام که حوصله شما هم سر میره. اسلاید رو اگر عوض کنم عزیزم، میخواهم انسان قوی تری در برابر چالش‌های زندگی خود باشم، چه کار بکنم؟ اینجا دیگه میریم عمومی فقط راجع به خانم‌ها صحبت نمی‌کنیم. ما فقط راجع به صحبت کردیم که چرا مهم هست خانم‌ها تاب‌آوری زیادی داشته باشن. ولی فرق نمی‌کنه زن هستم یا مرد، ما انسان قوی باشم. همه ما دوست داریم انسان‌ها قوی‌تر باشیم دیگه. چرا؟ چون که اساساً زندگی یک جنگ هست و ما همه روزهای زندگی خود در حال جنگیدن. باور کنیم صبح وقتی از خواب بیدار میشه ما با زره‌های دفاعی از خواب بیدار میشیم، چون زندگی یک جنگ هست. همون مثالی که اول صحبت برای شما گفتم.
روزی که خط حیاتم صاف بشه روزی هست که این زندگی ترک کرده. ولی تا وقتی که زنده هستیم و قلب ما میزنه و نفس میکشیم ما در حال جنگیدن هستیم و چالش ها به سراغ ما میآیند. مدام در حال دویدن هست. به اسلاید اول. خب اگر من میخوام انسان قوی باشم و بتونم از چالش ها بگذرم چه کار بکنم؟ اینجا عوامل فردی و عوامل محیطی رو با هم بررسی میکنیم که در عوامل فردی من میتونم مثلا چه مواردی داشته باشم که خیلی قوی تر باشم، رو چیا کار بکنم، و عوامل محیطی هم که با در دسترس من نیست ولی خب کم و بیش حداقل سعی میکنم عوامل محیطی برای بقیه مثبت نگه. خب چای من تموم شد. گام اول در بحث افزایش تاباوری و قوی بودن پذیرش تغییر. خانم ها و آقایان، ladies and gentlemen، پذیرش تغییرات خیلی مهمه. خیلی مهم هست که ما بدونم که زندگی ما سراسر تغییر هست و من به این دنیا آمدم که یک جنگجو باشم. بر اساس جنگجو بودن باید این تغییرات را بپذیرم. تغییراتی که پیش روی زندگی ما قرار میگیرن دو دسته هستن. یک دسته تغییراتی هستن که امکان پیدا کردن یک راه میانبر برای اونها وجود داره. یک دسته تغییراتی هستن که به جز پذیرش ما هیچ کار دیگری نمیتونیم. تغییری که هیچ کار جز پذیرش نمیتونیم بکنیم در قبالی اون مرگ عزیزان است. از دست دادن یک عزیزی است که ما به دلبستگی داریم از این دنیا. هیچ کس در جهان قادر نبوده که عزیز از دست رفته خود برگردونه. ولی بسیاری از انسان ها هستن که بعد از اینکه عزیزی از دست میدن به زندگی ادامه. غم انگیز هست این مسئله، دردآور هست. شاید اگر ما به این موضوع فکر بکنیم یک کمی در زندگی سختگیری ها ما کمتر بشه. ولی وقتی ما از این دنیا میریم و یک فاتحه خونی کسی میگیره برای مقابل از نزدیکان و از عزیزان، آدم هایی که میان در فاتحه خونی عزیزان ما، کسانی که بسیار به ما نزدیک هستن، برای ثانیه های فراموش میکنن که ما از این دنیا رفتیم. با وجود اشک میریزه، ناراحت هست، غم خوره، احساس اندوه زیادی داره، ولی همون فرد در همون مراسم فاتحه خونی ممکن هست بشینه راجع به یک چیزی، راجع به رنگ پرده، راجع به یک مهمانی که آمده با یکی صحبت بکنه. شاید مثلا خیلی توجهی به این باشه که لباسی که میپوشه مناسب باشه، به جزئیات زندگی توجه بکنید. حیات و زندگی همین هست. زندگی در حال حرکت کردن هست، چه ما باشیم چه نباشیم. و تغییرات اینطوری در زندگی رخ میده. حتی یک تغییر بزرگی مثل مرگ عزیزان هم بعد از مدتی پذیرفته میشه. تغییرات دیگه هم که اتفاق میفته مثل مهاجرت، مثل تغییر شغل، مثل اینکه مثلا کسی که ما دوست داشتیم از دست دادیم، نه که مرده باشه، رفته باشه، مثلا رابطه عاطفی که از بین رفته باشه، رابطه دوستانه که از دست رفته باشه. اینها هم تغییراتی هستن که نهایتاً ما اینها میپذیریم و به حیات ادامه میدیم. مهارت فردی اول، تمام توان خود به کار ببریم که تغییرات بپذیریم و با پذیرش اینکه این تغییر رخ داده خود همسان و همگام بکنیم با او، یا راهی پیدا بکنیم که جداگانه به اون تغییر مواجه بکنیم و راه بدیل باشه، یا بپذیریم که اتفاق افتاده به این خاصیت حیات هست و باید مسیر زندگی را ادامه بدیم. دیدگاه مثبت، هر قدر که نگرش مثبت تر باشه و مثبت اندیش‌تر باشه، قدرت مقابله با مشکلات برای شما بیشتر هست. آدمای منفی نه به خود کمک میکنن نه به بقیه. هیچ کمکی به شما به خدا نمیکنه. و یاد شما هم باشه کائنات یک حالت چیزی هم داره، جذب کننده هم داره. می شخصا تجربه کردم. من هر وقت که صبحا بیدار میشم مثلا بی‌حوصله هستم، از کودکی این موضوع در ذهنم بود. مادرم همیشه برام میگه که صبح با هر جور که شروع بکنی شب خود به همون شکل به پایان میرسونی. و من وقتی که بچه بودم خیلی مسئله توجه نمیکردم، دقت نمیکردم، ولی امروز وقتی به سن رسیدم واقعا همین مسئله هست. صبح خود هر چقدر که مثبت شروع بکنیم شب خود مثبت به پایان میرسونیم. هر چقدر منفی هم که شروع نکنیم انگار که کائنات با شما سر شوخی باز میکنه، منفی و منفی تر جذب خواهیم کرد.
دیدگاه مثبت خیلی به شما کمک میکنه که تطبیق پیدا بکنه با مسائل زندگی. بحث سازگاری با شرایط جدید هم پذیرش تغییرات هست. پژوهش‌ها نشان داده افرادی که هوش بالاتری دارن قدرت سازگاری بیشتری با موقعیت جدید. حل مسئله خلاقانه هم که راجع به صحبت کردیم، هم حل مسائل و مهارت حل مسئله هست که من برای شما گفتم. انعطاف پذیری ذهنی که همون انعطاف پذیری عاطفی هم محسوب میشه، در مورد صحبت کردیم، و پذیرش اشتباهات. پذیرش اشتباهات خیلی جالبه. پذیرش اشتباهات به معنای این نیست که دیگه همیشه تکرار بکنم اشتباهات. این بحث این هست که اگر من اشتباهی در زندگی انجام میدم، بپذیرم که این اشتباه رخ داده و من باید در پی تغییر این اشتباه باشم. خب نه اینکه شروع کنم به آسیب رساندن به خود، به توهین کردن به خود، به که وای تو خیلی دست با جلوی، تو بی‌عرضه‌ای، تو هیچ کار کردن نمیتونی، و مدام خود تحقیر بکنم. پذیرش اشتباه به اشاره داره و برنامه‌ریزی مرتب و افزایش قدرت بدنی. افرادی که ورزش میکنن و به سلامت بدن و به قدرت بدن اهمیت میدم، میزان تاب‌آوری روانی اینها بیشتر، طرز قابل توجهشون جسم به روح و روان دسترسی داره. یک کلید طلایی من برای شما بدم که خیلی مهم هست. دوست داشتن خود با تمام کاستی ها و کمبود ها. چاق، لاغر، قد بلند، قد کوتاه، زشت، زیبا، باسواد، بی‌سواد. اگر از یک خانواده پولدار میاییم، اگر از یک خانواده فقیر میاییم، اگر پدر موفق داریم، اگر پدر ناموفق داریم، اگر پدر داریم، اگر مادر نداریم، اگر هر چیزی که در زندگی شما وجود داشته باشه، کلید طلایی زندگی شما نسبت به خود شما دوست داشتن خود هست. هیچ وقت دریغ نکنیم از خود دوست داشتنش، چون همه ما لایق دوست داشته شدن هستیم و بسیاری از ما به دنبال این دوست داشته شدن بیرون از خود میگردیم، در حالی که همه چیز در خود انسان وجود داره. به قضاوت خود ننشینید، به محکوم کردن خود ننشینید. بپذیرید که انسان هستیم، حق اشتباه داریم و کمبود و نقص ممکن هست داشته باشیم، ولی دوست داشته باشیم خود. چون هیچ کس پناه شما نخواهد بود. پدر، مادر، خواهر، برادر، دوستان، همسر، همه اینا خوبم ها، عزیزم، خدا حفظ بکنه همه اینا، ولی نهایت رو شما به خود برمیگرده. وقتی به اتاق روان درمانگر میریم، وقتی به اتاق عمل میریم برای جراحی، وقتی خدای نکرده از این دنیا میریم و در گور گذاشته میشیم، همه ما با خود فقط گذاشته میشیم. هیچ کس ما رو همراهی نمیکنه و این خود اینقدر ما زجر میدیم، اینقدر بی‌محبتی میکنیم بریم، اینقدر نادیده میگیریم فقط به خاطر اینکه مقایسه‌گر هستیم، فقط به خاطر اینکه مثل بقیه زیبا نیست، مثل بقیه مثلا قد بلند نیست، مثل بقیه موفق نیست. همیشه بریم توهین میکنیم، اما در آخرین لحظه هم با ما فقط همین خود میمونه. حتی در قیامتی که قرار هست باشه و روز جزایی که قرار هست باشه، شما با خود برمیخیزیم، با نام خود برمیخیزیم، با هر آنچه که هستیم برمیخیزه. هیچکس با پدر و همسر و مادر و فرزند برنمیخیزه. هر کس با جسم و داشته و آن چیزی که در روح خودی هست برمیخیزه. و از همه بیشتر هم کسی که زجر میبینه از ما خود ما هسته. آسیب هم بیشتر به خود میزنه. امیدی که به این روز برسیم که همگی اول از همه خود خویشتن خود دوست داشته باشیم و به خود احترام بگذاریم و بعد توقع دوست داشتن و احترام گذاشتن از بقیه داشته باشیم. این اسلاید بعدی، عوامل محیطی مؤثر در تاب‌آوری روانی. خب بحث حمایت خانواده که من قبلا هم بهش اشاره کردم، خانواده مهمترین منبع اجتماعی هست در تصامیمی که شما میگیریم، اتفاقاتی که در زندگی به شما میفته و آدم‌هایی که سر راه شما قرار میگیرن. هر اندازه که انسان حمایت خانواده داشته باشه، مؤثرتر میتونه با مشکلات مقابله کنه.
اه، خیلی دوست دارم که این موضوع به پدران و مادران جوان توصیه بکنم و هر کس که فرزند کوچکی داره. اگه پدران و مادرانی هستن که خب سنشون یکم بالاتر هست و فرزندان بزرگتری هم دارم، اگر البته ما در جایگاهی نیستیم که بخوایم چیزی توصیه بکنیم، فقط یک فکت علمی ممکن هست ما ارائه بدیم. فقط خیلی دوست دارم به اونایی که یکم جوانتر هستن این موضوع بگم. ببینیم وظیفه شما به عنوان پدر، به عنوان مادر، به عنوان کسی که به این دنیا یک نفر رو آورده، در قبل از هر چیزی و پیش از هر چیزی عشق دادن به فرزند هست و آموختن این که بدون هیچ پیش شرط شما این فرزند رو دوست دارید. خیلی از آسیب‌هایی که انسان در زندگی اجتماعی و فردی خود می‌خوره مستقیما از دوست داشته نشدن و حمایت نشدن از طرف خانواده میاد. نمیدونم گفتن این مثال هست یا نه. کیس مراجعه کرده بود به ما که چند ماه گذشته که رابطه بسیار بدی با پدر داشت و همیشه مورد آسیب قرار می‌گرفت از طرف پدر و شکل‌های مختلف. یه دختر جوان به دنبال این بود که محبت پدری در مردان دیگر پیدا کنه. بنابراین تصمیم گرفته بود که یک سری روابط عاطفی با مردان، معمولا مردان سن بالاتر از خودی بود برقرار بکنه و این خیلی دچار آسیب کرده. آسیب‌های بسیار وحشتناکی. ما هنوزم که هنوز هست داریم کار میکنیم روی کیس در کلینیک. بعد من همیشه از خود سوال میکردم و همیشه مثلا از خود میپرسیدم که اگر پدر حمایتی که باید در انجام میداد، محبتی که باید میکرد، عشقی که باید به این دختر میداد، چرا باید این دختر به دنبال او عشق میرفت و در مردان دیگر میگشت و آسیب میدید؟ حمایت خانواده این چنین چیزی. فرزند آوردن، پدر شدن، مادر شدن خیلی ارزشمنده، ولی خواهش میکنم قبل از این که بخوایم یک دکتر تربیت کنیم، یک مهندس تربیت بکنیم، یک انجینیر تربیت بکنیم، قبل از هر چیزی بپذیریم اون فرزنده و عشق بدیم به او با هر مشکلی که داره، با هر کمبودی که داره، تا بتونه خود دوست داشته باشه و از طریق دوست داشتن خود به جامعه کمک کنه. فرهنگ قالب جامعه میتونه تاثیرگذار باشه در عوامل تاب‌آوری روانی. یک موضوعی که خیلی جالب بود توی بحث فرهنگ قالب جامعه که برام جالب بود، خواستم برای شما هم بگم. در اصطلاح چند مورد در آوردم، حالا بعدا میتونیم اصطلاح در اختیار شما قرار بگیری بکنید. اینجا خیلی کوچیک فقط یک مورد رو توضیح میدم. نقش دین و معنویت هست. هر چقدر جامعه باور به معنویت داشته باشه، پژوهش‌های مثلا نشون داده میزان تاب‌آوری روانی و افزایش پیدا میکنه. ببینیم بحث معنویات این نیست که مثلا طرف خشک مذهبی باشه خب یا اعتقادات افراطی مذهبی داشته باشه. نه، ما راجع به اون صحبت نمی‌کنیم. بحث معنویات یعنی این که من باور دارم به اینکه یک نیروی پنهانی وجود داره، تعیین کننده شرایط زندگی من هست و یاری رسان هست به من و کمک کننده است. و این در جامعه افغانستان میرز بیاد. ببینیم اتفاقاتی که در جامعه افغانستان رخ داده و فشارهای روانی که در افغانستان رخ داده، اگر در جوامع دیگر اتفاق میافتاد همه دیوانه میشدن. خدا قسم. اصلا مگه میشه این همه فشار روانی؟ مگر داریم 50 سال سابقه جنگ، تبعیض، عدم ثبات سیاسی، عدم ثبات اجتماعی، فقر، مهاجرت، از دست دادن عزیزان. در هر خانه افغانی که شما امروز بریم یا یک شهید داره، یا یک مجروح داره، یا یک مهاجر داره، یا این که با فقر داره دست و پنجه نرم میکنه. از 4 حالت خارجی نیست. ما همچین جامعه هستیم. ولی خب ادامه دادن و هنوز هم داره ادامه میده. چرا؟ چون بحث معنویات در یک جامعه مثل جامعه افغانستان پررنگ هست. نه که همه ما خیلی آدم‌های مؤمن و مسلمان باشیم، نه، ولی اعتقاد داریم به اینکه صبر در درگاه خداوند میتونه کمک کننده باشه. اعتقاد داریم به اینکه خداوند یاری رسان هست. اعتقاد داریم به اینکه اگر حداقل نمیدونم شاید یک وقته واقعا داریم
کلاه شری به خود درست میکنیم. اعتقاد داریم که حداقل اگر این دنیا نصیب به ما نشد، اون دنیا که یک اتفاقی برای ما میفته دیگه. حالا ترس ما هم از این است که به اون دنیا هم افغان‌ها رو جدا کنن، بگم نه شما کنار وایسید، با شما کار داریم، ما جدا کنیم. ولی این اعتقاد و این معنویات کمک کننده هست و پژوهش‌ها هم یک نشون داده در یک جامعه هر چقدر اعتقاد و معنویات بیشتر باشه، قدرت پذیرش و تاب‌آوری روانی بیشتر هست. کلید طلایی بعدی، اسلاید عوض کنم عزیزم. کلید طلایی بعدی نقش مادر هست. نقش مادر در خانواده و نوع ارتباطی که مادر با فرزند داره تعیین کننده میزان تاب‌آوری روانی هست. این اول هم گفتم، چند دقیقه پیش هم گفتم، الان هم باز میگم. به عنوان یک مادر، به عنوان یک کسی که زیر بنای یک خانواده قرار هست تشکیل بدیم، خیلی خیلی نوع ارتباط شما موثر باشه با فرزند و خوب پیش بریم. خوب شد این یادم آمد، اینم بگم برای شما یک نکته خیلی مثبت یادم آمد. قرار هست که دانشکده روانشناسی به امید خدا یک پروگرام مشترکی داشته باشه با دکتر شهناز قیومی، استاد کالج لانگارا در کانادا. استاد قیومی قبلا یک پروگرام رو در کابل انجام دادن و در ولایات افغانستان که این پروگرام تارگت کرده بوده مادران و پدران جوان و اصول تربیتی فرزند برای فرزندان 3 تا 5 سال به اینها آموزش میداده. و خبر خوش و مژده بزرگی هست که قرار هست این پروگرام انشاءالله با آغاز رخصتی های دکتر قیومی که در کانادا رخصتی های آغاز میشه، در دانشگاه آنلاین زن شروع بشه و ما این پروگرام رو برگزار خواهیم کرد که جدیدترین و همچنین تاپ ترین روش های تربیتی فرزند برای کودکان 3 تا 5 سال رو داشته باشه و اونجا هست که دیگه باز شما انشاءالله شرکت بکنه. و حالا خبر جالبتری هست که هم پدران و هم مادران میتونن با هم شرکت بکنن و ما زوج‌ها حتی میتونیم داشته باشیم اونجا، اگر آقایان جوانی هستن که صدای من رو میشنون و یا خانم‌های جوانی هستن که الان همسران کنار اینا هست و مایل هستن که در این پروگرام شرکت بکنن، این یک چانس طلایی هست. پدران هم میتونن شرکت بکنن چون پدران جامعه ما هم نیاز به آموزش زیاده دارن. خب بریم اسلاید بعدی. 2 تا نمونه خیلی کوچک نمونه‌های خیلی دم دستی در مورد زنانی که تاب‌آوری روانی بالایی داشتن و تونستن به جای برسن در برابر مشکلات زندگی به شما آوردم. ولی دوست دارم که وقتی که مایک ها باز کردیم و صحبت شد، اگر کسی نمونه‌ای داره از زنی که مشکلات زیاد رو تحمل کرده و تونسته عبور بکنه از این شرایط استفاده کرده تا خود رو رشد بده، اونها به ما معرفی بکنه و راجع به صحبت بکنه. اگه چیزی دارون برای فکر بکنه. نمونه اول گابریل بونور شانل هست که به نام کوکو شانل معروف هست. کوکو شانل یا گابریل شانل بزرگترین طراح لباس در قرن اخیر بود و چیزی که در زندگی نامی وجود داشت که خب یکی از لوکس ترین برندها هست. شانل امروز از نظر لباس، لوازم آرایشی، عطر، خود عطر مادمازل شانل چقدر عطر خوشبویی هست و چقدر پرخریدار هست و همه دوست دارم، ولی یک برند بسیار پر آوازه‌ای هست و ثروت زیادی هم داره. و چیزی که در زندگی نامه شخص توجه من جلب کرد و خیلی واقعا خوشحال کردم، با خودم فکر کردم که کاش همه دختران این بشنون بیاموزن، است که آدم که بعدها تونست توجه ثروتمندان رو جلب کنه، چون باشه که خب مشتری اصلی برندها در گام اول ثروتمندان هستن دیگه، کسایی که خیلی استاندارد زندگی متفاوتی با افراد دیگه دارن. این بود که یتیم بود و در یتیمخانه زندگی میکرد، ولی باور داشت به اینکه تغییر میتونه ایجاد کنه و از یتیمخانه، نه از یک خانواده ثروتمند بسیار حمایتگر، از یتیمخانه شخص آمد بیرون. علاقه که داشت مثلا برای طراحی کلاه و موقع یک نمادی از مد محسوب میشد، وارد این مسائل شد و کم کم برند خود رو ایجاد کرد و امروز کوکو شانل یکی از بزرگترین برندهای لباس و لوازم آرایش در سطح جهان هست. خیلی نکته جالبی است. و فرد بعدی هم که ماری کوری یا مادام کوری هست، یا شخصیت مورد علاقه من مادام کوری هست. چرا؟ به خاطر اینکه این اولین زنی بود که تونست اون شکل
مردانه علم بشکنه و وارد بشه به دنیای سراسر مردانه علم، به عنوان یک کسی که میای و مثلا در کرسی، اولین زنی است که به کرسی دکترا در دانشگاه پاریس میشینه که خیلی عجیبه و به بقیه زنها هم به نحوی نشان میده که این کار میتونم انجام بدم. بعد جالبی هم هست که این زن از یک کشور خیلی کوچکی مثل پولند یا لهستان آمده و مثلا حالا یک زن نبود که مثلا از کشورهای خیلی نامدار آمده باشه. در جنگ جهانی اول در بیمارستان صحرایی که ایجاد کرده بودن با استفاده از همون دستگاه اشعه ایکس که اختراع خودی بود و خودی روی مسئله کار کرده بود، تونست جان صدها سرباز و هزاران سرباز نجات بده، ولی نهایتا متاسفانه خودی هم بر اثر سرطان که مبتلا شده بود به او درگذشت. اما چقدر زندگی پرباری داشت و چقدر تونست علیه همه کسانی که به او گفتم نمیتونه بیسته و ثابت کنه که میتونه. 2 بار هم جایزه نوبل برد، جایزه صلح نوبل. خب بریم به نتیجه گیری. خیلی صحبت میتونیم بریم به نتیجه گیری. من در نتیجه گیری یک جمله از خود نوشتم: دریا همیشه آرام نخواهد بود، اما تصویر دریا بعد از عبور طوفان زیباترین تصویر دریا خواهد بود. زندگی و حیات ما همیشه درگیر تغییرات هست، همیشه درگیر مشکلات ما هستیم، اما در همون جنگی که به شما گفتم صبح به صبح ما بیدار میشیم و با زره بیدار میشیم، با شمشیر بیدار میشیم، در همون جنگ یک برنده نهایتاً وجود خواهد داشت. یا ما میبریم یا زندگی میبره و بهتر هست که برنده ما باشیم. چطور میتونیم این برنده باشیم؟ که نپذیریم تغییرات ما شکست بدن یا چالش ها ما شکست بدن و برای زنده بودن و برای حیات داشتن خب همیشه باید پذیرای تغییرات. ممنون از اینکه تا حالا صحبت ها رو گوش دادم. خیلی پشت سر هم صحبت کردم، اگر تند صحبت کردم، اگر خیلی سریع صحبت کردم، اگه زیاد صحبت کردم به بزرگی خود ببخشید. امیدوار هستم تونسته باشم کلیت ماجرا رو برای شما انتقال داده باشم و انشاءالله توی سوالات بریم ببینیم که اگر سوال شما داشته باشیم اونا رو پاسخ میدم. ممنون از شما. با اجازه شما چند دقیقه مایک خاموش کنم. زندگی ساختنی است نه ماندنی، بمان برای ساختن و نساز برای ماندن. منتظر نباش کسی برات گل بیاره. تلاش کن، بذری بکار و ازش مراقبت کن، خودت صاحب گل خواهی شد. تشکر میکنم آن صاحب عزیز. یک دنیا ممنون ارائه ارزشمندتان. ممنون از اینکه مطالب بسیار خوب و بسیار انگیزشی را امشب ارائه کردین. خسته نباشین. معلوم میشه خسته هم شدین. تشکر میکنم باز هم یک دنیا. عزیزانی که سوال دارین، هر عزیزی که سوال داره در رابطه به موضوع برنامه، البته خارج از موضوع نه، میتونین که دستایتان را بالا بکنین. من نامتان را به خوانش میگیرم. وقتی هم که نامتان را به خوانش گرفتم میتونین که سوالتان را مطرح بکنین. قبل از اینکه سوالتان را بپرسین کوتاه نام تخلصتان و اینکه از کدام رشته هستین اینجا بگوین و دیگه تا زمان از اینکه ما نامتان را به خوانش نگرفتیم مایک روشن نکنین و همین که لطفاً خارج از موضوع برنامه سوال نپرسین. ما بر اساس لیستی که بر ما آمده سوالات را میگیرم، باز انشاءالله که پیش میریم. ما اون سوالات را یک جایی بگیرم یا یکی یکی پاسخ میدیم؟ نه من فراموش میکنم، هم هر صاحب یکی یکی جواب میدم. درسته. سوال اول از بانو سریا حلیم می داشته باشیم. بانو حلیم بفرمایید. سلام علیکم ټولو ته. سلام خاص استاد جان برای خود جوړ او روغ به هستئ. زه کوشش کوم که خپل پوښتنه وکړم. استاد محترم که یاد شما که گفتین استاد جان که درباره صدای من هست؟ صدا تو دارم عزیزم. این عزیز متوجه باشین، لطفا متوجه مایکایتان باشین. مایکتان روشن میشه و برنامه شروع میشه. شما بفرمایید بانو حلیم. من میوت کردم. خب درست است خواهر جان. سوال استاد جان سوالی داشتم این که درباره از این که شما گفتین وقتی که پدرها مثال در خانه رفتار مثال امرای اولادای خود خوب نمی داشته باشن، اونها یعنی میرن مثال مردای دیگر یعنی میخواین که محبت ببینه.
استاد در نتیجه اینها ما برایشان میگیم مثلا بلک میل میشن نه استاد؟ در این صورت وقتی که دخترها بلک میل میشن اونها به خاطر استیگمای اجتماعی اینها نمیتونه که مثلا مو حالت را بیان کنه. بالاخره من حیث یک مشاور استاد جان ما چطور میتونیم امرایشان پیش بریم؟ اگر کمی معلومات بتین استاد جان. تشکر از سرای جان، متوجه شدم سوال. ممنون از مدیر جان. خب ببین عزیزم، اولا که به همه محصلین روانشناسی که هستم در جمع این مسئله رو میگم، شما انشالله بریم به اتاقهای مشاوره. اولین کاری که باید انجام بدیم در اتاق مشاوره این هست که شما شنونده خوبه باشه. گام اول بحث شنیدن هست. یعنی من وارد اتاق مشاوره شدم و مراجع من آمده یک بنده خدای تعریف می‌کرد، میگفت که من رفتم به اتاق مشاوره اصلا نقد داشته من حرف بزنم، همش او داشته صحبت می‌کرد، مشاور صحبت می‌کرد. نه، گام اول شنیدن هست. شما وقتی که میشنویم از صحبت‌های مراجع و ترغیب می‌کنیم صحبت بکنید، دیوارهای دفاعی مراجع شکسته میشه. دیوارهای دفاعی وقتی شکسته شد شما میفهمید چی رو کرده میتونیم در بر بگیریم. خب دختر مراجعه کرده و من این که اون دختر میای میگه که مثلا من با ای رفتم در رابطه، با او رفتم در رابطه، مثلا ای با من اینطور رفتار کرده، ای با من اونطور رفتار کرده، شما اونجا خود شما میفهمین که این دختر به دنبال گم شده گشته در شکل روابط طولانی که ایجاد کرده. وقتی که مواجه شدیم و فهمیدیم و نتیجه گیری کردیم که این شخص از طریق روابط متعدد بی حاصلی که داره انجام میده داره میره به سمت این که برسه به همون اتفاق و تعارضی که در اون شکل گرفته و شناسایی کردیم، حالا مستقیم میریم روی همون مسئله. مهمترین کاری که باید بکنیم این هست که صادق باشیم با مراجع خود. وقتی که به این نتیجه رسیدی که مراجع تو دختر به دلیل کمبود و دور بودن از محبت پدری داره کار میکنه، مثلا با او در میان بگذار. چون خیلی از این اتفاقات ناخودآگاه اتفاق میفته دیگه. آره، مثلا فروید وقتی میرفت روانکاوی میکرد بیماره و میرفت میگشت به دنبال تعارضات واپس زده شده به ناخودآگاه، مراجع نمیفهمید که عملاً این مشکل داره. اصلا کار روانشناس همین هست، شما میکشی بیرون این مشکل از درون روح و مراجع. خب حتی خود اون اطلاع نداره که داری کار رو به چی دلیل انجام میده. وقتی که فهمیدی صادقانه بری بگو ببین علت تمام این روابطی که داری برقرار میکنی این هست که به دنبال چیزی میگردی که باید از پدر میگرفتی. با علم به این که تو موفق نشدی از پدر بگیری، باید شروع بکنی به تفکیک گذاشتن بین این که کسی که با او وارد رابطه میشی پدرت نیست و قرار نیست که نقش پدری برای تو ایفا بکنی. وقتی که برسه به اون مرحله و کار بکنیم در طول جلسات متعدد رواندرمانی و مشاوره که با او داریم، او کم کم خواهد توانست که این مسئله رو بپذیره و با پذیرش این مسئله کم کم واقف بشه به این امر، بحرانی کمتر میشه و میره به سراغی که تنها یک رابطه مثبت داشته باشه و ایجاد بکنه رابطه مثبت با یک شخصی. و خیلی از روابطی که ما شکل میدیم اما زن یا مرد فرق نمیکنه، خیلی از ما به دنبال پدران میگردیم در رابطه، یا خیلی ها مثلا به دنبال نقش گمشده مادری میگردن. دیدیم از مردها در از انتظاراتی که از همسر خود دارن این هست که مثلا مادر با اینها رفتار بکنه. خب چیه؟ داستان نیست که نقش مادری رو داره دنبال میگرده، در حالی که اینطور نباید باشه. با پذیرش این مسئله و آگاهی به این مسئله برای انتقال بدیم، کم کم او قانع بکنیم دیوارهای دفاعی که شکسته بشه، کم کم به سمت پذیرش این موضوع. سوال بعدی تشکر میکنم آنچه وسیس، ممنونتم. سوال بعدی را می داشته باشیم از استاد پرواز گرامی. استاد بسیار بفرمایید. بله، بسیار تشکر خانم ملاله سالنگی عزیز و سپاسگزار هستم از ارائه سمینار وبینار بسیار عالی و بسیار مفصل و مجانبه خانم استاد عادله جان زمانی که با زیبایی و با لهجه شیرین خودشانی را ادا کردن و ما شنیدیم، مستفید شدیم.
عرض سلام و صمیمیت هم دارم خدمت تک تک دوستایی که از جناب رئیس سالنگی گرفته تا همه دوستایی که در روم تشریف دارن. امیدوارم خوب باشین. من البته سوال بسیار زیاد ندارم چون در این رابطه قدر وقوف ندارم، ولی فقط یک اشاره دارم یا خوب میرم به یک توضیح بگیریم که آیا مثال شنل یک مثال ملموس پذیرفتنی هست؟ مادام کوری که بله، مادام کوری را به اون موافق هستم، ولی آیا مثال شنل یک مثال نوع تجارتی گونه نیست؟ مثال شنل بر ما در جهان امروز بسیار دور و دست نیافتنی نیست برای معضلات مثلا وضع ماحولی که ما داریم، فقط همین مقدار. اما به هر حال من مثال لذت بردم، بسیار عالی بود و مخصوصا جاهایی که اشاره میکردن با موقف مردان از لحاظ روانی و روانشناسی و زندگی فعلی و مربوط که سه سطر و سه نظر استاد زمانی رو دیدیم که چقدر عالی است که اینا به اون معنای فیمینیست، یک نوع فیمینیست حاد مفرط نیستن که همه چی رو به یک چوب بزنن، همه چی و بسیار با این نگاه عادلانیشان، همونطوری که نامشان عادل جان است، با نگاه عادلانیشان موضوع رو طرح کردن. با خودم لذت بردم، بسیار تشکر، عالی بود، سلامت باشین. زنده باش ملاله جان، از من مقدار. تشکر از شما استاد گرانقدر. اولا بسیار خوشحال هستم که صدای شما مثل استاد پرواز عزیز از جمله اساتیدی هستیم که همیشه ما از شما چیزی آموختیم و واقعا باعث افتخار هستند. محضر شما استاد عزیز تلمس کردم، بسیار ممنون از شما. در قسمت بحث مثال شنل میگم این مثال ها خیلی دم دستی بود که من فقط خواستم این مثال ها رو داشته باشم، اما واقعیت است که مثال های ملموس و مثال های داخل خود جامعه افغانستان هست. اتفاقا من داشتم سرچ هم میکردم مثلا، ولی خب متاسفانه اطلاعات کافی که نیاز بود پیدا نکردم. مثلا داستان های پیدا کردم از اینکه زنانی بودن مثلا در دوره جنگ های داخلی در افغانستان که اینها پرستار بودن، بیمارستان های صحرایی یا شفاخانه های صحرایی ایجاد کرده بودن، یا زنانی که مکاتب ایجاد کرده بودن تا فضای آموزش بیشتر ایجاد بکنن. و حالا اگر که متاسفانه من چون خودم جزء کسانی هستم که در دانشگاه آنلاین زن درس میدم، اگه خود فاکتور بگیریم بسیاری از زنانی که امروز در خود دانشگاه آنلاین زن، خصوصا اساتیدی که از داخل افغانستان زنانی که به ما میپیوندن، اینا زنان الهام بخشی هستن دیگه، زنان تاثیرگذاری هستن، اینا کسانی هستن که با چالش دارن مبارزه میکنن. خود همین دخترانی که با ما دارن درس میخونن بسیار کسانی هستن که در واقع مبارزه میکنن با چالش ها. بله اون مثال هایی که مثلا مادام کوری و شنل که من مثال زدم خیلی دم دستی، خیلی ابتدایی، ولی واقعیتی است که به همین خاطر من گفتم هر کس که صحبت میکنه اگر مثال داره در خانواده خود یا در اطرافیان خود میشناسه حتما بیان بکنه. خود جامعه افغانستان همیشه مثالهای زنده‌ای برای بحث داشته و دارد. و در قسمت بحثی که راجع به فمینیسم داشتیم هیچ وقت در واقع نگاه اینطور نبوده. استاد دقیقا ممنون هستم که شما به این نکته اشاره کردید. من همیشه گفتم که جامعه نیازمندی هست که ما زن و مرد در کنار هم بپذیریم و هیچ وقت هم این معنی نداشته که هر کاری که مردها کردن اشتباه بوده، هر کاری که زنها انجام دادن درست بوده. نه، این اشتباه هست و ناعادلانه هست. واقعا این مسئله بسیاری از مردانی که امروز در جامعه افغانستان هستم همراه هستم، حمایتگر هستم، تلاش میکنم. این اساتید مردی که امروز در دانشگاه آنلاین زن دارم تدریس میکنم در داخل افغانستان، شما فرض کنیم وظیفه تامین معاش فرزند و زن خود دارم و همون هزینه اینترنت خریداری میکنه و میره برای دختران افغانستان تدریس میکنه. یا اینکه اون پدری که از افغانستان مهاجرت کرده، امروز مهاجرت کرده فقط و فقط به خاطر که دختری بتونه درس بخونه. خیلی مثال ها داشتیم. یک زمانی من هیچ وقت فراموش نمی‌کنم، یک مثال در زمان جمهوریت بود، همیشه هم در ذهنم هست. نمیدونم سرنوشت این پیرمرد چی شد، نمیدونم در ننگرهار بود یا پکتیا، یک پیرمردی بود به نام میاخان. میاخان کاری که انجام میدادی بود که هر روز صبح 2 تا دختر خرسوار بایسیکل میکرد میبرد و مکتب که اینها درس بخونن و بعداً جراح قلب بشن و بعد می نشست اونجا تا درس از اینا تمام بشه و بعد اینها رو می آورد. هیچ وقت من فراموش نمی کنم. هزاران مثال وجود داره در این مورد. این هست که اصلا موافق این مسئله نیستم که ما بخوایم مثلا بگیم همه مردان یا همه زنان، اصلا همچین چیزی وجود نداره. اتفاقا
تاریخ افغانستان، اجتماع افغانستان همیشه شاهد مردانی بوده که مردانه ایستادن در کنار دختران و زنان و از هر لحاظ، از امنیتی که یک روز افغانستان داشت، کسانی که جان خود فدا کردن، کسانی که سرنوشت خود فدا کردن، اینها همه قابل قطع هستن. بسیار ممنون از شما استاد عزیز، خیلی خوشحال شدم که صدای شما شنیدم. ممنون از لطفش. سوال بعدی ملاله. تشکر میکنم از شما مهندس عزیز و همین قسم معزز صاحب پرواز گرامی سلامت باشین. مایک برنامه رو واگذار میکنم در اختیار بانو روبینا شریفی که استانی محصل دانشکده حقوق و علوم سیاسی. بفرمایید. در گام نخست سلام و عرض ادب دارم خدمت معاون صاحب محترم، رئیس صاحب، جناب شما بانو ملاله عزیز و تمام کسانی که صدای مرا دارند و یک جهان تشکر از معاون صاحب بزرگوار که ویبینار عالی و مجانبه ارائه کردن که دقیقاً مشکلات زنای جامعه ماست. این دردی است که انعکاس داده میشه. من نهایت خرسند هستم. و دیگه ای که سوال ما از جناب معاون صاحب عزیز نه به عنوان یک روانشناس است، سوال ما به عنوان یک مدافع حقوق زن است. سوال ما این است که ما چگونه میتونیم به علیه باورهای نادرستی که در جامعه ما وجود داره، یک زن به خاطر افکار و اندیشه بلندش ستایش نمیشه، به خاطر خاموش بودنش، به خاطر سکوتش تعریف و توصیف میشه. این به این معنی است که انگیزه زنها را از بین میبره، به طرف خاموشی تشویقشان میکنه و از این قبیل مشکلات بسیار زیاد است. ما چگونه راهکارهایی را داشته باشیم که زنها را برشان انگیزه بدیم که نه او ستایشی که میکنن یک ستایش کاذب است، ما باید صدا بلند بکنیم و به مقصد ما، به حق ما باید برسیم. یک جان تشکر. ببخشید من داشتم صحبت میکردم مایک بسته بود. تشکر از شما روبینای عزیز، ممنون از صحبت شما. ببینیم من همیشه چیزی که توصیه میکنم، یعنی چیزی که خودم رو کار کردم همیشه و بقیه هم توصیه میکنم، این هست که هیچ وقت از پیش بردن و ارائه نسخه جدید و پیشرفته از خود دست نکشیم. من صحبت رو میکنم. من الان برای شما چی بگم؟ خب من الان اگه برای شما بگم که شما همین لحظه بریم در خانه مثلا شروع بکنیم با پدر جنگ بکنیم، با مادر جنگ بکنیم، با بریم در سرک بیرون بشیم بگیم چنین هست چنین هست، چنین چیزهای عملی نیست. من هم حرف غیر عملی نمیزنم. خب من میگم از خود شروع بکنیم. هر اندازه که شما خود شما احترام بگذاریم به خود رشد بدیم به خود و به دنبال این باشیم که ورژن جدیدی از خود ارائه بدیم، بقیه مجبور میشن به شما احترام بگذارن و این چالش برانگیز هست، به سادگی هم به دست نمیآید. شما میگین که ما چطور به حق خود برسیم. مهمترین حقی که شما میتونه به خود برسیم این هست که نپذیریم که میتونیم بدون تغییر بمونه، ساکن بمونیم، هیچ ارزشی به ارزش‌های خود اضافه نکنیم. وقتی که خود کار بکنه، وقتی که متمرکز روی خود باشیم، بقیه مجبور میشن به شما احترام بگذارن. بقیه مجبور میشن بپذیرم که شما ارزشمند هستیم، که شما حرفی برای گفتن داره. مدیر صاحب‌های ما که الان شما می‌بینید مثلا در عرصه‌های مختلف هستن و شما محصلین با مدیران در ارتباط هستید. اینا دختران هستن که خیلی دخترای نازنینی هم هستن. ارتباط با مدیر صاحب‌ها و آمرین بخش‌های نشراتی دارن که اینا دختران جوان هستن که با ما هم درس می‌خونن هم همکاری می‌کنن. اینا اوایل که هر کدام اینا میآین و میپیوندن به مثلا داستان دانشگاه آنلاین نظر، مثلا موقع صحبت کردن جلسات اینها خیلی تون صدای آرومی دارم، جملات خیلی کوتاه انتخاب میکنم، مثلا خیلی برنا همه چیز دور و ناملموس هست. بعد چند هفته بعد به قول رئیس همیشه یک مثال دارم، ما به زور مایک از دست اینا میگیریم، بس دیگه باشه آفرین بزن بقیه هم حرف بزنم. چرا؟ موضوع چیست؟ موضوعی است که این مدیر صاحب‌ها در طول همین زمان یاد گرفتن روی خود کار بکنن و این نمونه است که همه شما دخترها بعدی کار بکنه. باید روی خود کار بکنیم و هر چقدر روی خود کار بکنیم پذیرفته تر میشیم.
هر چقدر پذیراتر بشیم دیگران بیشتر به شما احترام میگذارن. خواهی نخواهی هر چقدر بخوام شما رو انکار بکنم نمیتونم، چون شما وجود داره و موثر هم هست. هر چیز از خود شروع بکنم از نظر من. بسیار ممنون از شما. سوال بعدی ملاله جان. تشکر میکنم مام صاحب عزیز. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو نشمه سمکنی رئیس بیداری. بفرمایید بانو سمکنی. تشکر از شما معنی جان عزیز. اجازه را که زم بل سلامونه و نیکی هیلی د پانتون مشر بسرکی خودون که پوهانیار صاحب ته استاد عبدالفری سالنگی ته وړاندې کوم. زموږ ډېر درنو معاونینو ته پوهان مله سهیلا عرفاني او زموږ ډېر درنه د مسنین چارو مرستیاله استاد عادله زماني، زموږ ټول درنو همکارانو ته، درنو زده کوونکو ته او درنو ګډونوالو ته چې نن شپې ویبینار کې موږ سره ګډون کړی ده. او ډېر زیاته مننه د معاون څخه چې نن واقعا ډېر په زړه پورې موضوع یې وړاندې کړه او ډېر عزت بخش ډېر زیاته. بیا مننه، ستړي مه شئ. زما پوښتنه دا ده معاون صاحب، دا یو اولني شی ده چې هغه ما لیدلی ده. زموږ د خپلو یو ډېره خپله ده په کلي کې ده. موږ پوهېږو چې ژوند په کلي کې او په ښار کې ډېر زیات توپیر لري. په کلي کې ویلی شو چې ځینې خلک داسې ژوند لري یعنې په بښنې سره لکه حیوان په هغې ډول د ښځو څخه او مېرمنو نه ګټه اخلي. دا مېرمن چې ده په کلي کې ژوند کوي او بې سواده مېرمن ده، تعلیم نه لري، په د خاوند په کور کې دې سره یو ډېر بد چلند کېږي، داسې لکه یو حیوان په توګه د هغې نه استفاده کېږي. زه چې کله کلي ته تللې وم، کله چې هغې ماته دا قسم وکړه، ما نه دا راوغوښته ما ته یې لاره چاره وښودله، ما ته ویل وایي زه څه وکړم ته ما ته وښیه. یعنې هر نوعه داسې ده چې د هغې ته ژوند په دې ژوندۍ نړۍ کې هغې ته ژوند د دوزخ جوړ کړی ده. دا داسې ده چې نه کولی شي خاوند کور هم پرېږدي، ځکه موږ په پښتني جامې کې ښځه نه شي کولی خپل خاوند پرېږدي. دا یو ډېر ننګ ده ورته، خصوصا پښتون خلکو ته چې هغوی دا ننګ بولي. او فامیل هم نه، کورنۍ هم هغه نه ورکوي اجازه چې دا بیله شي، خو هغه ژوند هم غیر قابل ده دا ده چې دا یې تحمل کړي، نه ډېره د هغه نه وتلې ده. نو دغسې مېرمنو ته چې داسې یو ګودال کې غورځېدلې دي، یعنې نشي کولی ځان راوباسي، یعنې هغه باید څنګه وکړي چې دغه ګودال نه ځان راوباسي، هغې تورې تیارې نه ځان راوباسي چې نوره د انسان په شکل هغې ته وکتلی شي. د یو روانشناسي له اړخه که زه دې سره مقابله شم، زه به دې ته څه وایم چې دا باید څه وکړي، ځکه هر یوه لاره په دې باندې بنده ده. کورنۍ دا نه سپورټ کوي چې دا خاوند پرېږدي او کورنۍ سپورټ کوي او دا وساتي له اولادو سره، یا هم تنها دا وساتي، اجازه نه ورکوي چې د خاوند څخه جدا شي، ځکه چې زموږ افغاني جامې کې داسې یو شی نشته چې ښځه او مېرمن یو بل نه جدا شي، خصوصا پښتني جامې کې. او د خاوند کورنۍ نو هر نوع رفتار یعنې فامیل یې موږ سره خبرې وکړې چې یعنې زموږ لور سره تاسو ظلم مه کوئ، نوره ښه رفتار ورسره وکړئ. نو دا خو کوم حیوان نه ده چې تاسو فقط ترې ګټه اخلئ. یو انسان ده، د انسان په توګه خدای اقل ورته وګورئ، خو نه کېږي. یعنې هر لحاظه چې خلکو ډېر زیار وباسلو چې د دوی دغه ژوند جوړ کړي، خو ونه شو. نو معاون صاحب په دې غزمه کې تاسو څه وایي، یو روانشناس لحاظه دغسې مېرمنو ته چې په دغسې ژوند دي باید څه شی وکړو، ورته څه شی نظر موږ هغوی ته وړاندې کړو؟ بیا مننه. تشکر از شما نجمی جان عزیز. نجمی یکی از همون نمونه هایی هست که ما گفتم برای شما که بسیار قدرت زیادی داره در این که انتباه پیدا کنه و شرایط رو بهتر بکنه. خب در کدام ولایت زندگی میکنم عزیزم؟ در ولایت های پشتونشین هستم یا در کابل زندگی میکنم؟ په پکتیا ولایت کې ژوند کوي. زموږ خپل ولایت نه، کابل کې نه دی، پکتیا کې دی، یو کلي کې. خب یکی از بزرگترین مشکلاتی که ما داریم نسبت به جوامع سنتی ما همین مسئله هست. یعنی نگاهی که وجود داره بحثی است که مثلا زن یا دختر وقتی که وارد یک فامیل میشه مثل ازی هست که دیگه جزء اموال اون فامیل میشه و این هیچ گونه حق دیگه به این نداره که زندگی خود تغییر بده و شرایطی برای ایجاد بشه. الان اگر به کابل بود باز من راحت‌تر میتونستم در این مسئله یک مسئله رو مطرح بکنم که خب حالا کابل کمی جامعه رو به پیشرفته هست، ولی متاسفانه چون دورتر هست و در مناطق پشتونشین ما همون فرهنگ یک مقدار مرد سالارانه تر وجود داره. خود من هم از قوم
دانشجویان هستم. این مسئله نیست که بخوام بگم مثلا چیز مدارم نسبت به کسی حرف میزنم. در دیگر جوامع هم و دیگر عوام هم وجود داره، ولی متاسفانه در ولایات ما به جنوب شرقی ما بسیاری مسئله دیده میشه و ناراحت کننده هست. بحثم سر از این هست که من الان بخوام برای شما مثلا بگم که این کار بکنه اون کار بکنه، چون کامل من نمیفهمم که شرایط به چی شکل هست. یک کاری که میتونیم بکنیم هست نجمه، که از طریق خودت با ما در ارتباط باشه، به نحو بعضی مشاوره ها ما بتونیم همراهی رو داشته باشیم. امکانی وجود داره که بعضی جلسات و مشاوره آنلاین رو بری و در نظر بگیریم، یا خیر چنین دسترسی داره نجمه یا نه؟ مامان صاحب داسې یو شی نشته، ځکه هغوی تلیفون ته دسترسي نه لري. حتی دا یو عادي موبایل چې ده الکترونیکي خو فرض دا ډېر وړوکي ته هم دوی اجازه نه لري. اصلا الکترونیکي شیان دوی ګټه نه ترې اخلي. داسې لاره نشته جز دې نه چې ته واچې او کور کې ورشې. نور لارې چارې ټولې پابندي کړي. داسې یو شی ده. کاری که انجام میدی هست که خودت خب همون جزئیات مشخصی و به صورت شخصی برام در میان بذار که ببینیم که مثلا با وجود تمام جزئیات ما میتونیم چه کار انجام بده. من الان مثلا به تو چی چیزی رو بگم با وجود خب کلیت جزئیات رو نمیدونم شرایط به 100% به چی شکل هست. فقط همین میتونم بگم که اگر کسی بتونه کمک کننده باشه، خب فامیل هست و فامیل درجه یک هست که میتونه در همون جامعه سنتی هم میتونه ورود بکنه و پرسان بکنه که خب چرا دخترم در شرایط سختی هست و چرا مثلا شرایطی خوب نیست و چرا شما ارتباطی رو با دیگران قطع کردیم. در غیر از اون صورت اگر ما بخوایم به شکلی که دیگر ورود بکنیم به ماجرا است که فقط مثلا ما از طریق این بحث های مشاوره بتونیم کار بکنیم. ولی بحثم سر است که جوامع سنتی و سنتی که بسیار پررنگ هست در جامعه افغانستان، یعنی مثل یک دستی هست که گلوی زنان میفشاره. حالا شاید یک علتی که ما خیلی تاکید کردیم سر از اینکه بحث زنان مطرح بشه همین هست و نمیدونم چرا در جامعه افغانستان متاسفانه خیلی بیشتر هست. در کسانی که باسواد هستن، بیسواد هستن، بیشتر تلاش میکنن که زنان رو محروم بکنن و یا شرایط رو سخت بکنن. لطف بکن شخصی برام نجم موضوع بفرست به صورت جزئیاتی و به صورت شخصی با هم دیگه صحبت بکنیم، ببینیم میتونیم کار رو انجام بدیم یا خیر. ولی الان من هم چیزی که برای تو بگم چون نمیدونم دقیقاً جزئیات رو ندارم، نمیتونم براتون مثلا به اون صورت کمک کننده باشه. موضوع شخصا برای من ارسال بکن نجم جان اگه امکانی هست. داری صدای من عزیزم؟ بله استاد جان. درست هست. تشکر میکنم. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو معصومه اسما اسماعیل زاده. سما اسماعیل زاده. سلام علیکم خدمت همه. امیدوارم که خوب و خوش و صحتمند باشین. تشکر ویژه دارم از خانم عادل زمانی. معصومه سما اسماعیل زاده هستم، یکم از محصلین سمستر اول بخش مشاوره. و تشکر از این وبینار خیلی عالی شما، واقعا فوق‌العاده بود. داشتم کم کم حوصله‌ام سر میره با وقتی که خیلی وقت دست موبایل گفتم چرا اجازه نمیداد تا من سوال بپرسم. حقیقتا اولی یک کم مشغول بودم، زیاد گوش نکردم چون گوشم بود، ولی خب بازم یعنی مشغول کارا هم بودم، چون میفهمیم دیگه یک زن بشی و کار خونه رو انجام بدی غیر ممکنه کامل تمام گوش و حواس آدم یک جا باشه، همزمان چند کار. ولی اواخر کامل متوجه بودم و دو سوالی که برای من ایجاد شد که خیلی دوست دارم خود استاد برای من پاسخ بدن خیلی واضح، شاید اگر نیاز به توضیح بیشتر داشته باشه باز من از اونا در چت شخصی بپرسم. یکی اینه که دلیل جذب جنس مخالف بین افراد چیه؟ یعنی چرا یک دختر خانم علاقه بیشتر داره که با یک آقا پسر مثلا در ارتباط باشه یا یک پسر دوست داره با یک دختر در ارتباط باشه و چرا درک یک زن توسط یک زن خیلی کمه و ضعیفه مخصوصا در جامعه افغانستان. و سوال دومی که داره اینه که اگر یک فرد
کمبود محبت داشته باشه از طرف والدین خود و اون والدین از او فوت کرده باشن، ولی به هر حال شخصیت فرد ساخته شده توسط همون والدین و الان ما او کمبود محبت چطور میتونیم جبران کنیم جناب استاد برای فرد مقابل چی قسم؟ چون او کمبود محبت والدین هم بوده و الان هم خودی با وجود از این که میفهمه اما نمیتونه اصلاح کنه، چطور باید این نقص از بین برده شه با او کمبود از بین برده شه یا کم رنگ شه؟ مرسی. نه، تشکر از شما. تشکر از پاسخ شما. تشکر از شما. سلامت باشید. خب یک نفر فکر کنم مایک رو باز هست، اگر اشتباه نکنم اگه مایکشون باز هست مایک خود ببندیم که صدا در صدا نپیچد. فکر کنم یک مایک باز. خب سوالی که داشتم، سوال اول باز یک مایک نه. سوال اول دلیل جذب جنس مخالف چی هست و چرا درک زن توسط زن کمتر هست؟ طبیعیه این موضوع بخاطر از اینکه شما تصور بکنیم که اساساً ما جذب میشه به سمت جنس مخالف و این یک مسئله عادی هست. منتها یک چیزی وجود داره در حالت عادی که ما باید بهش توجه بکنیم و اون این هست که ما نباید که آدمی باشیم که منصف نباشه. منصف نبودن که شما میگه مثلا درک یک زن توسط زن دیگر پایین‌تر هست، برمیگرده به انصاف افراد. اگر ما منصف باشیم و انصاف داشته باشیم همیشه یک درک درستی از همه داره. ولی جذب ما به سمت جنس مخالف یک مسئله عادی است، گرایشی است که وجود داره، مگر اینکه یک شخص گرایش‌های جنسی متفاوتی داشته باشه که بر مبنای گرایش‌های جنسی متفاوتی که ممکن هست داشته باشه به سمت جنس مخالف نره، به سمت جنس موافق تمایل داشته باشه. اما در حالت عادی ما علاقه‌مند هستیم که تایید جنس مخالف رو بگیریم، ارتباط موثری همراهی رو داشته باشیم و رابطه خوبی داشته باشیم. و یاد شما هم باشه بحث تایید گرفتن از جنس مخالف به نحوی تایید جذابیت هم هست. ما دوست داریم همه جذاب باشیم، خب دوست داریم دیگه بالاخره در معرض توجه باشیم. چرا لباس خوب میپوشیم، چرا عطر خوب میزنیم، چرا مثلا خیلی سعی میکنیم شیک باشیم، خیلی شیک صحبت بکنیم، خاطر که به جذابیت علاقه داریم و همه ما دوست داریم که توجه ها برگرده به ما. حالا وقتی که ما ارتباط میگیریم با جنس مخالف و تایید از اون میگیریم، این یک دلیل جذابیت هست. اگر یک خانم به خانم بگه تو زیبا هستی، اونقدر تاثیر نمیذاره که یک آقا به یک خانم بگه تو زیبا هستی. چون وقتی یک آقا به خانم بگه که شما زیبا هستین، اینجوری استنباط میشه که من واقعا انقدر زیبا هستم که مثلا نظر این شخص به خود جلب کرده و این طبیعی هست، یک نوع تایید هست که ما میگیریم. اما بحث درک یک زن با زن دیگه متاسفانه رقابت‌های ناسالمی بین زن‌ها وجود داره و من اصلا ناراحت نیستم که بخوام این موضوع رو بگم. خیلی هم میگم همون چیزی که استاد پرواز گفتم، من اصلا به فمینیسم رادیکال اعتقادی ندارم. بین زن‌ها رقابت و متاسفانه حسادت بیشتر از آقایون وجود داره. اینه که یک خانم در محیط کاری که همه مرد هستن راحت تر کار میکنه که در محیط کاری که همه زن هستن، متاسفانه. تا حدی که ما در روانشناسی سندروم داریم اسم سندروم زنبور ملکه اسد، نه ملکه زنبور ملکه اسد، ملکه زنبور اسد، ملکه زنبور اسد. سندروم ملکه زنبور اسد میفهمیم چیه؟ در یک محیط یک زن مدیر هست، خب، و کارمندان اونجا هستن که یک عده مثلا کارمند زنن، یک عده کارمند مرد هستن. این خانم مدیر متاسفانه به کارمندان مرد بیشتر بها میده و کارمندان زن رو تحقیر میکنه. چرا؟ چون دوست نداره یک زنی در سطح خودی بیای بالا. یک سندرومی هست که وجود داره و از نظر علمی تایید شده. تأسف فرگیز هم هست اینها. من همیشه حرفم نیست که شما سعی کنیم به عنوان یک زن حامی باشیم، حمایتگر باشیم، ولی چشم خود در حقیقت هم نبندیم. این حرف هم خیلی مهمه. هر جایی اگر کار میکنیم
اگر رابطه داریم، اگر ارتباطات داریم، همیشه انصاف قبل از هر چیزی قرار بگیره برای شما. اگر انصاف مد نظر شما باشه در روابط اجتماعی شما، نه جنسیت طرف، نه نژاد طرف، نه مذهب طرف، نه قومیت طرف برای شما مطرح نخواهد بود. انصاف شما میگه مثلا این زن اینجا حرف درست میزنه، ولی انصاف شما باید مانع از این بشه که اگر یک زن حرف نادرست میزنه، کار اشتباهی میکنه، شما نریم از او حمایت بکنید. و این بحث وجود داره. بله رقابت وجود داره، ولی همیشه سعی کنید زنان منصفه باشه. بعد بحث سوال دومشون کمبود محبت والدین. خب عزیزم، من شخصی که از دنیا رفته که ما دوباره نمیتونیم یک رابطه‌ای با او ایجاد بکنیم دیگه. خود شما داره میگه پدر و مادر از این دنیا برفتن. وقتی که عزیزی از دنیا میره و دیگه ما نمیتونیم رابطه دوباره با او ترسیم بکنیم، چطوری کمبود محبت جبران بکنیم؟ جبران کمبود محبت با اونها با آگاهی به این که واقعا میفهمم که این محبت کمبود دارم و نسبت به این کمبود آگاه هستم شکل میگیره و بنابراین سعی میکنم که خودم به عنوان یک پدر و یک مادر و نقش‌های بعدی که میپذیرم این جبران بکنم. خیلی از فرصت‌هایی که ما از دست میدیم در نقش‌های بعدی زندگی ما جبران میشه. مثالی چی هست؟ مثالی هست که مثلا شاید شما دیده باشه پدر و مادرهایی که الان هستن نسبت به پدر و مادرهای قدیم کمتر سختگیر هستن. یعنی پدر مادر قدیم اینطوری بودن که اگه مثلا شما فرض کنید که یک مگسکوش پلاستیکی در خونه ما داشتیم، کسی داشته باشه در خونه، مگسکوش پلاستیکی بشکنه. پدران قدیم وقتی که اینا وارد خونه می شدن، نه مادر خانواده نه فرزندان هیچ کس جرئت نمی‌کرد بگه مثلا امروز مثلا بچه خورد خونه رفته بشکسته، چون پدر دیگه شروع میکرد دیگه، خدا باید میامد واسطه میشد. اما امروز پدران جدید کمتر این مسئله بر اینا وجود داره. مثلا فرض کن که یک عزیز دوستان تعریف میکرد، میگفت که دخترم در داخل خود افغانستان دیگه، شوهر مثلا جوان بود، میگه دخترم با دست خود زد به پشت تلویزیون، اسکرین تلویزیون بافتاد روی زمین بشکست. پدر بیامد به خانم مثلا خیلی آروم برخورد کرد، عیبی نداره، فدای سر مثلا ما درست میکنه. کم کم داره نسل به نسل بهتر میشه دیگه. حالا او کودک که بیچاره مثلا اگه از زمانهای قدیم میرفت تلویزیون میشکست، پدر رو تبدیل به تلویزیون میکرد، به گوشه خونه میذاشت. اینجوری بود زمان. ولی این داستان بهش چی رو شما تعریف کردم؟ برای از این شما این مسئله میگم که بسیاری از نقش‌های و چیزهایی که ما ندیدیم در یک دوره زندگی، در دوره دیگر زندگی سعی می‌کنیم و جبران می‌کنیم. من مطمئن هستم پدری که این کار کرده و اینقدر راحت برخورد کرده با کودکی که تلویزیون شکسته، کودکی بوده خودی که در کودکی از پدر کتک خورده بوده و نمیخواد همچین پدری باشه. در مورد کمبود محبت والدین هم به همین شکل هست. جبرانی به این شکل هست که شما در نقش پدری یا مادری و نسبت به دیگران این جبران میکنه و بیشتر و بیشتر مایه میگذاره مسئول. سلام، ممنون از شما. سوال بعدی ملاله جان. مرسی صاحب. اصلا بگم ملاله صاحب. شکر میکنم مام صاحب عزیز، ممنون از اینکه بسیار با حوصله‌مندی هم تکلیف کاملش پاسخ میدین. مایک برنامه رو مگذار میکنم در اختیار جناب دکتر نصیر رهگذر، رئیس بزرگوار. بفرمایید از شما بشنوید. دوستان سلام. جناب استاد زمانی، خیلی لذت بردم از حرفای شما و از اول تا آخرم گوش کردم. من به خاطر از که وقت بقیه دوستا گرفته نشه یک کامنت دارم و یک سوال. کامنت من اینه که شاید تأکیدی باشه بر حرفای شما، شاید بیشتر از دانشجویان متوجه نشدن این که چگونه ما به مبارزه برخیزیم، اینه که خودخور ثابت کنیم. واقعا این حرفی بوده که ما بارها با دانشجوها در میان گذاشتم. اول باید خودخور ثابت کنیم، بدون از اینکه خودخور ثابت نتونیم بکنیم واقعا هیچ کاری کردن نمیتونیم. و سوال من از جناب استاد اینه که خب ما در طول از این زمانی که بیرون شدیم از افغانستان و آمدیم به اروپا، در طول از این 3 سال حدوداً 30 تا از دانشجوها هم سعی کردیم با خود بیاریم و بالاخره رسیدن با موفقیت. ولی حالا ما یک مشکل دیگری با بعضی از این دانشجوها داریم و اینایی که اینجا رسیدن حالا دوچار یک سردرگمی اند، دوچار یک بحران هویت اند
در حقیقت هویت شخصی را تقریبا از دست دادن و هویت جمعی را. نمیتونن اروپاییشان، نمیتونن او هویت افغانستانی که دارم اون حفظ کنن. در حقیقت نمیفهمم. از یک طرف خانوادهایی که در افغانستان هستن سر از اینا فشار بسیار زیادی میارن و از یک طرف اینا خب دوست دارن که در این جامعه ادغام بشن، ضمن از اینکه ادغام میشن با کار یاد میگیرن، زبان یاد میگیرن، فرهنگ یاد میگیرن، بتونن اون هویت فردی خود را حفظ کنن. ولی متاسفانه این بالانس نمیتونن به وجود بیارن و این خیلی مشکل ساز شده. ما بارها شیشتیم با اونا صحبت کردم ولی متاسفانه تحت فشار هستن. شاید بعضی هم مقال لینک دارن بشنون، شاید کسای دیگری هم با این مشکل مواجه باشن. پیشنهاد شما، راه حل شما برای چنین چیزی، برای چنین مشکلی چیست جناب استاد؟ تشکر از شما رئیس شبگان قد. قبل از اینکه من جواب بدم، استاد رهگذر رئیس صاحب دانشکده هنرهای زیبای ما هستم و جدا به جمع ما پیوستم. یک مجیده نیک داریم برای عزیزانی که علاقه‌مند هستن به رشته هنرهای زیبا. بعد از این انشالله دانشکده رو با دکتر صاحب رهگذر خواهیم داشت. جواب از حضور شما به خوش آمد میگم. حضور شما دکتر صاحب. در مورد کامنت شما که خب با هم بسیار موافق هستم، هر چقدر ما بتونیم خود ثابت بکنیم قدرت ما بیشتر خواهد بود. این دانشجویانی که گفتیم برمیگردن به افغانستان رئیس صاحب یا خیر؟ فعلا ریفیوجی هستند، آمدن و کیس ریفیوجی دارم جناب استاد و فکر میکنم که حالا اگر برای همیشه که بر نمیگردن، اگر برم بگردم بالاخره به نوعی شاید برم برای دید و بازدید. ولی خیلی نه منظورم این هست که برای زندگی بر نمیگردم دیگه. نه برای زندگی آمدم. فعلا ریفیوجی هستن دیگه، کیس ریفیوجی دارن. تشکر از شما دکتر. خب یک سری اگر ما بزنیم به فضای مجازی ما افغان ها و ببینیم کسانی که خیلی پررنگ هستن در فضای مجازی، من همیشه به دانشجویان این مسئله میگم فضای مجازی افغان ها خیلی با دقت و سوشیال مدیا خیلی سعی کنیم با دقت دانشجویان روانشناسی بررسی بکنیم، کنکاش بکنیم. چون در بین همه آن تصاویری که شما میبینیم که مثلا خیلی هم میرم میخندم، توهین میکنم، تحقیر میکنم، در اونجا شما یک پک کاملی از عدم تطبیق با اجتماع و بروز اختلالات روانی و فروپاشی های عصبی شما در فضای مجازی از بین کسانی که بیرون از افغانستان هستن خصوصا میبینید. نکته که برای اشاره کردیم شما استاد عزیز بسیار نکته مهمی است. بله، خود مهاجرت یک روانشناسی جداگانه داره. مهاجرت فردی و اختیاری، حتی زمانی ما شروع میکنیم و به اختیار خود مهاجرت میکنیم خیلی چالش برانگیز هست، چون شما باید تمام فرهنگ ها، مشکلات و همه موضوعات بگذاریم کنار، بگذاریم در کشور خود و در چمدان خود هیچ چیزی به جز چند تکه لباس نداشته باشیم، خاطرات خود، دلبستگی ها و همه اینها بگذاریم در کشور و بیایم در کشور دیگر از صفر شروع کنیم. این مهاجرت اختیاری است. مهاجرت اجباری مثلا چیزی که به وجود آمده به دانشجویان شما که به اشاره کردیم که اجباری اتفاق افتاده، اینها صبحی که تحول در افغانستان آمد تا شب قبل اینا باور نداشتم که قرار هست از افغانستان خارج بشن. این فشاری رو چندین برابر هست. من توصیه‌ای که دارم به این عزیزانی هست که واقعیت رو بپذیرن. خب واقعیتی است که شما با انتخاب یک کشور و زندگی در آن کشور تبدیل میشین به بخشی از اجتماع آن کشور و مجبور هستیم برای این که پذیرفته بشیم در آن جامعه حداقل‌های رعایت بکنیم. الان در خود اروپا افغان‌های زندگی میکنم که مشروب نمیخورم، شراب نمی نوشه، اعتقاد مذهبی هست که نمی نوشه، ولی در اروپا زندگی میکنه. و افغانی هم در همون اروپا زندگی میکنه که ممکن هر شب به کلاب و به بار بره. انتخاب شخصی هست. اما در همون جامعه اروپا هیچ کس از شما نمیبینیم که با لباس افغانی بیرون بره، چون این دیگه پذیرفته نمیشه در اون جامعه. یک مواردی هست که در جامعه میزبان شما باید سعی بکنیم خود رو با اون تطبیق بدیم.
مثل همین بحث پوشش. حالا ممکن هست بحث حجاب هم مطرح بشه. خب یک کسی هست حجاب رو انتخاب میکنه، یک کسی هست حجاب رو انتخاب نمیکنه. خدا رو شکر الان در هر جایی میشه انتخاب داشت. ولی بحث چیست؟ بحث سر ایست که شما انتخاب میکنید که کدام یک از اینها داشته باشیم. اما بحث اساسی این هست که حداقل‌هایی برای پذیرش شما در آن اجتماع وجود داره و این اجتماع قرار هست خانه شما باشه. ما باید بپذیریم که بعضی تغییرات در شما باید شکل بگیره، ولو که افرادی که در افغانستان هستن این نپذیرن. تو داری در اینجا زندگی میکنی. مثل چی؟ مثل که مثلا ما برم در دانشگاه درس بکنم، زبان اونها انگلیسی باشه، ما برم خودی از اون دری گپ بزنم، یا برم خودی از اون پشتو گپ بزنم، یا ازبکی صحبت بکنم. خب نمیشه. بعد مثلا پدر من در افغانستان باشه و برگرده برام بگه که نه تو هویت خود از دست بده، تو زبان مادری خود از دست بده. خب میشه که من برم در اون کشور با زبان مادری خود صحبت کنم؟ نمیشه. جامعه میزبان شما از شما میطلبه که بعضی تطبیق ها و همرنگی با اونها داشته باشیم، در این راه مقاومت نشون ندید. اما بر اساس همون بحث آزادی هم که وجود داره، خیلی چیزها به انتخاب شما هست که انجام بدیم یا ندید. به خود برگردیم. اگر میبینیم واقعا با خود شما اوکی نیست این مسئله که هر شب بریم در کلاب و در بار، نریم. چون خود شما راحت نیستیم. از قضاوت نترسیم، از اینکه متهم بشیم به اینکه عقب مانده هستیم نترسیم. ولی اگر واقعا میبینیم مثلا پوششی ما هم داشته باشیم که اون پوشش مورد علاقه خود شما هست، باز بپذیریم که در این جامعه شرایط فرق میکنه با افغانستان. تو داری در این جامعه زندگی میکنی، لازم هست که بعضی از مواردی که در این جامعه وجود داره بپذیری. و این مسئله دیگری هم که هست استادی، مسئله همیشه به ذهن ما باید باشه، درونی سازی ارزش ها و شکل درونی سازی ارزش ها خیلی فرق میکنه. یک کسی هست که امروز مثلا در آمریکا زندگی میکنه، من میفهم شما این که میگین تطبیق کردن با جامعه فقط بحث مثلا همین هست، سر یک نوع پوشش هست، نوع روابط اجتماعی هست، نوع زندگی فردی هست که خب در اروپا وجود داره و متفاوت هست با نوعی که در افغانستان وجود داره. سر اینا بیشتر چالش دارن و اینا سر درس خواندن و مثلا استفاده از لوازم عمومی و به کتابخانه رفتن و به این مسائل کسی چالش نداره. بیشتر چالش ها سر اون مسائل هست. ارزش ها به هر شکلی که درونی شده باشه به همون شکل ما پاسخ میدیم. اگر ارزش دین یا معنویات واقعا درونی سازی شده باشه و ما اعتقاد داشته باشیم به اون، انجام میشه. اما اگر به زور سر ما قبولانده شده باشه، به محض اینکه ما در یک جامعه یک ذره ارزم به حضور شما که آزادی ببینیم، یک مجرایی ببینیم، سری فوران میکنه. بنابراین توصیه من به عزیزان این هست که همه چیز نهایتا باید به خودنا بگرده. حداقل از تطبیق و جامعه باید وجود داشته باشه که پذیرفته بشم، اما در مواردی که در حد اکثر هست و میرم بالاتر به خود برگردم. خانواده فشار به اونها ایجاد میکنه اما نهایتا تصمیم گیرنده خودم هستن. هر جوری که خودم فکر میکنم درست‌تر هست همون تصمیم بگیرم، ولی به شکل عاقلانه سعی بکنم تصمیم بگیرم. جوابم قناعت بخش بود برای شما رئیس صاحب یا خیر؟ بیشتر راجع به چیزی توضیح بدم. خواهش میکنم. ممنون شما لطف کردین جناب معین صاحب. من حتما دوباره بازم میشونم با اونا صحبت میکنم و با اجازه شما باز یک برنامه اگر بشه با این شاگردایی که آمدن یا کسای دیگری که هستن اگر داشته باشیم و توصیه شما را حتما از زبان شما بشنوند خیلی خوب خواهد شد، چون این بحران هویت خیلی یک برای اینا چالش برانگیز، چالش واقعا مشکل ایجاد کرده برای اینا. ممنون شما، تشکر. خواهش میکنم اگر بشه حتما یک پروگرام داشته باشیم، بگیم که با اونها یک برنامه جداگانه بذاریم که صحبت‌های اینا رو بشنویم، چون هر کدام از اینا هم بالاخره صحبت دیگری دارم مشخص میشه جزئیات حرف اینا چی هست. صورت جداگانه هم خود اینا صحبت بکنیم. تشکر از شما. من ممنون شما. ملاله جان سوال بعد. سلامت باشین. تشکر میکنم یک دنیا. رئیس بزرگوار بفرمایید. قرار نبود که من دیگه امروز گپ بزنم. از اول هم گفتم که من صحبت نمیکنم، اما نمیشه دیگه صحبت نکنید. در یک جمع باشید 2 ساعت 3 ساعت نشینید، انصاف نیست دیگه صحبت هم نکنید. یک چیزی خوب باید بگویید.
از این خاطر من نگویم که میشه یا رهبری دانشگاه هر جای مایک میگیره یا به بهانه صحبت یا به بهانه خوش آمدید. از این خاطر ما صاحب گفتم در این برنامه هیچ کسی را نخواهی که این برنامه را افتتاح کنه که باش برنامه زود تمام شد. به هر صورتش گاهی وقت آدم باید حرف بزنه. یک سلام خاص دارم خدمت جناب پرواز بزرگوار، همچنان رهگذر صاحب بزرگوار رئیس دانشکده هنرهای دانشگاه نظام و همچنان خسته نباشید خدمت شما و تمام عزیزانی که تا حال در برنامه با ما هستند. مرا روانشناس نیستم، خب من به این موضوع سرم نمیبرم و بعضی خاطر میشینیم که تا بسیار چیزا را بیاموزم و یادم گرفتم. اما به عنوان یک کسی که از جامعه فعلا در جامعه اروپا هستم، از یک جامعه افغانستان میام، سوال استاد رهگذر یک کمی مرا تکان داد. به خاطر چی وقتی شما میگه که درد زمین میفهمه که آتش بالایش میسوزه، ما عملا همچین یک شرایطی که استاد رهگذر گفت قرار داریم. اینا حرف از دانشجو زدن، اما ما یک استاد هستیم، با عالم یک تجارب آمدیم، با یک فرهنگ دیگه، با یک جغرافیای دیگه آمدیم. تطابقت ما با این جغرافیا با این فرهنگ خیلی زیاد مشکل است، خیلی زیاد مشکل است. بحث اساسی چی است؟ کیها نمیتونن کنار بیاین با یک جامعه مثل اروپا و که از تمامی آزادی هایی که فکر میکنین که اینجا براتان وجود داره در دنیا همه وجود داره و هست. کسایی که ارزشگراست، کسانی که در یک ارزش بزرگ شدن، فرق نمیکنه که ارزش چگونه است. این ارزش بر مبنای برخواسته از اون سنت ها هست که ارزش آنچه است که از دین و عقاید و باورهایشان یا هم از فامیلی که در اونجا بزرگ شدن یا جغرافیایی که اونجا هستن. این آدم ها در زندگی نمیتونن که تطابق خودشان بتن با تغییر مکان ارزشایشان از دست بدن. یقینا نسل امروز مهاجرت و نسل حداقل ما قبل بعد از 2021 تفاوت میکنه با نسلی که پیش از 2021 مهاجرت کردن. من همیشه یه حرف وقتی که ایرانم بودم با ایرانی‌ها صحبت کردم که این نسل آگاه، این نسل باسواد است که مهاجر شده. این به خاطر فقر مهاجر نشده، این به خاطر یک سلسله نابسامانی هایی که در کشورش به وقوع پیوسته و از یک سلسله ناگزیری های باعث شده است که مهاجرت کنه. این نسلی نیست که دنبال یک لقمه نان آمده باشه. درست است ما یک کشور فقیر میایم و نیاز همه جوامع است که ما بتانیم به گونه از لحاظ فقر و تنگ دستی خودمان را نجات بدیم. اما برای بعضی از آدمایی که ارزشگرا هستند، برای از اونا معنویت بیشتر ارزش داره نسبت به مادیات. خب این دانشجویی را که استاد رهگذر میگه، این با عالمی از تجربه از یک مطمئنا از یک ولایت با فرهنگ و باستانی مثل هرات میاد که از تمام چیز برخوردار است و میاد با یک جامعه‌ای که همه آزادی‌هایی که شما فکر میکنین اینجا وجود داره، اما چیزی که وجود نداره او ارزش معنوی است که کسی داره. و در ذاتاً وقتی شما مهاجر میشین، بخواین نخواین به عنوان در شهروند درجه اول به هیچ کشور شما معرفی نمیشین. استاد پرواز شاید با ما موافق باشن، سابقه بیشتر مهاجرت دارن و در اروپا هم زندگی میکنن هنوز هم، اما هیچ وقت استاد پرواز نمیتونه مانند یک هلندی که در اونجا بزرگ شده است و اونجا از اون آب تاب بزرگ شده و زادگاهش هست در اونجا مانند هزو احساس مالکیت بر جغرافیا کنه. به خاطر چی؟ با اون که از لحاظ قانون اساسی، از لحاظ قوانین اجتماعی که وجود داره، قوانین مدنی که هست، هیچ نوع فرق وجود نداره، تفکیک وجود نداره. استاد پرواز هم حقی را داره که یک کسی دیگه در کشور داره. اما از لحاظ ارزش‌های معنوی است. فکر و دید استاد یک گونه است و فکر دید کسی که همسن سال استاد هستن و دارن با او در یک کشور جغرافی میکنه چیز دیگه است. حتی گاهی وقت باعث از این میشه شما خودتان میبینید که اینمی زیبایی و مقبولیت هایی که در اینمی کشور اروپایی است به این وجه به شما رویت شما را میخوره. به خاطر چی میخوره؟ چرا جامعه ما این گونه نشد؟ چرا کشور ما این گونه نشد؟ مگر ما انسان نیستیم؟ مگر ما درس نخواندیم؟ مگر ما تحصیل نکردیم؟ شما باور داشته باشین یک چیزی که ما در جامعه اروپایی دیدیم رو اقلش حد اکثر سطح سواد میفهمم اینجا تا کجاست، حد اکثرش تا سطح لیسانس هست، حد اکثر تا سطح لیسانس است. شما با تمام ناگزیری‌ها و نابسامانی که در افغانستان بود، حداقل در شهرهای بزرگ افغانستان کسایی که با سواد بودن حد اکثر سند مستری داشتن. وقتی من شما با کوله‌باری از علمی تجربه علمی علم اینجا و شما را برای اول با عنوان از اینکه برمی‌خونیم با عنوان یک استاد با سواد،
چیز یک انسان با سواد وقتی که دیپلم شما رو میخوان معادله کنن دیپلم ماستر نمیپذیره. بحث تنها افغانستان نیست، ایران هم نمیپذیره، روسیه هم نمیپذیره، تاجیکستان هم نمیپذیره، کشورهای آسیایی رو نمیپذیره. معادل سازی وقتی که میکنن نمیپذیره. پس اینجا شما چیزی که این میشه تکان میخوره. علمیت هم عین علمیت، شاید بالاتر از این. من از یک کشور میگم که تجربه دارم. چرا باید چنین تفکیک وجود داشته باشه؟ درست در ظاهر تفکیک نیست. حق رای داری، حق زندگی داری، حق برخورد داری، دعوا داری، مجادله داری. اما با گونی تو را مهار ساخته است که از جای دیگه چی میکنه تو را دور میسازه. بنان میخوایم کوتاه را ذکر کنم که اون دانشجوهایی را که استاد رهگذر ازش نام میبره اون دانشجوهای ارزشگرا هستند. اونا را که با 3 سال 4 سال خود از 20 سال هم در جامعه اروپایی نگاه کنی با ارزش‌هایشان پشت نمیکنن. او با یک ارزش در یک دوران او بزرگ شده که او دوران جذابیت و جذب است. سنی که بین 12 تا 20 24 تا 30 هست که دورانی است که شما جذب میکنید. هر چقدر که دارین از ماحولتان جذب میکنین. حتی که سن کودکی هم سنی است که بیشتر میآموزید. او دو سن گرفت از او ارزش‌ها را. دیگه شما به هیچ قیمتی نمیتونین او ارزش‌ها را از دور کنید. او ارزش‌ها را به شکل میراثی نگرفته است. او ارزش‌ها را آموخته است از اونجا. از فرهنگش، از جغرافیایش، از تاریخش، از انسانای ماحولش یک معنی متفاوت دیگی داره، یک معنی دیگی است در نظر از او. بنان کنار آمدن از او نه با گذشت زمان اینا کنار میان. جغرافیا برشان هم باعث نمیشه، آزادی های فردی و اجتماعی هم نمیشه کنار بیان. چون همیشه اونا دنبال گم شده خودشان از یک جغرافیای دیگر هست، از یک جغرافیای دیگر وجود داره. و بحث در کجاست؟ چی کار کنه؟ همه ما این مجبوریت داره. ما انتخاب دیگر نداریم که واریانتی که ما با او کنار بیم همیست که باید سازگاری کنیم. یا با اینمی جغرافیا، با اینمی طبیعت باید سازگاری کنیم، با اینمی قوانین و مقررات فرهنگا باید ما سازگاری کنیم. جای دیگه با یک جای دیگه بریم که اصلا زنده ماندن معنی نداره. ما در جغرافیا با وضاحت آدم باید بگه که در افغانستان کسی زندگی نمیکنه، زنده هستن. فرق بین زنده تا زنده ماندن و تا زندگی کردن خیلی فرق میکنه. یک انسان افغانستانی زنده هست، یک انسانی که در ایران است زندگی میکنه و یک انسانی که در اروپا است در صدد چگونه بهتر زندگی کنه. اما برای دفعتاً ترجیح بدیم باید خود ما را بقبولانیم که دیگه چانسی نداره. من گاهی وقت پیش خود فکر میکنم با عنوان یک کسی که مهاجر شدیم، دور از وطن شدیم. خب تو رو با سرنوشت گرفتار شدم. علتش هم مشخص است. چی کار کردم میتونم؟ وقتی میبینیم که هیچ امکانات نیست و هیچ تنها سر من نیست، از پایین رتبه گرفتگی تا بلند رتبه و کوچکترین فرد جامعه تا بالاترین فرد جامعه به یک سرنوشت گرفتار است. پس این من از تسلی میده و دارم به خودم چی میکنم؟ زمان میخرم. با ذهنم دارم درگیر هستم، بازی میتونم، فریب میتونم زنم ذهنم. فردا پس فردا روز دیگر این وضعیت تغییر میکنم و من پس به یک جای دیگر میام. و واقعا من حتی با کسایی که صحبت کردم و دیدم تنها مردم افغانستان نه، ما داریم انسانای ارزشگرایی که از کشورهای آفریقایی آمدن ارزش‌هایشان رو پشت نکردن. ما کسانی رو داریم که مثلا از کشورهای دیگه آسیایی آمدن ارزش‌هایشان پشت نکردن. اما کسانی رو داریم از این جامعه افغانستان که آمدن در روز اول با ارزش‌هایشان پشت کردن. خب یک برخی از این افرادی هستند که بی سواد هستند، برای اونها فرق نمی‌کنه دنبال یک لقمه نان آمدن، ساعت 24 25 رو همکار میکنن، فامیلشان هم حمایت میکنن چون هدف هم بوده. اما هدف منی که میخوایم مستر واقعی شم دیگه من نبودم که اینجا برم کارگری کنم. و دانشجویی که رفت اونجا 4 سال 8 سال درس خونده او یک هدف دیگه داره که باید مستر برای جامعهش واقعی شود. اما اون شرایط مسئولیت در اروپا حداقلش برای دفتر مساعد نیست. بانک زمینه مساعد است اما شرایط به گونه ساختن که نمیتونی برسی. زبان باید یاد بگیری، باید ادغام مکمل شوی، باید از بعضی ارزش‌هایی که تو آوردی با خودت بگذری، عقایدت بگذری. از بعضی ارزش‌ها مثلا یکی از چیزایی که بسیار جالب است، ما وقتی می‌بینیم که یک صنف در قانون است وقتی می‌خونیم که تو زندگی اجتماعیشون بعضی چیزایشون خیلی از دیگراست، میگه شما مکلف هستین وقتی کسی که از پالوتون میگذره طرفش لبخند می‌کنه. این مکلفیت شهروندی دارست در کشوری که ما هستیم. در افغانستان اگه طرف یک کسی ناخنده کنید امروز اتفاق داریت میزنه چی پس سر تو چیز است که چقدر سرم خنده میکنی. اگر تو سر کسی چشم بکشی در افغانستان هر کار ما چشم کشیدن است.
اگر سر کسی اینجا چشم بکشی که نمیفهمه که 20 25 تا 30 روز قید داره. تنها که چشم بکشی، زبان شور نکنی، وار نکنی، تنها چشم بکشی قید داره. این موضوعاتی است که واقعا آدم تکان میخوره. اما بس ما چیست که در پالی از اینکه مهاجرت محدودیت ها و محرومیت ها را به بار آورده، اما اگر شرایط فردای افغانستان دوباره مسائل ما با کوله‌باری از تجارب خودمون که از فرهنگ‌های مختلف یاد گرفتیم، پس بریم به افغانستان میتونیم یک تحول ما را بریم تکان بخوریم، خود ما را انسان فکر کنیم و کار انسانی انجام بدیم. ان شاء الله که دیگرگونی را میتونه بکنه. سازت تشکر. تشکر میکنم رئیس گرامی. یک دونه ممنون صحبت‌های خوبتان، ممنون از اینکه هستین و مستفید میسازین از صحبت‌های ارزشمندتان. شما میگین صحبت نمیکنم، اما صحبت‌های شما واقعا در هر برنامه نیاز است رئیس بر ما انگیزه میده. استاد پرواز گرامی، مایک را دوباره در اختیار شما قرار میدم. بله بسیار تشکر ملال جان، آفرین، نام خدا. بعد از دیرها با این خوبی میبینیم که برنامه را اجرا میکنی، بسیار عالی است. یک نکته ای بگویم که من زود یک جمله میگم خلاص میکنم. اروپا از طرف جنوب به مراکش و به کشورهای عربی محاط است و از طرف شرق به نخستین کشور ترکیه است. باز از طرف شمال هم به بحر است، از طرف غرب هم به بحر است. بیشترین کسایی که آمدن بعد از جنگ جهانی در این کشورها جابجا شدن از این دو کشور است، از ترکیه و مراکش، و اینا تا به حال ترک موندن و مراکشی موندن. مراکو میگنشون، خود مغربی میگن مغرب. اینا همتون موندن. در مابین کشورهایی که مهاجرت کرده، بیشترین از شرق ما، بیشترین خب البته ایندیا و پاکستانیا که بدون شک با اونا خب مهاجرت چی ندارن، مهاجرت های سیاسی ندارن، مخصوصا اونا مهاجرت های اقتصادی یا مثلا برای کاریابی من. ولی مثلا ایران هم خوب است، ایران هم یک فیصدی خوب است که این خصوصیت خود حفظ کرده. در میان بسیار قربانی بزرگ ما هستیم. به دلیلش که ما پروشش گشتیم پیدا کردم، یا شاید هم نباشه، درست نباشه، این که ما از مبدا مورد بی‌مهری قرار میگیریم. ما اونجا چیزی نداریم. ما فرزندای خود چند بار آوردم در اون وطن، از اون چیزی که لازم بود اونجا یا پذیرفته نشدن. یک اینا باز برمیگرده به اون درک پایین ما از اوضاع، از زندگی، از زمان، از مسائل و موضوعات. وقتی اون کشش نباشه، وقتی آب از سرچشمه خط باشه، وقتی آب از دیوار از بنا خراب آمده باشه، برواره کجا چه باید کج ببریش. وقتی اونجا میبینن که چی حال است، یکی برای دیگه چنگ و دندان میکشن، یکی به نامهای مختلف. یک وقتی بود که این بچه‌ها ما رو میگفتن پدر یا چی معنا میتونه، تو هیچ معنا میتونه، ما بچه میبینی که این مردم زندگی میکنن. باز ما شما میگفتین این موضوعات اینا پله‌های میسازن که سر از اون پای بونه، سر گردای مردم پای بونه و با موفقیت و موفقیت کاذب، با همون پول و پیسه و مقام لازمی که دارن با مملکت‌های خود برسن، همون مسائل قوم و زبان و منطقه اینا رو که بیشتر متاسفانه حالا بحث ما با اون طرفا نکشه. واقعا ما و شما یک چی هستیم، یک قربانی بزرگ هستیم در این رابطه. چقدر رئیس سالنگی عزیز بسیار زیبا گفت ما پشت نام نمیاییم. ما واقعا اینجا که میامدیم امی مردم ما با می تحصیل، با می ظرافت، با می درک حالای خود یک کارخانه میره کارگر میشه. اون کارگرای از اینا خو هم لیسانس خو نیست، لیسانس خو بجاش بود. کارگر از اینا یک صنف 6 5 رو میخونن، باز میرن مکتب کارگری میخونن که یاد بگیرن چطور چکش خوب بزنن، چطور چی عدد کش این کارا. کدازو باز وقتی که چی میکنه دم تفریش استاد میشه، یک لا و لب میگن، یک چیزایی میگن. او دوست ما میگه ما ایران میمونم که اینا چی بگم، مثلا گفت تاریخ خدا یا نمیگن. اقلا از این خبر دیشب خواندن یک چی اتفاق افتاده در وطن از اون چیزی نمیگن، یک چیزایی میگن که یکی آدم خسته میشه. دیگه تو یک جامعه مردم ما یک دفعه داخل میشه و جای میگیره. واقعا قربانی است، هزار طرف قربانی است که ما گرفتارش هستیم، اما امیدوار هستیم بهتر شود. یکی از بهترین جاهایی که اینمی جناب رهگذر سوارشان یک مقداری به تعلیل میره، اینمی دانشگاه خود ما شماست. اگر کسی دنج راه پیدا کرده حفظ میشه، هم کلتورش، هم اخلاقش، هم موضوعاتش. واقعا در اینجا یک مقدار تا فیصدی قابل ملاحظه اینجا همین مرمت میشه، گفتیم فارسی پاکستانی مرمت میشه، جور میشه.
اینجا ما با یک اخلاق مواجه هستیم، با یک اخلاق بسیار خوب در یک سطح عالی، با یک برخورد بسیار مدرن گرفته شده از امو اخلاق درویشانه و صوفیانی خود وطن ما، از امو گذشت، از امو مردانگی. خب به اون معنایش که من معمولا کوشش میکنم این کلمه رو استفاده، امو جوان مردی، ایستادگی، مقاومت، پایمردی، اینا در اینجا هست و امیدوار هستیم بالاخره شود. ولی اگر آدم بخواد این جامعه بیایه و زندگی کنه، چاره نیست. در کان نمک بیفتی نمک میشی. متاسفانه واقعیت مسئله همین است. در درازنای تاریخ ما از فرزندای ما دیگه میرن همینطور میشن و این تراژدی بزرگ است که ما این حس میکنیم، میبینیم، هیچ کرده نمیتونیم. بسیار تشکر. ببخشید که ما باز زیاد گفتم. سلامت باشین. تشکر میکنم از حضور ارزشمندتان و اینکه مستفید ساختن صحبت‌های خوبتان استاد گرامی. سوال بعدی هم می‌داشته باشم از بانو زهره نظری از دانشکده اقتصاد. سلام علیکم خدمت رئیس صاحب، مامان صاحب گرامی، همچنان بقیه بزرگوارای عزیز و همچنان تشکر بسیار زیاده از مامان صاحب به خاطر گفتهای با ارزششان و همچنان خسته نباشین. اینقدر زبانشان لهجهشان شیرین است و اینقدر کلمات زیبا را به کار میبرن که من فقط تصور میکنم که یعنی میگم کاش من ادبیات دری میخواندم میتونستم اینقدر خوب مثل از اینا گپ بزنم و یا هم که مثلا مرا وادار میسوزه که باید زیاد مطالعه کنم. خب از اول برنامه که دست ما بالاست به خاطر ازی که نتم کم مانده خیلی سوال خود پرسان میکنم. مامان صاحب عزیز میخواستم میره بپرسم که خب قسمی که رئیس صاحب گفتن فعلا ما در افغانستان زندگی میکنیم، شرایط هر قسمی که هست ما خودم اگر زندگی میکنیم و یا که در تلاش زندگی کردن خوب هستیم، در هر قسمش که باشه ما خود تطابق میتیم من حیث یک نسل جوان و یا اگر از طرف خانواده بی‌مهری میبینیم کوشش میکنیم که چون رسانه اجتماعی در خدمت ماست ما میتونیم مطالعه بکنیم، میتونیم که خود به جای برسانیم یا اموخلا را پر بکنیم در وجود خود و یا هم که تابع امی روانی خود یعنی بتانیم که امی چیزی را که شما گفتین بتانیم را به جای استفاده بکنیم، یعنی بتانیم خودمان سرپای بکنیم. اما سوال من ای بود که مثلا زنای خانوار و بیسواده چطور میتونیم تاباوری روانیشانه مثلا من حیث یک جوان برای اونا همکاری بکنیم. میخوایم یک مثال ساده بدم که شاید بیشتر جوانای هم تعداد از جوانها به این مشکل سر کله میزده باشن که این است که مثلا شما قسمی که یاد کردین دختری که از طرف پدرش بی‌مهری دیده یا هم که مثلا امکان داره دختری که از طرف مادرش بی‌مهری میبینه. ما من حیث یک جوان شاید خودمان را بتونیم که به یک جای برسانیم، اما ما چه قسم میتونیم به امی پدرها مادرها کمک بکنیم که امی خلا را پر بکنیم یا مثلا چه قسم میتونیم امروز از اون همکاری بکنیم ان شاءالله که بتونم تانسته باشم سوال من رسانده باشم. بله مثال تو کامل متوجه شدم، خیلی هم واضح گفتید. تشکر از تو و همچنین تشکر میکنم از رئیسای واسطه پرواز گرانقدر بابت توضیحاتی که داشتم. ببینیم یک کاری که دانشگاه آنلاین انجام داده فرهنگ سازی هست. من یک نکته خیلی پرارزشی در صحبت استاد پرواز گرفتم. خیلی هم خوشحال هستم که در این بلبشوی سیاسی و اجتماعی و همه درگیر و همه دست به یخم بودن جامعه افغانی که ما خود رو هستیم تنها نقطه سیف و آرام همین دانشگاه آنلاین زن هست و اینجا جایی هست که ما همه ما از قومیت‌های مختلف و از زبان‌ها و لسان‌ها و ولایات مختلف دور هم جمع شدیم و آرام داریم با هم دیگه حرف میزنیم، از تجربیات هم استفاده میکنیم، از همدیگه میآموزیم. یک کاری که انجام دانشگاه در طول هم تایمی که کار میکنه تأثیر مستقیم گذاشته بر روی خانواده ها و نسل اول افغان ها. حالا شاید شما بگیم که چطور. داستانی هست که مثلا به من پیام دادم که یک دانشجوی روانشناسی به من گفته که من هر زمانی که صنف درسی دارم با استادا خب میبرم همین گوشی تلفن رو میذارم در وسط خونه. مثلا پدرم هم نشسته هست، مادرم هم نشسته هست و اینا هیچ اعتراضی هم ندارم. میگم چیکار میکنم؟ چی میدم درس خوب گوش میدم و اونها در سکوت گوش میدم حرفایی که زده میشه.
و بعد میبینم که بعدها تاثیر داره و دقیقا همین مسئله بعدها مثلا چیزی که صحبت شده روی مادر یا روی پدر ما تاثیر گذاشته. ببینیم پدران و مادران ما در جامعه افغانستان اولین قربانیان هستند. قربانی جنگ، قربانی نیاموختن، قربانی آتش زدن مکاتب، قربانی خشونت و اینها نیاموختم که حالا بخواهم عملی بکنم. داستان این هست، داستان نیست که ما نسل در نسل دچار بحران هستیم و قربانی هستیم. من همیشه میگم نگاه شما به پدر سالخورده‌ای که یاد نگرفته با زنان چطور رفتار کنه این باشه که کسی نبوده بری و یاد بده. چرا اینقدر ما داریم میزنیم تو سرخو که دختران تربیت بکنیم که مادران آینده هستن؟ واقعا فکر کنیم چرا اینقدر ما داریم وقت میگذاریم، انرژی میگذاریم، سرمایه گذاری میکنیم رو دخترها؟ چرا؟ به خاطر که میگیم شما تربیت کنیم، شما یاد بده به نسل بعد. نسل قبل یاد نگرفته. الان هم سنی نیست که ما بخوایم تربیت بکنیم. تغییر در سن بالا خیلی سخت است. حداقل است که آن چیزی که من دارم میآموزم رو در میان بگذارم با اینها، از راههای درست، از راههای غیر مستقیم. همین چیزی که من برای شما میگم، وقتی میبینیم یک کلاس داره، وقتی میبینیم یک وبینار هست، یک نکته هست، ببریم بگذاریم در خانه اونها هم بشنون. در بین صحبت‌ها خوب بیان بکنیم. به مادری که بی سواد هست بگیم امروز من در دانشگاه این یاد گرفتم، یا استادم این گفت، یا ما در نظر تو چیه؟ سهیم کنیم اونها. بفهمی چی میگم بر تو محسن عزیز؟ زمانی که هیچ وقت گارد نگیریم نسبت به کسی که بابا ای که نمیفهمه، ای که پیره، ای که چنینه، ای که چنانه. نه، درسته تغییر 100% اتفاق نمیفته در سن بالا، ولی اونها هم به اندازه شما نیاز دارن که یاد بگیرن. یاد گرفتن این گونه هست که باید غیر مستقیم بر اینو انتقال بدیم. خیلی فرق میکنه. حالا متوجه باشیم که مثلا شاید برخورد کرده باشه رفتار یک مرد جوان در سن کم با فرزند اصلا مقایسه با رفتاری با نوی و نخواهد. با نوی خیلی مهربان‌تر و دوستانه‌تر و این مسائل هست. چرا؟ چون تجربه فرزند داری و تکرار شده. اینها پدران، مادران و پیرمردان، پیرزنان نسل‌های قبلی افغانستان، اینا کسایی هستن که یک بار زندگی کردن و تجربه یک بار زندگی کردن اونو موفق نبوده. نمیتونیم از اونها انتظار داشته باشیم که مثل یک پیرمرد یا پیرزن سوئیسی رفتار بکنن. ندیدم، یاد نگرفتم، کسی نبوده که همراه نباشه. اونها هم به اندازه ما زندگی نکردن. ما ملت هستیم که در همه اقشار زندگی نکردیم متاسفانه. اونها هم مثل ما زندگی نکردن. پس سعی بکنیم که حداقل برینو اینطوری یاد بدیم، سهیم کنیم اونها رو، برینو انتقال بدیم و به خدا قسم که خیلی تاثیر داره. من نمیگم 100% تغییر ایجاد میشه، ولی تاثیر داره، بسیار تاثیر داره. هر آن چیزی که به عنوان یک زن جوان، دختر جوان در دانشگاه میآموزیم ببریم در میان بگذاریم با صحبت‌ها با دیگران. چرا شما باید بریم بشینیم با بقیه دخترها فقط راجع به فشن صحبت بکنیم، راجع به آرایش صحبت بکنیم، راجع به اینکه ما در فلان عروسی چی بپوشیم صحبت کنیم؟ خوبه همه اینها رو داشته باشه، ولی راجع به کتاب حرف بزنیم، راجع به صحبت بکنیم که چی یاد گرفتیم، راجع به صحبت بکنیم که نظر شما راجع به این موضوع چیه و همون به نحوی به زبان دیگری به دیگر زنان هم انتقال بده. ولو که بی سواد باشه، ولو که مثل شما شانس نداشته باشه. همیشه یک نقل قول معروفی هست از یکی از بازیگران هالیوود، اگر اشتباه نکنم دیکاپریو، اگر اشتباه نکنم، میگفت پدرم به من میگفته هیچ وقت به حالت تحقیر به دیگران نگاه نکن، چون دنیا با همه به یک اندازه مهربان است. تویی که چانس وزیر پیدا کردی که بیایی در دانشگاه از 4 نفر چیزی بیاموزی، 4 تا استاد خوبی که اینجا هست، حالا ما صرف نظر از ما مرفاکتور بگیریم، استادهای دیگری که هستن، همون چانس ببر برابر کن به دیگران و انتقال. امیدوارم اصلا جواب شما خوب تونسته باشم داده باشم. سوال بعدی ملاله عزیزانی که چارج تمام شده تشکر شما. ملاله جان یک 2 تا سوال دیگه بگیریم بعد دیگه برنامه جمع‌بندی بکنیم که خیلی به دراز حتما مانسب به صورت معمول مانسب در برنامه هایی که شما باشین سوالات کم می باشه، بس آیستا یکی زیاد میشه.
شما هم همه قسم با کم حوصله یادم و میره. تمامش جواب میدید. امشب هم تا چند دقیقه پیش سوالش هم نزدید. خب سوال بعدی از بانو مروه عزیزی. کوتاه لطفا سوالات کن. عرض سلام خسته نباشه دارم خدمت رئیس صاحب گرامی مامان صاحب ارجمند اساتید بزرگوار و محصلین عزیز. مروه عزیزی است و محصل سمستر دوم دیپارتمنت روانشناسی عمومی. در نخست سپاسگزاری دارم بابت وبینار امشبتان، واقعا عالی بود و مستفید شدیم. خیر نصیبتان. من یک دو سوال دارم، امیدوارم که سوالات من تکرار نباشه چون که در جریان وبینار متاسفانه امشب به مشکلات نت سر دچار شدم و بعضی جایا اصلا صدا نداشتم و قطع وصل میشد. خب سوال اولم در مورد از است که آیا قوی بودن همیشه نشانه سلامت روان است یا خیر؟ و سوال دوم در مورد از است که اگر یک زن تاباور خسته شود چی می شود؟ یعنی چی تاثیر بالای خودش و اطرافیانش، خصوصا اگر یک زن متأهل باشد، چی تاثیر بالای اطفالش دارد؟ ممنونتان. تشکر از شما. چه تأثیری داره؟ خب تشکر از شما. قبل از اینکه بریم به جواب، من دیدم که دکتر صاحب استانزی در جمع هستن. سلام دارم به حضور اینا و فکر کنم صحبت دارم. دکتر صاحب خیلی خوش آمدیم. سلامت صحبت شما رو باشین. داشته باشیم دکتر صاحب. تشکر. سلام و احترامات برای جناب رئیس صاحب عمومی، سالنگی صاحب عزیز، معاون صاحب محترم. واقعا از رهگذر صحبت‌های شما مستفید شدیم. همچنان ملاله جان که گردانندگی برنامه را کردن و جناب پرواز صاحب، سایر اساتید و هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن و همچنان محصلین گرانقدر. صحبت‌های بسیار خوب و علمی که از جناب معاون صاحب انشالله همه ما مختیم و ما هم چون در اخیر برنامه در قسمت نصف برنامه آمدم و بحثای جناب معاون صاحب تعقیب کردم. عنوان بسیار خوبی را که انتخاب کرده بودن، تاباوری روانی زنان در برابر دگرگونی ها. یکم به صحبت‌های جناب معاون صاحب به طور مختصر، چون اخیر برنامه است، خسته هم نشده باشین، از یک زاویه دیگه به این عنوان یک نظر کوچک میکنم، یک بحث کوچک می داشته باشم. در این شک نیست که تاباوری زنان نسبت به مردان در خلقت انسانیت که بین مرد و زن تفاوتی وجود داره و قرآنی تفاوت ذکر کرده که فرموده الله تبارک و تعالی لیس الذکر کالانثی، مرد مانند زن نیست، در خلقت مرد با زن متفاوت خداوند خلق کرده و حتی در بین انسان ها، تمام انسان ها که هم از مرد و زن است، الله تبارک و تعالی میفرماید خلق الانسان من تفاوت، انسان ها در تفاوت خلق شده، یک انسان یک رقم خلق شده، یک انسان دیگر رقم خلق شده. چنانچه معاون صاحب و دوستایی که در بخش روانشناسی تخصص دارن، هر انسان نسبت به انسان دیگه متفاوت است. حتی از نظر جنسیت مرد با زن از نظر خلقت متفاوت است. زنها زیاد عاطفی هستند، و عاطفه باعث ازی میشه که زود روانشان متاثر شوه و زودتر نسبت به مردا در روانشان اختلالات وجود بیاید نسبت به عوامل فیزیکی که در وجودشان وجود داره، و این اختلالات زیادتر بر زنها پیش میشه نسبت به مردها. در شک نیست که به مردها هم اختلالات وجود داره. اما توصیه های اسلامی در قسمتی که اگر بحث از نظر روانشناسی دینی دنبال کنیم، در قرآن و احادیث نبی کریم صلی الله علیه وسلم، در منابع اولی شریعت اسلامی توصیه های زیادی خصوصا در عرصه فامیلی که بحث زیادتر سر محور فامیلی میچرخید، در بخش اولاد، خانم و شوهر توصیه های زیادی وجود داره. از جمله الله تبارک و تعالی میفرماید و عاشروهن بالمعروف، شما با خانم هایتان با بسیار نیکویی زندگی کنین. و هدف شارع در این آیه متبرکه ای است که معاشرت نیک با خانم ها دلیلش است که روان آنها زودتر متاثر میشه، بنابراین تأثیر روانشان باید با آنها با نیکویی رفتار شود. و همچنان در تسکین و سکونی که از نظر روانشناسی وجود داره و خداوند در قرآن در این آیه متبرکه دیگه میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا الیها و جعل بینکم موده و رحمه.
ان فی ذلک لآیة لقوم یتفکرون. از آیات و نشانه های خداوندی است که از شما خلق کرده، از نفسهای شما ازواجا برایتان زوجها یعنی خانمها و شوهرها خلق کرده، از نفس خودتان یعنی از جنس خودتان انسانها را خلق کرده، ازواجا زوجهایتان لتسکنوا تا سکونت کنین، سکون حاصل کنین، ازدواج کنین و سکون حاصل کنین الیها با این خانمها. و جعل بینکم مودة و رحمة، و خداوند بین شما مودت و رحمت خلق کرده. مودت به معنای شفقت خلق کرده. این از جمله آیات های و نشانه های است برای قومی که تفکر کنن و درک کنن که این آیه متبرکه دلالت به این میکنه که سکونت در فامیل باعث سکونت در تمام اعضای فامیل میشه، خصوصا از زن و شوهر گرفته، پس آنها میره به طرف تمام اولادها. هر چقدر سکون بین زن و شوهر باشه این تاثیرگذار بالای اولاد می باشه. بر صورتش این نشانه های و دلایل شرعی ازی بود. و چیز دیگه که به طور مختصر میخوایم بحث کنم، در این شک نیست که مهاجرت ها، خصوصا مهاجرت هایی که به شکل اجبار صورت میگیره و چون به رضایت نیست و خود بحث روانشناسی از کلمه لغویش وقتی گرفته میشه که از روان گرفته شده، یعنی روال عادی زندگی زمانی که برهم بخوره اختلالات در ذهن انسان ها به وجود میاد و این اختلالات باعث همون تکالیف میشه که جناب معاون صاحب بالای از بحث کردن. و وقتی که یک چیزی بالای انسان ها به طور اجبار تحمیل شود، طبیعی است که اختلالات در روانش به وجود میاد. و معاون صاحب بسیار خوب فرمودند که ضرورت مبرم از نظر تخصصی است که ما کتله بسیار کلان از افغانها را در این اواخر به مهاجرت شاهد مهاجرت های آنها هستیم و کلانترین مشکلاتی که در سطح مهاجرت برای افغانها وجود داره که رئیس ایوان به او اشاره کردن. اگر سیمینار در این بخش بگیرن و فرمودن که اختلالات بیشتری که در بخش مهاجرت به وجود میاد و از نظر روانشناسی مهاجرت ها از خود یک بحث جداگانه داره، چون بیشترین از افغانها متاسفانه به این مسائل سر دچار هستند، چون اجبارا وطن خود ترک کردن و عمو سابقی که در وطنشان بود، عرفی که در وطنشان بود، فرهنگی که در وطنشان بود، زندگی که در وطنشان بود، تمام آن چیزها را از دست داده. بنابراین طبیعی است که در بیرون از افغانستان دارای مشکلات و مشکلات بسیار زیادی از نظر فرهنگی وجود داره و همچنان این مشکلات باعث ازی شده که حتی اختلالات روانی برای بعضی از افغانها به وجود بیاید و حتی این اختلالات میره به طرف مشکلات خانوادگی و مشکلات خانوادگی که من خودم سراغش دارم و اکثر موارد شاهدش هستم، میره به طرف مشکلاتی که در قوانین کشورهای بیگانه به طور مشکلات بسیار کلان برای افغانها پیش میشه. بنابراین از نظر پیشنهاد دارم برای معاون صاحب که مسئله روانشناسی را از نظر ازی که تاثیرات ناگواری که سر مهاجرت داره و کسایی که به این مشکلات سر دچار هستند چگونه بتانن خود تداعی کنن یا تداوی کنن و یا چگونه میتونن این مسائل از خود مرفوع بسازن. و این طبیعی است که یک بحث بسیار وسیع در برگیرنده یک سیمینار جداگانه را میخواه. در این برنامه چون اخیر برنامه هم است، معاون صاحب شاید جواب ازی را داده نکنه. اگر مختصر چیزی گفتنی داره میشه که راهنمایی هایشان داشته باشیم، اما پیشنهاد ما است که من حیث یک برنامه یا ویبینار و سیمینار جداگانه این موضوع را باید بپردازم. تشکر از توجهتون. تشکر از شما دکتر صاحب گرانقدر، بسیار ممنون از شما. قبل از که بریم به صحبت ما یک نویدی داشته باشیم با محصل روانشناسی و حقوق. انشاءالله چند هفته آینده یک وبینار مشترک خواهد داشت دانشکده روانشناسی همراه با دکتر سویستانیزی در قسمت بحث ارتباط روانشناسی و حقوق صحبت خواهیم کرد و خصوصا بحث روانشناسی جنایی و تاثیراتی که داره. این جداگانه انشاءالله ما قولی رو از دکتر صاحب بگرفته و خوشحال شدم صدای نشنیدم. این مسئله رو عنوان می‌کنم که حتما چند هفته آینده انشاءالله وبینار خواهیم داشت. قبل از اینکه بریم به سوال محصل عزیز ما که من برای جواب بدم، در قسمت صحبت دکتر صاحب داشتن، دکتر صاحب ما چند وقت پیش یک وبینار
کاری داشتیم با یکی از اساتید ما که البته استاد دانشگاه نبودم، از بیرون از آمریکا بودم، اونا راجع به همین روانشناسی مهاجرت صحبت کردم. ولی من فکر میکنم که بله بیشتر نیاز داریم که در مورد این مسئله حرف بزنیم و نیاز یکم تخصصی تر صحبت بکنه، به خاطر اینکه بحران ایجاد شده. دقیقاً درست گفته. ببینیم هر روز داره خبر میرسه که مثلا فلانی افغان در فلان کشور اروپایی مثلا همسر خود به قتل رسوند، مثلا خشونت خانگی انجام داد، مثلا در خیابان کسی به چاقو زد. خب اینا همه ناشی از همین هست، ناشی از این است که تطبیق نشده، در جامعه پذیرفته نشده. مهاجرت اجباری هست، یک تحقیر ملی اتفاق افتاده در سطح کشور. همه ما اصطلاحاً تحقیر شده متاسفانه و واقعاً اون کسی که تاباوری روانی بالایی نداره بحث تحقیر به راحتی نمیپذیره. نگاه کنیم یک چیزی که وجود داره است که ما شاید در کشورهای مختلف، حتی مایی که نسل اول مهاجرین بودیم و مثلا یا بیرون از افغانستان به دنیا آمدیم، یا مثلا پدر و مادر و مثلا یا کسی خودی و 40 سال باشه که بیرون از افغانستان باشه، اما موضوعی که وجود داره است که بعد از سال 2021، حالا هر اتفاقی که قبلا افتاد که بگذاریم کنار، بعد از سال 2021 واقعا یک تحقیر ملی اتفاق افتاد در حق مردم افغانستان در هر جا. هیچ تفاوتی هم نداره. هر کسی به خود اجازه داد که دهان خود باز بکنه و مثلا به ما توهین بکنه، حرف به ما بزنه و شاید مستقیم با ما گفته نشده باشه. خب همین که اسم کشور ما برده شده، همین که اسم هویت ما برده شد، در هر نقطه اگر ما شنیدیم و کسی گپ زد و به چشم مشکل به ما نگاه کردم که مثلا ما مشکلی هستیم که داریم وارد کشورها میشیم، این باعث شد که حتی اگر خود ما نفهمیم در بخشی از روان و روح ما صدمه زده بشه. این است که ما بسیار مردمی هستیم که امروز درد داریم و درد ما قابل بیان نیست. این هست که جایی نمیتونیم درد خود بیان بکنیم، در قالب این ظاهر میشه که ما یک خشونتی انجام میدیم یا یک جرمی انجام میدیم. داستان این هست. ولی حتما چرا که نه، حتما انشاءالله برنامه به قسمت خواهیم داشت و اساتید بسیار خوبی هم در دانشکده روانشناسی با ما پیوستن که من از اون خواهش میکنم در این قسمت حتما یک پروگرامی داشته باشم. ممنون از شما دکتر سید. سوالاتی که پرسیدم همین 2 سوال میگیم و جواب میدم و فقط یک سوال دیگر بعد از این جواب میدیم و انشاءالله بریم که پروگرام خاص بکنیم که وقت شما هم بیشتر گرفته نشه. سوال اولی که پرسیدم، آیا قوی بودن همیشه به معنای سلامت روان هست؟ خیر، قوی بودن همیشه نیاز نیست که شما همیشه قوی باشیم. ما کوه که نیستیم، سنگ که نیستیم، انسان هستیم دیگه. بعضی جاها اتفاقا نیاز هست که ما کم بیاریم، بعضی جاها نیاز هست که گریه کنیم، فریاد بزنیم، سعی کنیم حجم ناراحتی درونی خود برون ریزی بکنیم، اما بعدی باید دوباره بلند بشیم، بعدی باید دوباره به زندگی عادی برگردیم. یک نوشته دارم که خیلی هم چیزه برای من، خیلی همیشه در ذهنم تکرار میشه و من دیدم خیلی جاها شیر شده. نوشته بود شما زنها رو نمیشناسیم، یا مثلا خود البته نوشتم زنها شما نمیشناسیم. زن میتونه تمام طول شب گریه بکنه، عذاب بکشه، درد بکشه و صبح بیدار بشه، خود رو آراسته بکنه زیبا، بدون هیچ ظاهر برهم ریخته‌ای و بره زندگی دوباره آغاز بکنه. البته یک کمی حالا هنری هست و یک کمی جنبه ادبی داره. واقعیتی است که ما باید اینطور باشیم دیگه. اما گریه کردن، قوی نبودن، کم آوردن، بعضی وقتها استعفا دادن از قوی بودن هیچ اشکالی نداره. نیاز هست که گاهی وقتا ما کم بیاریم، نیاز هست که ما گاهی وقتا بگیم من نمیتونم، الان این ثانیه نمیکشم. ولی اگر اون وضعیت ادامه پیدا بکنه اشتباه هست، نباید ادامه پیدا بکنه. بعضی وقتها به خود وقفه بدیم، بعضی وقتها ادای آدم‌های قوی در نیاریم، به یک نفر پناه ببریم، به یک نفر که واقعا پناه شما هست و میتونه پناه شما باشه. و بعضی وقتها بگیم واقعا من نیاز دارم که کسی به من کمک بکنه. از کمک خواستن هیچ وقت ابایی و ترسی نداشته باشیم، اما ببینیم از کی کمک میخوایم، ببینیم که آیا کسی که از کمک میخوایم واقعا یک کمک کننده هست، یک ناجی هست، یک نجات دهنده هست، یا یک کسی است که خودی هم نیاز داره که ما بریم کمک بکنیم. سوال دوم، اگر زن تاب‌آور خسته شود چه تأثیری بر خانواده دارد؟ اگر زن تاب‌آور خسته بشه خانواده خسته میشه. واضح فرزندان دچار مشکل میشن، همسر دچار مشکل میشه، چون زن به هر حال پایه و بنیان خانواده هست. این نگاه فمینیستی به داستان نداشته باشه.
ما وقتی که یک مثال معروفی هم هست، میگم سوالاتی که فرزندان از مادر میپرسن: مادر غذا چی داره؟ امروز کجا میره؟ میای مثلا به مکتب، خواستن که شما بیایم به جلسه، میایم چی بپوشم؟ با دوستا خب برم بیرون. این سوالاتی هست که ما از مادرها میپرسیم. سوالی هم که از پدر میپرسیم این که مادر ما کجا هست، چون مادر خب پیدا نمیکنه. اساس ارتباطات اجتماعی در خانه مادرها هستن و مادر ضعیف، مادر افسرده، مادر دچار مشکل، خانواده ضعیف افسرده دچار مشکل خواهد داشت. مادری که نتونه منیج بکنه، خود نمیتونه خانواده منیج بکنه. حالا زن تاباور میتونه تاب بیاره، میتونه همیشه قوی باشه و میتونه خسته هم بشه. بعضی جاها نیاز داره که خسته بشه اما بگذاره که همون یک تایم کوتاه باشه، دوباره بره به همون نقطه قوی بودن، گرچه بسیار سخت هست. و همین خاطر هست که میگیم مادر شدن و ازدواج کردن به یه آسونی ها نیست. یک بنده خدایی که حالا ممکنه خیلی ها هم نشناسم، او رفت ازدواج کرده بود. وقتی ما برای گفتیم ازدواج کردیم، نه فقط دستمال ما دادم، به ازدواج اینجوری نگاه میکرد. ولی ازدواج اینجوریه که شما وقتی وارد بحث ازدواج میشین تمام زندگی شما تغییر میکنه و مسئولیت بزرگی بر شما هست. بنابراین دختر خانم‌های نازنین، تا زمانی که واقعا نمیتونیم چنین بار بپذیریم، حاضر به ازدواج نشیم و فقط وقتی که میدونیم میتونیم این بار بپذیریم ازدواج بکنیم. و بعد از اون مهمتر، اگر نمیتونیم یک مادر قوی بشیم، ترجیحاً سعی کنیم کسی به دنیا نیاره، مگری که وقتی یک کسی رو به دنیا آوردیم دیگه همه جوره مسئول ابنای زندگی او شما هسته. این هیچ وقت فراموش نکن. ملاله جان هستی به برنامه یا نه؟ چون من دیدم که خارج شدی یک لحظه. بله هستم مهندسم عزیز. یک دونه سوال دیگه بگید تشکر است که بعد بریم. یکی دیگه بگید. 2 تا دست بالا است. خب بانو نظیفه مصطفی از اول دستشان بالا، سوالشان میگیریم، باز محصل دیگه باشه سوالشان از مدرسه بپرسن. بانو مصطفی بفرمایید. خب ببین من اگر 2 تا هست هر 2 تا بگیر دیگه، حالا یکی چیز نشه، ولی دیگه از 2 تا بیشتر نه. بله درست است. اول بانو مصطفی بعدش با محصل بعد. تشکر است. یا اینقدر دیر اسمی خوندیم که خوابی رو برد بکنم. اسم کوچکی چی هست؟ اگر دارین بانو نظیفه فکر میکنم. بانو نظیفه از دانشکده روانشناسی. اگر صدای ما را دارین بفرمایید. فکر میکنم که نیستن مانسن. بانو فریبا دورانی شما بفرمایید. با سپاس و درود و حرمت حضور مسئولین محترم دانشگاه آنلاین زن، رئیس صاحب محترم، معاون صاحب عزیز، انشالله که همیشه سرافراز باشیم و سایه شما بر سر ما مستدام باشه و بر سر خانواده و کلگی دانش آموزان و دانشجویان. معاون صاحب واقعا سپاسگزار هستیم از این صحبت‌های فصیح و بلیغ شما به این زبان شیرین که شما توضیح میدین. برای ما بالکل میراتی باشه. برای ما بالکل نیرو میبخشیم واقعا. نیرو میبخشیم. من که خودم واقعا من میتونستم، واقعا من که خودم با این اندازه چالش های روبرو هستم که از هر لحظه هر دقیقه من یک یعنی خنجر امرای گپا اطرافیان میخورم. یعنی من زیاد تاپ آوردم با وجودی که من مثلا وظیفه دارم یا خانه هستم و من شوق زیاد دارم که من افتخار میکنم که محصل دانشگاه آنلاین زن هستم. این یک افتخار بزرگ به من و به هر جایم شیشتم واقعا جای افتخار بوده. همیشه توصیف و تعریف کردم و من با وجودی که این هم مشکلات دارم، هم مدرس هستم به چندین فاکولته و آنلاین البته و حضوریم و من خودم وظیفه دارم و زیاد با چالش های من مواجه می سازن که این یعنی خسته باشی، یعنی ادامه ندی، یعنی تکرار نکنی، یعنی
باشه که یک زمینه رو به تو مساعد میکنین که نتونی پیش برده و حالی هم من به می چالش ها زندگی میکنم و این هفته آینده من به یک چالش دیگه مواجه میسازم که من یعنی جایی هستم که هیچ اصلا نمیتونم به اینترنت دسترسی پیدا کنم. انشالله که از این امتحان زندگی هم من موفق بیرون بشم. من امرای خدای خود عهد کردم که هیچ چیزی هیچ نیرویی نمیتونه من شکست بده. من فقط یک هدف دارم و هدف من اینه که من به اوج علم و دانش برسم و هم از بزرگواری، از نوازش کردن شما عزیزای بزرگوار، از کوچک نوازی شما عزیزا که این اندازه زمینه رو برای کلگی ما مساعد کردین، واقعا سپاسگزار هستم. و میتونین که امی بعضی راکارهایی که مثلا که زیاد آدم به چالش قرار میگیره، چی چیزایی مثلا چی راکارهایی میتونه آدم داشته باشه که خود از این منجلا بلکه یک وقتی بتونه کشیده. من انشالله که از اول برنامه تا حالی من گوش جان سپردم به حرفای بسیار زیبای شما، واقعا سلیس و روان این اندازه تو دلبرو صحبت میکنین که هیچ اصلا آدم دل نمیشه که از پای سخنان شما آدم بخیزه. واقعا به جا صحبت میکنین، واقعا هر کلمی شما برای آدم نیرو میبخشه، برای آدم انگیزه میبخشه. واقعا سپاسگزار هستیم از شما. زنده باشین. خداوند همیشه سایه شما بزرگوارا به سر و مستدام داشته باشه. تشکر. تشکر از شما فریبا جان، قند زنده باشیم. ممنون از صحبت‌های ارزشمند شما. سلام های من همه ما رو به هرات عزیز برسانم. ولی من که از هرات نگفتم، ولی خب رئیس صاحب دقیق متوجه هرات همیشه هستم و خب هرات بیازو نه تنها شهر ما که بخشی از وجود ما هست، خانه ما هست، قلب ما هست و امیدوار هستم که همیشه نه فقط هرات، همه نقطه افغانستان زیبا آباد و سرشار از آزادی و خوشی باشه. تشکر از شما فریبای نازنین. من صحبتی که دارم به شما این هست که اولا اجازه بدیم که من بگم به شما افتخار میکنم و من بگم به همه خانم ها، به دخترانی که با تمام چالش هایی که امروز در افغانستان وجود داره درس میخونم، وظیفه میکنم، زنده هستم و زندگی میکنم، به نحو افتخار میکنم. ببینیم شما اصلا همیشه صحبت که میکنم میگم شما هیچ وقت در هیچ جای دختران افغان و دختران افغانستان با هیچ کس مقایسه نکنیم. اصلا مقایسه نکنیم. این اندازه توانایی، استعداد و قدرتی که خداوند در وجود اینها نهاده که از جامعه فشار تحمل میکنم، از خانواده فشار تحمل میکنم، از قانون فشار تحمل میکنم، از بیرون از افغانستان فشار تحمل میکنم. خانم افغان بیرون میشه از افغانستان، در بیرون از افغانستان همچنان فشار تحمل میکنه و هزار یک مشکل پشت سر میگذاره. این اصلا پیدا نمیشه، در جهان پیدا نمیشه. شما در کشورهای منطقه نگاه بکنید، حتی همسایه های افغانستان، مثلا شما راه دور نریم، کشورهای اروپایی نریم، آمریکا نگاه نکنید، در کشورهای همسایه افغانستان شما امروز ببینید زنها چطور زندگی میکنن، تحصیل و این موارد که اصلا هیچی، به چی رتبه های زندگی میکنم، به کجا هستم، در مورد چی صحبت میکنم. ولی ما هنوز مثلا در یک نقطه هستیم که یک زن خارجی بیاید در مورد ما حرف بزنه، اما ما اجازه نمیدیم به خاطر از اینکه زنان مثل شما با خود داریم و دختران غیوری مثل شما با خود داریم. اجازه بدیم که من بگم به شما افتخار میکنم. ببین فریبا جان، راه پیش روی تو دشوار هست، اصلا نه آسان هست، نه کسی برای تو کمک خواهد کرد، نه همراه تو خواهد بود. فقط خودت هستی و آدم هایی که سعی میکنم این مسیر رو برای تو هموارتر بکنم. افتخار ما به عنوان خانواده دانشگاه آنلاین زن همی هست. تمام کسانی که الان صحبت کردم، دیدم من چند آقایی که الان صحبت کردم، رئیس صاحب صحبت کردم، دکتر صاحب استانیزی صحبت کردم، صحبت کردم، صحبت کردم، اینها رو میبینیم، اینها یک کتله کوچکی هستم از انبوهی از آدم هایی که سعی میکنم این راه برای شما ایجاد بکنم. کم نیاره، قدرتمند باشیم، ادامه بدیم. راه پیش روی شما سخت است، ولی همه جهان تلاش کرده زن افغان صدای رو قطع بکنه،
ولی شما ساعت 11 شب از افغانستان صدا بالا میکنیم و میگیم که ما تلاش میکنیم و از امتحان سربلند بریمشون، یعنی به هدف برسیدیم. شما خود به هدف دانسته بودونه. هیچ تصور از این نکنیم هیچ که حالا مثلا حتما نیستم زنی که مثلا به من اجازه داده بشه که برم و در قطار مثلا مردان سیاسی استاد باشم یا در رتبه های بالای علمی استفاده باشم. نداشتم، اشکال نداره، نتونستم که شما حذف بکنم، نتونستم که شما از بین ببرم. تاریخ افغانستان سراسر هست از این مسائل که همیشه سعی کردم زن وجود نداشته باشه، ولی شما هستیم، صدا بالا میکنیم، حضور داریم و خداوند هم با شما هست و کمک میکنه. من افتخار میکنم. من صحبت با همین بحث به اتمام میرسونم. عزیزانی که سوال داشتن باز میتونم سوالات جداگانه روان بکنم و من صحبت خود به پایان برسونم. فقط یک کلمه برای شما میگم. من راجع به بحث زنان تاباور صحبت کردم. خانم هوشمند، تو که از دانشگاه روانشناسی هستی عزیزم، مستقیم به خودم پیام بدید. شماره من در همه گروه ها هستم، برای تو جواب میدم. ببخشید اگه سوالتون چی داشتم میگفتم. ببین رویا آمدی به صد حرفم صحبت میادم. من راجع به بحث زنان تاباور گپ زدم و در موردی که قوی باشن زنان، ولی اجازه بده صحبت خود جنبندی کنم با احترام. سر تعظیم فرود میارم به پیشگاه تمام دختران و زنانی که امروز در افغانستان زندگی میکنن و تلاش میکنن برای بهتر زیستن. و خواهشی که دارم از شما این هست که اصلا فراموش نکنیم که شبیه هیچ کس در جهان نیستیم. خیلی قوی هستیم، خیلی متفاوت هستیم، خیلی خاص هستیم. خواهش میکنم این دقت داشته باشیم. خیلی خاص هستیم. هیچ کس در جهان شبیه شما نیست و من هر جا که بشینم پاشم بلند شم میگم در جهان شما مثل زن افغانستان پیدا نخواهید کرد. چون زن افغانستان یک نهالی است و یک درختی است که 100 تا تبر همزمان به ریشه خورده اما هنوز سبز هست و ادامه میده. باعث افتخار هستم. خیلی خوشحال شدم که شانس عزیز داشتم که با شما صحبت کنم. یک تشکر بسیار ویژه دارم از رئیس صاحب گرانقدر، از معاون صاحب عزیز، از آمرین دانشکده روانشناسی، گرداننده های عزیز ملاله جان و سریا جان نازنین ما، دخترای نازنینی که با ما بودم، استاد پرواز عزیز، استاد استانگزه عزیز، دیگه کسی از قلم نندازم، استاد رهگذر عزیز و تیم پرکار نشرات ما، بانو همدرد، بانو جویان، بانو عظیم و همه فکر کنم اسم گرفتم میگه، بانو میرزاد عزیز و هر کس که در این با ما بودم، قاضیزه عزیز که وظیفه ترجمه و موارد دیگر رو بر عهده داشتم و همه عزیزانی که با ما بودن. خیلی خوشحال شدم. خیلی برنامه خوبی بود. لذت بردم از اینکه با شما بودم و بسیار بسیار ممنون از همه شما هستم. از ریاست محترم تصدیه نشرات تشکر ویژه دارم بخاطر هماهنگی های اینا و دیگه ملاله کسی باقی نموند که اسم نبرده باشم. اگه کسی جای انداختم بگو. خیلی مکمل ذکر کردین. ما از شما تشکر میکنیم که وقت گذاشتین و هستم شدین. بسیار برنامه عالی و مفید بود. یک دنیا ممنونتان. سلامت باشین. ما فکر یک محصل بسیار بالا است. فکر میکنم حضورم داره. امیر سوالش اگر بگیریم به اجازه کنم. بگیریم عزیزم. امیر بانو نزیفه هستن؟ اگر باشن پیشتر گفتن نه هستم. بانو مصطفی اگر هستین بفرمایید سوالتان می داشته باشین. در غیر از او بخش سوالات ختم شده. بانو نزیفه مصطفی خب نیستم. ما تشکر میکنم. یک دنیا با ممنونتان. بفهم چرا گفتم بذار اینم بگم ملاله. میدونید چرا چرا من گفتم که ممکنه خواب نبرده باشه. حالا من دیدم پیام نظیفه گفت که نه من خوابم نبرده، ولی واقعا چند تا از معلمین روانشناسی یک بار توی یک برنامه خواب نبرده بود. واقعا به خدا ما یک برنامه داشتیم، بعد اینا نمیدونم گوشی گذاشته بودم توی برنامه، خود اینا رفته بودم، بعد در پایان ما هر کار میکردیم این نمیتونستیم قطع بکنیم پروگرام. بعد ما 5 تا دانشجو مونده بودم توی برنامه، بعد ما هی میزدیم سر خود تو رو خدا خارج شیم. اینا ما به زور میگیم بیام در وبینارها که بعد استفاده کنیم، اینا خارج نمیشدن. بعد صبح معلوم شد خواب نبرده بوده در پروگرام تا این حد.
دانشجویان خوبه داره و همین خاطر فکر کنم گفتم شاید نظیفم خوابی برده باشه ولی نه بیدار. حالا سوال خود جداگانه انشالله رو بپرس جواب میدم. تشکر از شما. مایک تحویل به شما میدم دیگه. وقت شما بخیر. سلامت باشین. تشکر میکنم مامان صاحب عزیز. ولی فکر میکنم اینا مشکل مایک دارن یا چه قسم. ما بیدار هستن خدا را شکر. ما داریم محصلینی را که خوابشان میبره بعضن یا برنامه طولانی میباشه یا هم خسته میشن. خب میریم به بخش بعدی. باز هم یک دنیا ممنون شما مامان صاحب عزیز. تشکر میکنم. جهت جمع‌بندی ما که واگذار میکنم برای مدیر صاحب گرداننده بخش پشتوی ما تا دعوت داشته باشن. بفرمایید بانو حنیف. ښځې چې په خپلو پښو درېږي عدالت ده. ښځې چې په خپلو پښو درېږي عدالت ده. پیغله چې پوهنتون ته ځي خلاصون د جهالت ده. له محترمې استادې اغلې عادله زمانې جانې څخه له زړه له کومې مننه کوم چې د محصلینو او میلمنو پوښتنو ته یې په حوصله‌مندۍ او روښانه توګه ځوابونه ورکړل. اوس په ډېر درنښت سره اغلې مزارع عاطفې ته چې د مشورې د ډیپارټمنټ آمره ده بلنه ورکوم چې ویبنار ته تشریف راوړي او خپلې ارزښتناکې خبرې زموږ سره شریکې کړي. محترمه عاطفه صاحبې مایک ستاسې په اختیار کې دی. به نام خدای تغییر، رشد و بیداری درونی. عرض سلام و احترام دارم خدمت جناب رئیس های کهنیار عبدالفرید سالنگی، بانو عادله زمانی، مامان صاحب محترم امور محصلان و همچنان ریاست دانشکده روانشناسی، بانو سهیل آرکانی، مامان صاحب علمی دانشگاه ما، همچنان مامان صاحب اداری بانو فریده حیدری، اعضای هیئت رهبری که امشب خوشبختانه در جلسه حضور داشتن و ما حضور گرمشان را از اول جلسه که اکنون داریم و داشتیم، رؤسای دانشکده های کانستگان دانشگاه آنلاین زن، آمر صاحبان دیپارتمنت، مدیران دانشکده ها، همچنین تمام حضوری گرامی که از بیرون از دانشگاه با ما پیوستن و برنامه امشبمان را رنگین تر ساختن. طبقی که رئیس صاحب هم از اول تا اکنون صحبت‌های داشت در مورد به تاب‌آوری زنان در بحران‌ها، اولا اینکه دگرگونی یک بخش جدایی ناپذیر از زندگی است. یعنی اگر ما بیایم مسیر زندگی را به همون گراف قلب که رئیس صاحب همچنان مثال دادن تشبیه بکنیم، ما نیازمند به این گراف هستیم، نیازمند به این صعود و سقوط هستیم. یعنی اگر این حد اعظمی و حد اصغری که در گراف دیده میشه نباشه، و این معنی است که اون خط کلا صاف شدن. و اون خط صاف یعنی ما گزارشمان چی است؟ اینکه مریض دایی شد یا ما دایی داشتیم. یعنی فرد دیگه زندگی نمیکنه، فقط زنده است. این مثال را رئیس صاحب در اول جلسه با بسیار خوبی اشاره داشتن. و همین دگرگونی مسیر هست که در واقعیت زندگی را میگن معنا بخشه. آیا هم معنا بخشی زندگی برمیگرده به همین دگرگونی هایی که در زندگی داریم، گاهی خیلی آرام، گاهی هم خیلی سنگین و غمگین، ولی آنچه که ما را متمایز میسازه ای است که گریز نداشته باشیم از این دگرگونی و اکثرا میاییم و مواجه میشیم. در ویبینار امشب ما روی چند موضوع بحث داشتیم یا متمرکز بر چند موضوع بودیم که من اکثرا از سخنان رئیس صاحب یادداشت گرفتیم نزد خودم. اینکه چگونه در ذهن خود اون طوفانی را که در دگرگونی به وجود آمده را بیایم آرام بسازیم. و یا هم وقتی که ما اسم عمومی ویبینار را گذاشته بودیم، گذر از سایه به نور، که خود عنوان نشان دهنده کلیات جلسه امشب بود. این از کجا به وجود می آید و چگونه میتونه که ارتباطات انسانی و عاطفی و سرمایه تاب‌آوری ما را تحت تاثیر خودش قرار بده و اینکه چگونه ما از این بحران پل بسازیم به خاطر عبور و به خاطر دستاوردهای جدید. امشب ما روی این موضوعات خیلی صحبت‌های کوتاه ولی در عین زمان صحبت‌های عمیق داشتیم. بیشتر با مسائلی که در جامعه افغانستان بود رقم زده شد. بعضی مشکلاتی که در صد راه خصوصا خانم‌ها موجود بود. البته اینو باید یادآور شیم که این مشکلات تنها در صد راه خانم‌ها نیست. ما در جامعه و مانند افغانستان مشکلات را برابر با این در مقابل آقایان و یا هم مردان جامعه همچنان داریم. بعضی از فرهنگ‌های کلیشه‌ای که در جامعه وجود دارند و از چند تایش رئیس صاحب همچنان یادآور شدند.
اینکه مثلا مرد گریه نمیکنه، مرد احساساتش بروز نمیده، مرد باید کامل باشه، مرد باید یعنی یک چوکات کلی ساختن که از ظاهر و باطن و تحصیل و زندگی و همه چیز صد تکمیل باید داشته باشن، در حالی که چنین چیزی نیست. وقتی ما میپذیریم من حیث انسان اینکه انسان ها همیشه در حال تکامل و رشد هستن، معنی این میده که هیچ زمان پس کامل نیستن. ما همیشه در حال تکامل هستیم. حالا در هر سنی که برسیم ما تکمیل شده نیستیم. در هر سن ما در حال تکامل و رشد هستیم. وقتی ما میگیم در حال تکامل هستیم یعنی که ما هنوز تکمیل نشدیم. پس انسان نداریم که در هیچ مرحله به اون نقطه 100 به خودش رسیده باشه. و اون نقاط 100 داره که ما معمولا در اجتماع، جامعه، ظاهر و یا هم رسانه‌های اجتماعی معمولا می‌بینیم. اون 100 هست که از نظر ما 100 است. ولی ما از بک‌گراند یا پشت صحنه یا پشت پرده واقعیت‌های اصلی ناآگاه هستیم. در ارتباط با بعضی مهارت‌های فردی را رئیس حساب اشاره کردم که شامل پذیرش تغییرات بود، سازگاری با جامعه جدید و یا هم جوامع جدید بود که معمولا روی مهاجرت آمدن بحث کردن، ولی خب این تنها بر نمیگرده بر مهاجرت. احتمال داره که ما در جامعه خودمان دچار یک دگرگونی شده باشیم که شاید دردش بدتر از مهاجرت باشه. یعنی زمانی که ما در وطن خودمان حس بیگانگی یا غریبگی می‌کنیم و اونجاست که دردش بدتر از مهاجرت است. ما در جامعه خودمان هستیم ولی با آن هم حس بیگانگی هست که بر ما دست میده و ما را اجازه نمیده که اون حس مسلط بودن بر وطن خودمان را داشته باشیم. ولی یک موضوعی را هم اینجا اشاره کردن، حل مسئله خلاقانه. خب حالا این مسئله پیش آمده چگونه خلاقیت به خرج بدیم که دانشگاه آنلاین زن مانند یک خورشیدی که در این برهه از زمان طلوع کرد و تانست نه تنها دست دختران بازمانده از تحصیل بلکه دست خانم‌ها و آقایان بازمانده از تدریس و وظیفه و انجام خدمت را هم دوباره بگیرد. و دانشگاه تنها بر کسانی که تحصیل میکنن یک نعمت نبوده، بلکه بر کسانی که قبلا وظایف داشتن و از اون وظایفشان بازمانده بودن همچنان مانند یک نعمت. یعنی ما آمدیم دوباره پیوستیم، دوباره به خدمت آغاز کردیم و این یک نور بسیار زیاد بود که در زندگی هر یک ما آمده بود و ما مانند از این شد که ما بیاییم ما استعدادهای که قبلا در حضوری را نتونستیم پیدا بکنیم در آنلاین پیدا کنیم. ایده، موقعیت و جایگاه هایی که بر اساس لیاقت و بر اساس تلاش داده شده بر هر یک در دانشگاه. رئیس صاحب در مورد دو موضوع خیلی یادآور شدن و گفتن، البته دو شخصیت را آمدن در مورد صحبت کردن و خانم هایی بود که در دل بحران ها با تاباوریشان آمده بودن و بر یک جایگاه در اجتماع رسیده بودن، خانم موری کوری و همچنان خانم کوکو شنل. اما کسان دیگه هم در این زمان یا در این برهه ها بودن، مثل خانم وینفری که یکی از مجریان برنامه هست، خانم ریپینگ که از جمله نویسنده هایی است که ما کتابش خیلی زیاد خوندیم. خانم رولکینگ نویسنده کتاب هری پاتر هست. خانم این روزها در صفحات اجتماعی بیشتر مورد توجه قرار گرفته، خانم شکردخت جعفری که مطمئنا از جامعه افغانستان برخواسته و اونجا رسیده. همین قسم خانم ویلیامز که از جمله تنیس بازان و یا هم ورزشکاران خیلی هم معروف هستند و تونستن که در جامعه که وجود موقعیت داشتن با البته با کمبودی که داشتن و باید بودم چون از نظر جسمی تکمیل نبودن برای که ورزشکاران برجسته تبدیل شدن. خانمی که از دل طالبان در دوره قبلی طالبان تونستن که برن از افغانستان، خانم ملاله یوسفزئی که از جمله خانم هایی است که اسمشون گرفتن. همچنین در داخل افغانستان هم ما داریم خانم های مانند سکینه یعقوبی، مانند سمیه فاروقی و هم خانم های دیگه که در دل بحران ها آمدن تابیدن. خانم لیدا بارز بوده، خانم بستیه بوده، اینها هر یکشون در بحث های متفاوت نقش داشتن و آمدن در دل بحران ها خودشان را دوباره نشان دادن و دوباره تابیدن. تنها موضوعی که من میخوام در اخیر یادآور شم این است که از این الگوها
و از این خانم ها ما من حیث الگو بیم استفاده کنیم و اینها را میتونیم مانند سرمشق قرار بدیم. در دانشگاه خودمان خانم های زیاد را داریم که من حیث الگو میتونیم قرار بدیم. آمر صاحب امور انسجام محصلانمون بانو مرالای سالمی بود. رئیس صاحب اداری دانشگاه ما بانو نجوت سنفرین. معاون صاحب محصلانمون نمونه بسیار بارز که همه روزه با فعالیت‌های بی‌نظیرشان و دختران افغانستان خیلی ها امید روشن می‌بخشند به مبادله زمان. کسانی که در پشت صحنه خیلی ها کار می‌کنند. یک تیم بسیار بزرگی هست دانشگاه. عامر صاحب خود جان داشتیم. خود جان داشتیم عامر صاحب. رئیس صاحب خودم که عضو کوچک از این کانون بزرگ هستم. نه اصلا به هیچ عنوان. عامر صاحب عزیز ببخشید بین صحبتشون فقط یک پرانتز کوچک. یکی اتفاقا از پرتلاش ترین زنانی که بسیار موثر هستن خود استاد مزاری عاطفی هستن و برنامه هایی که ایجاد میکنم در زمینه صحت روان یکی از افتخارات خیلی خوب من این هست که 2 عامر دسته‌گل داریم در دانشکده روانشناسی، استاد فروغ و استاد مزاری عاطفی. و استاد مزاری عاطفی الان خیلی لطف کردم شکست نفسی کردم، اما واقعیتی است که یکی از خانم هایی که بسیار تاثیرگذار هستن میتونم یک الگوی خیلی خوب باشم خود عامر صاحب هستن. چون خود عامر صاحب نخواستی بگیم من باید حتما اضافه میکردم. لطف دارین رئیس صاحب. بزرگواری شما و رئیس این هست که در این سمت مرا قرار دادین و این مسئولیت را به عهده من گذاشتین. من میبینم خیلی خانم های دیگه هم هستن که از خیلی قلم حتما از نجا موندن. عمر صاحب سحر جویان که یک سالگی آمریت بیمارها رو ما چند روز قبل داشتیم، هفته گذشته البته داشتیم و در یک سال آمریت بیمارها خیلی خوب درست شده. و همین قسم خانم های دیگه که از جامعه افغانستان در این برهه زمانی سربلند بودن. تمام اینها به شما و به ما یک الگوی از موفقیت، تلاش و تلاش‌های خستگی ناپذیر شبانه روزی است که در دل بحران‌ها تاب آوری داشتیم. همچنان 18,000 محصل یا بیش از 18,000 محصلی که در دانشگاه داریم خودش نمونه بارز از تلاش‌هایی است که با همی آنلاین شدن، با همی جان شدن، با خلاقیت‌هایشان، با وظایفی که میرن میگیرن و ما خیلی خوشحال میشیم زمانی که استعلام میآید، مکتوب میآید و ما پاسخ میدیم از تاییدیه حتی که اینها محصل ما هستن و وظیفه میگیرن. این خودش یک الگوی خیلی ها خوب و بزرگ هستند. این که ما در این برهه زمانی همچنان تسلیم نباشیم و جا دارد که در اخیر من سپاسگزاری داشته باشم از ارائه بسیار خوبه و ارائه ارزشمندی که امشب داشتیم از بانو عادله زمانی و همچنان از حضور تک تک عزیزانی که در جلسه از اول جلسه با ما تقدیم حضور داشتن. انشالله که منتظر برنامه‌های بعدی ما در هفته‌های بعدی همچنان باشیم. بیشتر از این کار حرفی نمی‌کنم. همه تان رو برای متعال می‌سپارم. شب و روزتان خوش. ایام بخیر. مالی که ز تو کس نستاند علم است، هرزی که تو را به حق رساند علم است. جز علم طلب مکن تو اندر عالم، چیزی که تو را ز غم رهاند علم است. جهان سپاس از صحبت‌های ارزشمند شما عامر صاحب گرامی. یک دنیای ممنون حضور ارزشمندتان و از اینکه بسیار صحبت‌های خوب و ارزنده را ارائه کردین. همین قسم است ارائه ارزشمند معاون صاحب بزرگوار، حضور رئیس صاحب گرامی دکتر صاحب استانکزی عضو هیئت رهبری دانشگاه، استاد پرواز گرامی رئیس صاحب رهگذر، تمامی استادان محصلین عزیز، همکاران گرانقدر ما و تک تک شما عزیزان و ارجمندانی که تا این دم در برنامه حضور داشتین. تشکر میکنم از حضور ارزشمندتان و امیدوار هستم که قسمی که انتظارش داشتین برنامه بوده